به نام خداوندی بخشنده و مهربان. اما بعد سلام و درود هموطنان عزیز، برادران و خواهران گرامی قدر. امروز در برنامه درخش حق میخواستم درباره 4-5 چاپلوسی که امروز دارن در تیک تاک ضد ما مبارزه میبرند و گفتی خودشان به قولی که وطن دوستان در ناخونک تنها دشنام اخورت کارشون همین. من صورتاشون برای چی خاطر موندم؟ من میخوام که درباره همینو معلومات داشته باشم. کسانی که میشناسه برادران عزیز لطفاً به ما بنویسه که اینها کیان، از کجا هستند. امروز میخوام که درباره تنها چاپلوس ها صحبت کنیم. من امروز دعوت شو کردم که میتونه که بیای در فیسبوک های، در یوتیوب های، در اینستاگرام های، در جایی که نباشد بیای یک صحبت داشته باشیم. به دشنام به تحقیر تنها دهنشون رنگ حاجتخانه هستند که میبرویند تنها دشنام اخورت نمیدونم ما خیلی میکنیم شما در اروپای شما در نمیدونم دیگر دولت های ما در تاجیکستان ما میتونیم به نزدیکان شما فلان کار بکنیم بیسمدان کار بکنیم. مرحمت کسی چیکار میتونه کردن بگیره نه که ما وقتی که به سر قدرت میایم شما در نزد قانون جواب میدید. ما رحمانوف نیستیم که بیایم نمیدونم شما را تهدید به یگان چی بکنیم یا که اخورت هم بکنیم یگان کار. نه، در نزد قانون شما جواب میدید. شما انتظار باشه ما انشاءالله میایم رحمانوف یک طرفه میکنیم بعد با دنب شما را میگیریم. به همین خاطر شما دشنام تحقیر اخورت نبروی صورت را کاریکاتورا شما نبرات ما را رکلامای بیپل داره. میفهمی؟ رکلامای پروستا بیپل. پروستا بیننده من زیاد میشه درباره من مردم میدروین یکشی میخونن میفهمن. به همین خاطر شما کاری نکنی که من رکلام بکنی که من بینندم زیاد شوه پدپیشکم زیاد شوه مردم حق بفهمه ای بوتیل. من راستش امروز مزم نبود نمیخواستم افیر بکنم نکی همه چیز نگذاشتم. من گفتم میبرم صحبت میکنم با مردم. همین چهره اصلی امنو هم میخوام بفهمم. اسفندیارش یک اراخری زینوکاری عبدالله کورش هم همونتا سلیمانش که سلیمانش اون نویت دیگهش پرویز 457 و حتی شما همه تو زینوکار حرامخوری در روسیه تا عروساتون قدیم و در علاقه هست. امروز شما میبروی ما را تهدید میکنی نمیدونم چی میگه. اینک میریم برادران عزیز. کسانی که در استودیو هسته خواهش میکنم 8 دقیقه زیاد صحبت نکنه دیگران را هم بتیه صحبت بکنن درباره چاپلوسا. کسی چیزی میدونه مرحمت بتونه که نگه در افیر در تلگرام هم بنویسه خلاص. باقی میریم. سلام و درود. مبارز راه حق. سلام علیکم. و علیکم سلام استاد گرامی. فکر میکنم که خیلی بهتر شده. الحمدلله برادر عزیز کمی مزه عالی هم نیست اما خداوند از شفای کامل تان بده استاد. تشکر. استاد او چاپلوسایی که هستن و چاپلوسا را گوش نکنین. بلوگرایی که گپ میزنن و بلوگرها یا реклама میکنن برای مثال همین مبارزه خودشون реклама بیپل چیکار که شما گفتین. چی با مثال درباره رحمان و گپ نمیزنن. مثال چی با نمیگن که مثال فرزندای منصبدارا در دیگه جا کار میکنن شون را در یگان جا خوندگی نیستن. چرا در این باره گپ نمیزنن؟ اما نه اینا برادر عزیز تنها ای تاجیکستان یگان منطقه روسیه را دیدگیان. تمام اینا فکر میکنن که زندگی همین ای که باید همه برای در یگان جا کار کنی بیای در تاجیکستان زندگی تبری. این خیلی نه که باید طلب بکنی که حکومت عهدهدار که ما را جای کار بده
میگم ما همه غلام باشه شما برید همه آزادی بگردید ما در همیشه در همه غلامی و ما را هم نتیه یک شما مردانتون به نیسته شما چخیلی انسانه اینا دستان دلی کودی نیستن اینا آزادی اگر ببینن بعد میبرن همینا با بهترین مبارز میشون اما اینا آزادی را دیدگی نیستن дар бораи ё ягон гапе мисол ё ягон ташкапе дуруста гап намезанам. Ҳатта шамо идигули аста идигу. Места я гапо мега. Я таша он Аюби юрист. Мара Аюби юрист ген мега фақат. بله Шиба ҳақа мисол чӣ намекунад, талаб намекунад. Фақат ҳаме дуруғу, бухтону ҳар чизе боша ҳамора мегӯяд. بله انشالله که خوب میشوه برادر عزیز دیگران هم صحبت کنیم یا میخوام که کمی معلومات درباره همین انسان ها داشته باشم устод агар чӣ боша мисол мара дар ҳамин поён монем ягон чӯпу седор омад ман хатиш баҳс چی кардам мешавад. انشالله گپ نیست Obiston. گپ نیست جیان بفرمو سلام علیکم اکا بفرما برادر عزیز سازه خوبی اکا سلامتیت خوبه تشکر زیاد برادران عزیز همه جای چیز نگفتن امونا خوبی بجقه برادرای عزیز همون لایککاتون بجقه 300 چند نفره بجقه لایککاتون پدیلید بکنه برنامه را به دیگران بفرسته با ما همراه شوند مردم کی میترسه آخه یگان کس یگان چی تو نمیواده ایواد چی یوتیوب بله ما چی اکا نمو ایوبی کلقرود داد اها. سه چهار بار کامنتارش نوشتم که پاتیا بلابولی در افیرش درآمده اون بلاک کرده نمیتونم دیگه درآمده دامو بعد هم جامعه دروغ میگم موتیلا میکنه کدام ابدرای اون گفت حقش گفت نه بلا کیلو کاش میکنه چی گفتن این برادرای مخالف دا برادرای حق دا بود روی لایک ابجی خیلی نترسه یگان کسه یگان چی اما چون هم میگرم کتی اکا الماس گاب بزنم کتی تقو حسین گاب بزنم کتی همش گاب میزنم یگان و خرگان پرابلم نشده چی میترسه بود بله پروتاگای نه بود روی با در تلگرایم با نام جیان این ده همونجا هم که تو گاب بزنم چوپلوسو همه کسا مردم آتو تلخط خواهش همین که قدیدگیه برادرای عزیز ویدیو را پدیلید بکنه بمونه لایکاتونا بگذار چاپلوس ها هم باشن بیاین صحبت میکنیم یگان مشکلی نیست خواهش میکنم که به دشنام به تحقیر نه من لا نمیگذارم کما که داشه رحمانوف من مخالف شم رحمانوف دشنام نتی من میخوام که بیای مردک باره صحبت کنه ایروی فکت دلیل یا انسان شما چی به تهمت میکنه من نمیدونم میبره فلانی خیلی بسمدانیشی خیلی مرده گوره بیای گپ زنید درباره مشکلی جامعه باید ما امروز صحبت کنیم جوانو ما امروز فردا و امروزی ملت باید بردوش بگیریم مردم به عمد ما کلون سالها که جوان ها میان یک کار میکنن این جوان های ما تنها در رسیدن رحمانوف مشغولن تمام دیگه کاری ندارن به همین خاطر کاری بکنه که مردم که ما همه کسا بتونیم یک کار بکنیم ما کتی شما خیلی شد گاب میزنم کتی شما ناو گاب زده سم کتی حسین تقا گاب زده کتی کی نموشچه بهروز کتی بسیار گاب زده که ما یکم دا بسیار جواز سلام مهدی های دا تلگرامات بانون جان رو مدگمینه کدام گاب زدن یا چوپلوسو بود رامه دبای کنم کتی شو گاب میزنم تمام انشالله به که یکان میآیند ترس بام تنها خواهش منم برادران عزیز پدیلید بکنه بمونه لایکاتونه همراه باشه با ما دیگران هم نوارا به دیگران بفرسته که ما بتونیم دست سرجمعی یک کار کرده برادران عزیز
مایل کامت دامی جای مگون گپ خبر شد میدرو شید خدا نگهبانت. سلام علیکم. مایل خدا نگهبان. سلام علیکم چینگیز بفرمو. و علیکم السلام و کسوز خوبه نکن. تشکر بفرمایید. چیکار کنیم که همین چاپلوس ها دیگه زیدی همین مردم همین تنه بروین دشنام و حقارت نمیدونم به ادبی نکنن. چیکار شو بکنیم؟ یورا کایما که باشی یورا هم ماشه چینگرib شونده کرپیچ روی کردن در کور. نه که برای دشنام و برای حقارت فکر نمیکنم که باید مردم برد زندان کرد. بفرما برادر عزیز. یورا باید خلاصه اومدن در کور که اتا یو مقصد خوبی هم نمیفهمم. او شاعر میگه مگر آدمی نبودی که اسیر دیو بودی که فرشته راه ندارد به مکان آدمیت یا مثل همون حیوانان اما قمرگوشی با هم چاپلوسی خشن با هم بودن سن با هم کارت شما هیچ وقت ناامید نشین یا روز نه روز انشالله مغلوب بشن انشاءالله. باز خب در امان خدا باشی خدا نگهبان اکد و گوین در حق ما الله نگهبان با پیش بخششی زیاد برادران عزیز اینجا یک نفر به تلفنی صحبت کرده سودیم. برادران عزیز بازم یک بار دیگه بمونه لایککاتون پدیلیت بکنه کاری بکنیم که سرجم یک کار کرده بتونیم. ما را باید 10,000 آدم تماشا بکنه 10,000 لایک باید داشته باشیم. به همین خاطر پدیلیت بکنه به دوستاتون نمیدونم به تلگرام به واتساپ در تیک تاک نمیدونم در کجایی که هسته پدیلیت بکنه انشالله که صحبت میکنیم با مردم. خوش اینجا کی بود؟ یگان نفر نیست. برادران عزیز من همه سیلکه موندگیم در اپیسانی هم در زیر نامی کامنت اگر باشه می نویسته که التماس همون چیز هست یا نیست برای که من ندیده شدم خودم. تشکر زیاد برادر عزیز. باشه خوب برادران عزیز میتونه که با همین سیلکه وارد شوه صحبت بکنیم. خوش عبدالله سلام علیکم بفرمایید. و علیکم سلام برادر خوب هستین تینجین؟ تشکر برادر عزیز. چی گفتنی اوید به همین چاپلوس هایی که پیش پاشونه نمیبینن حق ای باطل فرق نمیکنن
моро мешунавӣ, бародар? бале. И чоплусҳо, бародарҷон, ё чун намедонанд ки дар кадом раҳ рафтесанд. бисёраш ҳамин фикр мекунанд ки як шоир як сухан гуфтагӣ буд. як шоир мегӯяд ки садои ман меояд, бародар? бале бале, хуб аст садо, бифармо. як шоир мегӯяд ки дар андаруни чӯб гӯяд кирми чӯб, дар куҷо бошад чунин ҳалвои хуб. این چاپلوسا هم خیلی زندگی کردگن، فکر میکنن که همه رنگ همیا هم خیلی ایده. مقصد دیگه دنیا پیشروی کردگه، دنیا بگیم چقدر ترقیات کردگه، این قدر مثال ترقیات، این قدر پیشرویه. شما یه بار چشماتون رو کشوین پیشروی رو بینین و حقوقای خودتون رو بشناسین اقلا. بله برادران عزیز، همینجا من یک چی خواهش میکنم، در همینجا میشینید تماشا میکنه، من خواهش میکنم که در همین کامنت ها استعفا رحمانوف، نمیدونم آزادی به ایزدمون، آزادی به دلیر امام علی، یک چی بنویسه برادران عزیز. نخو که همینجا پراست بشینی یگان کار نکنی. در همین کامنت ها هم شما میتونه که فکر نظرتون بنویسه. بنویسه آزادی به زندانیان سیاسی، نمیدونم آزادی به ایزدمون، آزادی به یک کسی که هم دیاتون هست میتونه که بنویسه که استعفا رحمانوف دیکتاتور، رحمانوف ستاپ. شما میتونه که چیزا بنویسه برادرای عزیز. آزاده. خواهش میکنم که همه کسا دستگیری بکنه برادرای عزیز. بله بعد نه خیمه شما که بگیری بمونی در اکران استعفا رحمانوف کدیمت که همون کامنتت خوبتره در برند میغلطه میگیریم، در بالای اکران میمونیمش. آزادی با امام علی رحمانوف ننویسه، فقط با رحمانوف کرپیش نیا آرزو بکنی. خوش سراچنا، سلام علیکم. و علیکم سلام. بفرمایید. خوب هستی که؟ تشکر. بله بله برادر عزیز صدات هست، بفرما. نمیدونم چی درد داشت که پرید رفت. بازم برادران عزیز قریب تا 600 نفر داره تماشا. بمونه لایکاتون پدیلید بکنه، فکر نظراتون حتما در کامنت بنویسه. اگر فکر نظر نداره میتونه که رحمانوف استعفا بنویسه، میتونه که نمیدونم آزادی با زندانیان سیاسی، آزادی با قشر جامعه تاجیک، سوید، نمیدونم یا چی بنویسه. نخواد که هم پراست بشینه تماشا بکنه تمام. بمونه لایکاتون بمونه پدیلید بکنه، اگه چیز بنویسه. نویستن شما پیشروی ما، لایک مونی شما پیشروی ما. اگر شما لایک نمونه، شما بگیم که کامنت نکنه، ما برنامه کرده نمیتونیم. اگر شما ما را دستگیری میکنه، من میفهمم که امروز داره مردم ما را دستگیری میکنه، برنامه من را دستگیری میکنه. من میبرم قریب هر روز که برای شما میتونم که افیر بکنم، اما همیشه بروز کمی مزه نیست. انشاءالله که بر روزهای نزدیک خوب میشیم، برنامه ها را خوب میکنیم. امروز تنها بگاه در تیک تاک بودم، دیدم این همین چاپلوسایی که امروز من صورتشون همون دادم در همین سری ویدیو. این بدبختا دارن فقط دشنام تحقیر، نمیدونم اینا اولی و ایسمنک فرق نمیکنن. برامدین جد مرا همین اکستریمیست، تروریست، نمیدونم خوین. برادرای عزیز شما، من همین یک سنه نمیفهمدم مردم، شما باید یک سنه بدونه خوین همون انسان میشوه که دست قدرت های سویت نمیتینه. رحمانوف خوین های یا که میگه که رحمانوف دیکتاتور نگه. چخه من دیکتاتور نگم که یک انسانه که در یک رئیس جمهوره که در دولت دموکراتی میگه که شما با سیاست کار نگیری. این دیکتاتوریه.
چخه با سیاست مردم کار نمیگرفتن. значит پا چخه اومدی؟ همین مردم همین سیاست را بگیم که پیش گرفتن آواز دادن تا اومدی رئیس جمهور شدی. این همینجا گفته شده که دیکتاتوره. به همین خاطر برادرای عزیز باید برنامه جدید باشه، باید برنامه 24 باشه، برنامه نهضت باشه، برنامه پیمان باشه، هزار برنامه باشه که مردم ببینه کو کدومش خوبتره، هواش بخچه بگیره که چی میخواه که بکنه در همین دولت. همون مردم باید همون انسانایی که چیز میخواهن بکنن به تاجیکستان فکرش بیان بکنه، مردم جدا بکنه و بیره چون بکنه. متاسفانه امروز دولت دیکتاتوری ای. اگر کسی بگه که من رئیس جمهور میشم، امیر رحمانوف باید باشه. بچه دولت دموکراتی باید یک رئیس جمهور ایده بار زیاد نباشه. هم کنستیتوسیون هم چیزا میگه. یک نفر برادر در اومدی خودی اجازه دادگی نیستی، نمیتونه شما داخل شده جان قبولت کنم. بکو قبول که سلام علیکم. چی اکرم از و علیکم سلام. یک بار دیگه حاضرش دگان چوپلوس نیست یا کس نیست که چی کنم یا چی گفت زنم. این همی دو روز پیش یا بچه که ایسار اومد کتی شخ کردیم درباره اوگالونیکو ایسور میگیم کتیشون دو تا نرکمان دارن بچه یوش تلفن همه تنش میگه برده اون کس بو فروش مدن نشون تی میره و نام بودم که می چاس در دنیا بازار سودا میگن تخمه فروشان یگان نمی تخمه اون دوکا تخمه مرغ در سایر همون زده کو. بله نه تایی چیزا رو همه فروشان میره میگه که تلفن همه خرید تلفن نیزوره 20 نوسیسم می فروشان میگه سیم کارت تمام زنگ بوار نمیکنی. اون مرلک هم بیچاره یک جنب بدون سیم کارتش هم میمونه در نمره می زنگ میزنه. یا روز پس همون نمره رو گالونیکا زنگ میزنه. میام پیشش میگن تو تلفن ادری ماشین دزدیدی. میگن نه دیدم خرید. میگه چه خریدی در کازات که او مرلک نمیدونه که خریدگی ای. میگه از ما صاحب ماشین هم میبریم تا ادری فلان ماشین دزدیدی با اینم قریه پول بود یا میاری میتی یا کترا چی میکنیم دلم میکنیم. اینه بچه که انتری کردن خاص گرفته بانک داده است خیست است کرکنی اومده و گالونیکای لبای کار میکنه برای سومکار کردن. اینو در همه کار قادرن، اینو میتونن. اینو دخنشون این حکمت هست که تهمت، ساختکاری، دروغ. من نمی اکال ماز بخدا 10 سال خونه رفتگی نیستم. پیش هم یک باید که رفتم یک چی 10 سال پیش رفته بودم. ما اینجا چی مشق میکنم او هم پوهان مشق میکنم. چند بارم جای اشتراک کردیم چیزا ده برنامه ده رفتم. راپورت های نامجا داریم سپارسمن گفته کو رنگی چی میگذرانه تا تاجیکستان رفتم. هم خط زرد اجا خیلی میان همون دشمن میکنه که میگه پا چی تو یگان گاره نی میبریم فلونیت میکنیم. بخشش یک دیگه نمیکنم تاریکو. تشکر زیاد برادر عزیز. یک نمود گورسوخته شما اجازه دادگی نیست، نمیتونم شما را قبول کرده. بریم شباز قبول کنیم. قبول کاکا. سلام علیکم. شبازوفی گریخ کن. رجبالی بفرمو. سلام علیکم. سلام علیکم. اینو خیلی نمیفراش. برادران عزیز من خواهش میکنم وقتی نامتون رو میگیرن گوره عبدالله. سلام علیکم. وقتی نامتون رو میگیرن برادران عزیز خواهش میکنم تیز جواب بدید. در استودیو آدم زیاد هست و همین خاطر وقتی نامتون رو میگیرن تیز جواب بدید.
سلام علیکم عبدالله بفرما. و علیکم سلام برادر، همین تلفن شما وایرونای همون چیزتونیو که ما وایرونای بیو ما شما را دیر میشنم چی خیلی از نه صحبت اثر کم همون چیزتون پارت افتاد تلفن مرده همون نه عیب تلفن شما برادر عزیز. ممکن ای همین تلفن ما باشه برای که ما شما را نمیشنم خوب. به ایسر به ما ایسر درون برادر. تمام. رجب علی بفرما. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. بفرما. سلام علیکم. سوزا کالماس. تشکر. صدای ما دیر میره چی یا که اینترنتی ما بزه باش خیلی ورودی خوبه. برادر عزیز بفرما. رجب علی. استعفا رحمانوف. السلام علیکم کالماس. علیکم السلام. سوزا جان سلامتیتون خوبه؟ تشکر. بسیار خوشحالم که شما با این روز با ما هستین اکا جان. در باره همین خوینای یاد دیونا برامدگیان گپ میزنن اکا همین اکا ایوب ما گوش میکنم والله بالله اکا من نمیفهمم میرم. من نمیفهمم چی میگم. یکی ساعت اکا باور میکنی من ازبک زبانم اکا تاجیکی خطی ساز گپ زدم. بله. میگه همین دیونا را من نمیفهمم اکا چی میگه. ما همین ایسر تا بگه را همین میخواستم که طرفدار همیشه هم که اوخی اکا نتونستم نمیدونم چی میگه. اون انسان هم مزدش نیست. ریال مزدش نیست. به همون خاطر او خفه شدن در کار نیست. بعد اکا با ما همین بسیار اکا زیقم که همین امام علی را همخالی آدمو طرفدار میکنن بعد در بالای ما همخالی آدمو حکمرانی میکنن. این بزه باشه بزه. همین خاطر باید مردم ما بخیزه راهبرش انتخاب بکنه. انتخاب بکنه همین انسان راهبری منه. نه آدم یک کار میکنه. این رحمان خودش به سواد های طرفدارش هم به سواد هم. به همین خاطر اگر دعوای به سوادی میکنیم دعوای نمیدونم یگان عدالت میکنیم اونا این چیزا نمیفهمن برای که او سواد این تفکر فهمیدن این چیزا ندارن. بعد اکا جان بخشش پیش گپ تونده دینا همین اکای محمد اقبال یک موضوع مونده بود که همین نه فقط اصلاح بلکه تمام برادران مبارز به شما چی فایده آوردن. اکا به خدا باور میکنی نمیکنی همین 5-6 سال پیش اکا در درین دیلم اکا امام علی گفتن میترسیدم پیشوا میگفتم که یکی عزرائیل نیاید جان من نگیره. بله. انا هازی نگاه مورم برادر از 10 سال پیش نبود دیگه گپو که رحمانوف یک آدم دیکتاتور میگفت رحمانوف. ما امروز رحمانوف اساس تخم زدیم. ما رحمانوف دیکتاتور گفتیم. اکا نعوذ بالله توبه ای خدا نمیترسیدم. کمی دیگه مردم بفهمونم که مردم خیلی حق و حقوقتون دفاع کنه. این مردم میره ترتیق رحمانوف میخوابه. با ما خیلی ایو مبارزای اهل شیم که مثلا هم قانونی میگیم. ولی ما پس ایمو میبرویم مخالفایی که رحمانوف قرتقش میقفه. به همین خاطر همین را اکای محمد اقبال گفتنی بودم که تشکر به همه مبارزا نعوذ بالله توبه اکا جان پروردگار توبه ای خدا نمیترسیدم ای همین دیوانه میترسیدم. حاضر انکه نگاه که اکا حاجی میرزا را گذاشتگیم اینا نگاه استعفا حرامزاده استعفا بره ما نمیخوایم ترا حاجی میرزا برو کو هم خالی بگو رشته قاق متروشان. برادر عزیز همجا یک شعری نرم اگه یک
سلام علیکم نیم سلام علیکم شعری نر گریخت شعری نر گریخت ساز به خدا شعری نر گریخت اکا المازجون بخشش اکا جا اخیران گپ ما میگم ببرم هزار رحمت کلان شما دا اکا جا خلق مسلمان غلام بمونن لایک بمونن اکا والله بالله یگون دادری ابیزیانکای راسیا میشینیم لایک میمونم اکا خدا نگهبان برادران عزیز اگر شما دستگیری بکنی ما برنامه را پیش میبریم یگان مشکلی نیست وقتی که ما بینم که هیچ کمر قبول نداره ما چی ما هم بودیم امروز 3-4 ساعت با مردم صحبت کنیم وقتی که ببینیم که مردم من موتیواسیون میته مردم قبول داره مردم میخواد که سوید داشته باشه مردم میخواد که 500 سامانی بگیره مردم بخواد که در تاجیکستان جای کار پیدا شود درست اکا این همین مرا خطاب همین مبارزه همه را نکنن اکا خطاب همه خلق تاجیک در یک تاجیک مرد ببرویا بگه که همین تعزیه بیان میکنم اکا دیگه یگان کار نکنه ما همه خرسان میشیم دولت خودمون پیش میبریم اکا این دیوانه حتی که خیلی زدگی مس خواه یا نمیفهم مایرا بله رحمت اکا جان خداوند نگهبان تو موشه با پیش اکا جان رحمت خدا نگهبانت سلام علیکم و علیکم السلام علیکم رئیس سلام علیکم رئیس سلام علیکم نیستی رفتی شعبازов سلام علیکم و علیکم السلام صدام هست بله صدات خوبه امیدوارم خوبه اینجا یک سوال داشتم میخواد بفرما و همین فکری خودت همین دولت های عراق لبنان سیریا یمن همین حالت قبلیشون خود خوب بود یا حالت مدیرشون برادر عزیز من در فرق نداره کی چه زندگی دارم من برای تاجیکستان میخوام چیکار بکنم من این سوالا را نته من در پلیوت من میخوام که در روی دنیا یگان جدا آرامی نباشه فقط در تاجیکستان آرامی باشه من این چیزا میخوام این سوالا من نتی تو همین سوال جواب افغانستانی خیلی من کار ندارم نه به افغانستان نه به پاکستان نه به یگان به روسیه به یگان جا کار ندارم من میخوام که دولت من ده جای کار باشه شهروندان ادری تاجیکستان کار کنن همین سوال ربط داره همین سوال به دولت مونی ربط داره اول همین سوال من در جواب بود که همین زندگی برادر عزیز من یگان دولت کار ندارم که چه کارش چه خوبه چه بد بود من تاجیکستان میخوام که رنگ فرانسه بینم رنگ آلمان بینم نمیدونم رنگ انگلیا بینم چی با تاجیکستان فقط با مثل افغانستان و لبنان و نمیدونم سیریا و افغانستان و پاکستان نبینه چوه مرتبه نمیگه که تاجیکستان مقایسه شونده نیست ما دولت شرقی منتالیتت ما دیگره جغرافیای ما دیگره برادر عزیز پیشروی را من میگم چوه ما بچه ما یگان چی نمیبراریم افغانا طالبا نمیدونم ماشین برآورده سودیان لبای چیز برآورده سودیان چوه ما رحمانو در 32 سال نتونست که یگان یک متخصص تیار کنه که یک متخصص شبو دارم شبو که بچه ما لاچ که خدای جونی نداریم که لاچی که ارسای لاچی کامو چوه تاجیکستان همه برای جوانا را بمونه که لاچیک بشوند برادر عزیز وقتی گپ نمیزنی خواهش میکنم برای التماس همین اومدی مرده گوره تست گپ زنه برای اینجا وقتی نه من بگیره نه وقتی خطانه نه وقتی یک ازگره عثمان سلام علیکم عثمان بفرما سلام علیکم سلام علیکم بفرما گپ میزنی یا نه میکروفون تا که
آواز هست؟ 100% آوازه. رحمان خدا بگیرد ناشکری تا که چی روز در سر ما تو آوردی. همین زن تقاطی هم دخترها 10 میلیون تجاوز کنه آخه که روز مومتی آخه برو دف شا برو آخه بریم دف شیم زندگی کنیم آخه دیوانه من که بخدو ای چیگه پای آخه بخدو مرخ کده مردم ها دیگه نمی برویم ببروی نه بکشن در سراتون پاکت مکت رحمان با تلخش میکه بخدو خودش یلی پیون پیون گشته سر ببرویم با توی بخدو نکنه نی کاراتونه ای بای ای خدا بترسنه تمام مردم ای خدا بترسه. ای نخواه یا رحمان فی پدنالت آخی قدی عجال بترسنه ای روتون سیو بخدو نکنه نه ای بای بخدو ای در پیش خداوند چی جواب میگین شما از میبرین لوف میزنین گاب میزنین آخی صدقه تون بشم آخی ای ناموس خودتون دفاع کردن نمیتونین با میبرین اینجا با من گابزن و زور و برین دب شین بعضید بخدو اکر مازیون چی خیلی دیگه تشکر. ای خیلی خودت من اشناختی اول بچه ها سلام دیگه باز همه جای یک کس طرفدار جناب اومده که سلام علیکم. کو طرفدار جناب بفرما. سلام علیکم. طرفدار جناب میفرمایید. طرفدار جناب رنگ خیلی پیون هم با فکرم ولی میکروفون کوکه سر میبروه. من خواهش میکنم وقتی که نوم تو نمیگیرن شماله گوره گپ زنه استودیو پر انسانه. من میخوام که با یک نفر دیگه صحبت کنه. طرفدار جناب نیست. ملت سرگردان. سلام علیکم. سلام علیکم. بفرمایید برادر عزیز. بفرمایید برادر عزیز. سلام علیکم. همین کی قطعی همین برادر خودت قطعی کم تر صحبت کردنی بودم. بفرما. یا چند سوال داشتیم بود اگر در حالی این جواب میدادی. برادر عزیز همون اینترنت خوب که برای سوال دادن. نفهمیدم. همون اینترنت خوب که یکم برای سوال دادن برای که آوازات خیلی کنده کنده اومده شده وقتا نفهمیده شدم. همین سوال گفتی و بعد چسبیدی. بهتر شد. بفرمو. همین برنامه سیاسی خودت اهداف خودت یک شد میفهموندی مقصد کی خدا در چی برنامه سیاسی داری. بعد اینکه مثلا لبنان میگه مقایسه نکنین لبنان ای تاجیکستان یک 50 سال پیشرفته تر ایوخی. من یگان جوره نمیخوام که دولتایی که جنگ زدن با تاجیکستان مقایسه کنیم. چی باید با آلمان مقایسه نکنیم؟ من میخوام که با امریکا ما طرفدار اینم که میخوام که از امریکا پیشتر باشه تاجیکستان. گوش که آلمانی ها یگان شاخ دنبی زیادی ندارن. رنگ ما اوره انسانن. همینو دولت ساختن زندگی دارن. یک مرتب برادر الماز یک دقیقه برادر خودت خطا فهمیدی. ای در باره همین سکورستی پیشروی تاجیکستان رنگ لبنان راضی نیست به خاطر که اولا مویسته برادر این میخواد که رنگ امریکا میگه که تیز باید شوده مقصد خیلی که با همین اسکاری شوه که خیلی که تا روزی که رحمان اومد رنگ همون اولیدکه جاش نمیگیم. بفرمو کجا شدی؟ ما همین زده ما همین جواب خودت گوش کرده بودم که یکم موبایل در اومد گوش میکنم خودت. درباره من عبدالخلیل وصیف من راهبر حرکت یک سیاسی راهبر سیاسی میفهمی؟ حرکت سیاسی 500 پلوس اگر شنیدگی باشی من راهبر همین حرکتم.
میخوام که بیام در تاجیکستان تا سینی 18 ساله 500 سومونی بتیم، سویت 24 ساعت بتیم با مردم، 50% امروزه مهاجرت کم بکنم. همون 600,000 که رحمانوف گفت در روسیه من میخوام که 600,000 300,000 جای کار تأسیس بتیم در تاجیکستان. برای این کار رو کردن سواد و معلومات عمومی باید با قوت باشد، قوی‌تر باشد. پیش از اینکه مقصد این سیاستمدار باید باشد، انسان باید بود که برای این کار بچه ولی گیجا میدهی میره همین رحمان من نرسیستم میدونم. من طرف گفته هستم که ولی خواب کده من گپ زنم. من طرف گفته هستم که رحمانوف بی سواد بود که همین 32 سال شد که نتونست نه سوی داده نه جای کار تأسیس داده. ما جوانا با سواد میایم انشالله یک کار میکنیم. میفهمی؟ من مخالف این نیستم که آدمی با سواد بیاد. برادر تو گپی من خطا نفهم. من دفاع اینجا نبرومدم از این منبر دفاع از رحمانوف کنم. من موافقم که آدمای با سواد باید باشن. قصاب اگر گنجشک را کشد قصاب کشد. من این چیزای تقتی موافقم. اما من میخوام گفتم که آیا تو خودت که با سواد میحسابی یا چی خیلی مقصد من میخوام دونستن معلومات عالی تحت نظرت. من برادر عزیز من خدمت با سواد ای رحمانوف میگیرم. ای دیگه کس نه. من ای رحمانوف خب شما گوش کنده اگر شما دعوا داره که من بی سوادم رحمانوف بیاره با من دیبات کنه بگذار. با شما مقایسه کنه که من بی سوادم. من کیم؟ منم رنگ یا انسانم. من کیم؟ منم طرفدار تحولات، طرفدار دیگرگونی. من از طرفدارای اون نیستم که 100 سال دیگه اولاد رحمانوف بیاید بالای سر این مردم ظلم کنه. اما من میخوام که مخالفین که شما سواد داره، شما معلوماتی عالی داره. بله من میخوام سمنیت داشته باشه در معلوماتی عالی من بگذار رحمانوف اگه بیاره دیبات کنیم در رادیو آزادی در دیل خواه برنامه دعوت کنه من میبرم با رحمانوف دیبات میکنم. شما تماشا کنه که من به سوادم یا که رحمانوف بعد مقایسه کنه. حاضر چی در کنه من اینجا خدمت تعریف کنم یا که رحمانوف بگم که رحمانوف با سواد یا به سواد. بیا یک کاری بکنیم که رحمانوف با مردم وا بخره صحبت بکنه بعد مردم قیاس بکنه. موضوع اینجا موضوع رحمانوف خودت نیست. موضوع دیگر است. نفهمیدی حاضر خودت همینجا اومدی برادر عزیز سوال کردی با سواد یا به سواد. اکرم از یک دقیقه برادر یک دقیقه دیما امیرا سوداتر کده بفهمونو همین افرایی که با چهره میبروین یک برنامه دارن ایرا بدانیم به عقل نشین که همیا با درجه برای خودشون یک آدمی هستن که رحمانوف در لحظه دروردگی و مقامات شد. باید با منطق پیش رفت نه اینکه از دمی غم اخرار آدم نمیرد برچی شکر یا میری گپ زنیم گپ زدی گوش کردم گپ زن وقتی که همه آدما اگر عقل نمی داشتن سواد نمی داشتن یکمش که درجه آزاد شتگی نبودن ولی پرابلم گفته بودن خانه گفته بودن خیلی کروچی در گفته بودن بجا بودن بعض انسان ها باری نیکیم که انشاءالله همو رحمانوف هم که زواج خوندگی همو سلخوز اینستیتوتا هم مردک هم نداشته باشه کورس با اکی یایی گپ نیست که دنیا به دروازه نیست که الماس دکه همجا رحمانوف داف شید و برابر ایران رئیس جمهور شد نه انتخابات است بعد او رحمانوف اکی نه قانون داره نه ترتیب داره نه نظام داره نه مقدسات داره. این ما با خدا قسم مقدسات داریم عزت حرمت داریم بین یک دیگری ما یک چیزا با مصلحت مردم اگر که نکنیم با همون عاقبت ما آینده ما رنگ همون رحمانوف میشه 3 روز یاد نمیکنه. بله برادر عزیز من میخوام که در تاجیکستان یا دولت باشه که مردمی باشه. اگر من یک خدم طاقه برم رحمانوف چپا بکنم نه که مردم اگر در 24 یا که در نهضت یا که در پیمان آواز بتین من اگر رحمانوف خدم طاقه های بکنم ای تاجیکستان مردم در من آواز نتیه من چیکار کنم
باید رای رحمانوف بکنم. ما میخوایم که مردم آواز داشته باشه. وقتی که رئیس جمهور یک شهر یا ناحیه میروه برادر که بخنگ نمیزنن، امنیتش مردم باشه. باید قطعش 4 تا اخران نگیره و یه ماه پیشکی سنایپرها برای بوله کریشوهای مردم بمونه. برادر الماس بله من خواستنی من و تو یعنی باید اگر من چند برنامه نگاه میکنم که میگه که من سواد دارم، من منطق دارم، تمام همین چیزایی که تو میخوایی 90% مردم تاجیکستان میخوان. اما شخصی سیاسی باید برنامه سیاسی داشته باشد، به سوالای مردم جواب قانعکننده بدهد. تو طاقت حتی گوش کردن نداری برادر، گپ زدی گوش کردن. نه آخوز دیگه نمیگه برنامه سیاسی باید داشته باشی. این تا برنامه سیاسی زیاد میشه من میخوام که سیویل باشه. برنامه برادر عزیز نگاه کن، وقتی که میگم مردم من انتخاب میکنن، من مردم 24 ساعت سوید میتیم تا سن 18 ساله 500 تومانی میتیم. منم میتونم گفتم که من مردم همش فیلو میتیم. یعنی من بودنم باید ثابت بکنم. برنامه میگه یا دقیقه گوش کن، من شما تو یک دقیقه وقت میتی الماس همین برنامه تیا 1 دقیقه یا 30 ثانیه من با وقت من گپ زنم بعد گوش کنیم. اما بیا هم 30 ثانیه گپ زن برو تیزه بیا بسم الله که برو اما آقا سوال من گفتنی که وقتی که گوش کن بازی من گوش کن، من سوال منه من جواب میتیم تو وقتی که میگیم که رحمانوف دیکتاتور است، درست؟ هر کسی که برخلاف وی گپ زد میبرد یا زندانی میکند یا میبرد مقصد جزا میتید یا خائن ملت اعلامش میکند، درست؟ چون که برخلاف خواسته های وی، نه اینکه برخلاف قانون، برخلاف خواسته های حکومت وی، هر که مثلا فعالیت سیاسی کرد میگه این دشمن ملت میبرد زندان میکند. حالا که من میخوام به همین مخالفین یا مبارزین مراجعت کنم که خب بعضی ها هستن، من طرفداری یعنی همون آزادی بیان یا آزادی سخن هستم، از اینکه مثلا تو بتونی گپ تگی در اساس قانون دیگرها و باید طرف مقابل گوش دهد، نه اینکه مثلا برنامه شما رو میبینم بعضی وقتا که برخلاف گپ شما که گپ زد یا تند با اون نفر صحبت میکنید یا از افیرتون خارج میکنید. من میخوام که شما بالی نرمتر باشید، جواب منطقی بدید. ولی برادر جان من گپم تموم میکنم، فقط گپت گوش میکنم. این پیشنهاد بود، همچون پیشنهادی برادرانه نرمتر باشید. نیم دقیقه زیاد گپ زدی برادر که به همون وعده گفتگیت مرد وره که برو گوش کردیم گفتن تمام 30 ثانیه گفتم. پس فرق رحمانوف شما چی؟ وقتی که من نفاریدم بیرون میکنه، وقتی که رحمانوف نفاریدم زندان میکنه. پس فرق در بین رحمانوف و ما این است که تو گفتی شما در نفاریم بیرون میکنید از این. نه خود شما گفتی در همین منبر گفتی که من 30 ثانیه گپ میزنم میبرم. ما برای چی همین انسانا میبروریم؟ همون قایی که میگه نمیسته میبروریم برای که همین رحمانوف که التماس در شما مرم یا باره که دیگه مونه من پرزیدنت شوم بعد 10 دیگه شما شویم بعد چه با قوت کرد زاد مردم پول نیای تاجیکستان سر کرد. فهمیدی؟ گفتی که 30 سکون گپ میزنم 31 سکون یا که خاموش میشه یا میبرو. بله انا یه منطق در خدا برای کار اگه پیشنهاد گوش نکردی نه برو پیشنهاد 10 دیگه در قولت بیست برادر 10 دیگه برو گپ زن. و علیکم السلام الماس جان خوبی؟ سلامت خوب زندگی سلامت باشه. خب من همین برادری که در روش همین برادری که در روش وای کشیدگی همه برای به خاطر چی میبره همه رویش بر جا گپ میزنه؟ این برادر خودمونه پروست نمیدونم. نه عموما اگر برادر نه بله برادر خودمون که باشه یا که از او طرف هم که باشه
همین منطقی همین است که منطقی همین برنامه های ما همین است که این منطقی نیست که وقتی که تو مثال رو تا میگه از نچید یگون ترس هسته پراینا میترس از نچید از یگون گروه ما که در سر حکومت آمدیم مثال در آینده مثال هر کسی که بیاید ما میخواهیم که تو خود طرف اپوزیسیون باشی یا خود طرف حکومت باشی دولت آینده باشی به چهره برو از کدام گوشه دنیا که باشه به همه مسکه برو گپ زن هیچ که تعقیبت نکنه هیچ که انا همین این منطقی هست اخی فهمیدی خب اگر به شرطی که ما عیب‌های امام علی جناب امام علی رحمان رفا که در برنامه هامون گفتیم این از اون شهادت دلالت نمیکنه که مثال برنامه های ما به منطق هستن یا که ما سواد داریم نداریم این وظیفه شخصی من از وظیفه کانستیتوشنی من است که ما برام عیب یک راهبر آشکارا گپ زنم وقتی که ما گپ میزنیم شما چیز تو سواد داری نداری این دلالت از اون نمیده که این سواد ای تا چی اندازه هست یا نیست این وظیفه شاید هر یک شخصی تاجیکستان میتونه که وظیفه‌ش اندیشه‌ش به برای گپ زنه برنامه هم بسازه اگر همینو شک داشته باشن در سواد من میتونم که نخواه یوتیوب کانال بکشم عقلم همه چیزا گرفته همه چیزا استفاده برده میتونم چی با رحمانوف خطی کماندش یک همه خلکی نمیکنه که مردم برویان درد دیلش بگن به حکمت دارو ما امروز شما همه دعوای ما برای چیه؟ برای که ما در گوش شما چی یک گپ برسونیم یا که اصلاح بشه یا استعفا بتیه همه دعوای ما این همه چیزه ما دیگه برادر الماس اگر به شرط شما مثل کدومه که نباشه خود من باشم خود باشه خود کبیری حسین اشوری که محمد اقبال مثال کسی هم نباشه بغیر از شما اگر هم در دوران حکومت در آینده بسر حکومت اومد مثال با مثل همین امام علی رحمانوف دغلونه کرد غلطای سیاسی کرد غلطای زیادی کرد من از اون جمله سلاح من چیه؟ سلاح من سخن من است قلم من است سلاح من با طرف همون انسان میگرده با طرف کبیره میگرده فهمیدی؟ ما سلاح ما یراق نیست ما هیچ محل در فکر کشتن جنگ نیستیم فقط گپ میزنیم که حقیقت برپا شود در تاجیکستان السلام علیکم و رحمت الله خدا نگهبانت سلام علیکم علیکم السلام سلام علیکم برادر جمشید علیکم السلام نه خوبم کدوم خوب برادر عزیز سلام علیکم و رحمت الله و برکاته امیدوارم هر کسی که ما رو میبینید در این کانال یوتیوبی برادر الماس سلامت و سربلند باشین خب خواستیم که یک صحبت داشته باشیم درباره برادر در پهلوی برادر چاپورمون دادم امروز گفتم که خوینا رو بشناسن خوین میگن ما رای بچه من تاجیکستان نفروخته باشم من بودجه دولت ندزدیده باشم من یگان کار نکردم امروز من خوین و آدمایی که زمین فروختن سفید نمیتن هزار مشکلی کردگی نداری تاجیکستان عیشات ما زندگی دارن اونا وطن دوست ما خوین شما مردم شریف تاجیکستان نخوا شما شیره سیاه بگه یا که سفید سیاه بگه شما بیسته شما نهوی بکنه درباره انسان معلومات بگیره او آدم کی به چیکو کرد سرحوله زندگی من برای ببین که من چخه بدم و گیجا شیدم و چیکو کردم و گیجا اومدم بعد بیای گپ زنی من همین حکومت گفت دادم در وقتش که ای مسلمانا بیای من ظلم نکنه که ایمه مبارز تیار نکنه ای دستی چینه میاد ای تاجیکستان برمدن نمیتونی بالاخره پاسپورت کردم برمدم این اومدم در گپم ایستادم که من میرم یوتیوب کانال سازداد میکنم زید شما گپ میزنم همین گپا رو من گفتگی بدم حکومتیو شما اگه خوب اگه ایس پاس تماشا کنه که ما چه ولی کمی مزه نیستای ولی کمی مزه نیستای ما اگه روز نمیتونستم برنامه کردن که پاتا دین داشتم بسیاری بعدم کردن همین انسانه که صورتاشو موندگیم در اول ویدیو بسیار بعد اخورت کردم با همون خاطر بعد دیگه من گفتم ببرم یک کمی صحبت کنم با مردم بفرما برادر جمشید من کمی مزه نیسته کمتر صحبت کن اینجا بشی تشکر زیاد برادر از حتی نمونی که سلام و تاخیر با مردم پیغام برسانم
نگاه که همینجا بشی چاپلوس قبول کردی به سیمای تاخیر داشتم که گفتم که اوز شما خم کن مخم میکنی گفتم که مونش گپ زنه گپ میزنه خب سلامتی تر برادر از این شال پروردگار جوش میگردونه و من یک مدت میخوام در برات باشم خب در مسئله که چاپلوس برآمد گفت که تو چی سواد داری و چی علم داری ما در این ملت بزرگمون هزار تا پس پرده و آشکار با سواد خواندگی با علم داریم ما عین حال نیاز به نصیحت چاپلوس نداریم اولین کاری که باید ما بکنیم این رژیم بدبختی پدرالله رحمان رو باید ایمان بریم او کادر آدم با سواد پیدا میشوه بله چاپلوسا این سوالای جواب خاطی ما خاطی بروین ما جواب تام بتم من در یک سنگر قرار دارم یا خیلی میالی لو دهن پاشا زدگی بین تصاد توزا کدن نمیتونی اینم جمعی برو باجوشیده و جمعی برو باجوشیده در زندگی تو آزاد نیستی قدی زنت آزاد نیستی تو میخوای ما علم بگیری اول تو در خانه خود در زندگی خود علم باموز با کسیگر برای طلب که ببین سالدت میلیون تا میشوه لیکن همه ایو سواد فهمیشی جایی که هست در کره نداره او هم فرمانش و فرمولاش اجرا کده رفتن میگیره یکی یک مسجد های همون در منبر رسول الله هست یک علیم یک چند یک زیرده است صفحه پیش دای کسایی که قفای نماز میخونن همه ایو قاری قرآن نیست های نمیشه که امروز مرا برای ایمه سواد طلب کنی او یک جایی نوزکی من یک جایی ضعیفی مرا در فهمیش مای در زبان مای در گفتار مای پیدا کنی و همرا در سر مای بزنی اگه با گفت اختال تبلیغات ببرین او سفید کنکای رژیم او گرم کنکای رژیم لگم مرداره رژیم با قدی جورات بره بشین انا سواد نش ما را برومد ماتش کردم خب هدف نمره یک ما این همین اوتاتونا ایبان بردانه تمام بله برادر عزیز جمشید یک نفر الماس باشه دقیقه گفتی کسان باشه دقیقه او کسی که میویا بعد ملت و وطن از صدقان صاحبی میکنه خدمت میکنه او کس پیدا میشوه خب در اون سوالی که چاپلوس داد اینا جواب تا گرفتی اگر اخدت باوری داشته باش در این میدانی که مبارزه مرا بچه‌ها برادرها دوستا عزیزا هموطنا ببرو رنگ هم برادر تا پیشنهاد ما مردم برسون حق و حقوق آزادی تا فرهنگ در داخل تویسانی در برنی حتی شما در مقابل مخالفا ای داخل تاجیکستان اجازت نداریم با طریق کمیته امنیت وزارت کارهای داخله پروکراتورا که یک نمیخواهی استریم بگذارونیم برای چی برای که وقتی که اتاکه میشوه عقلی فهمیش خطی شما معلومه که مردم ها بدور میکنین یک چیزی رو میپرسن که خیلی تموم کی در استریم برادر المزه هستم بیاروش امام علی تخموف امام علی تخموف بفرما نه همین آوردش وقتی که نام تو نمیگیرن خواهش مینم سرازا جواب بتیه یا که ببروی استودیو ازنید نکنید در شما صدقه خوش برادران عزیز همینجا یک چیز گفتنیم 1.5 هزار آدم همینجا ما را تماشا داره بمونه برادران عزیز ما 500 دونه لایک نگرفتیم بزنه همون لایکاتونه همه دونم پدیلیت سا بکنه همین ما را دستگیری اگر بکنیم و برنامه اون پیش میبریم ما هم میفهمیم که این مردم ما را قبول داره برنامه ما را قبول داره پیش میریم اگر بینیم که مردم قبول نداره ما چی خود غم بتییم برای همین خاطر کار بکنه که دستگیری بکنه برادرای عزیز اگر بخوای که در تاجیکستان سوید باشه اگر بخوای که جای کار باشه اگر بخوای که فرزنداتو نمیدونم 500 سومانی اگر بگیرن بر همه دستگیری بکنین بالما استریم دا چی گپای سلام علیکم محمد بفرما شریپوف السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و علیکم السلام خوب هستین برادر چینج هستین تشکر برادر از بفرما من یک چیز گفتنی هستم برای مبارزه دوام دادن که ما دوام میتیم
فقط یک چی ناویگری در آدم کار. یکمش همین که ما مخالفی نیستیم. ما برعکس باید وطن دوست باشیم. مخالف همون سگ بچه‌های رحمانوف است. فهمیده؟ مخالف دولت، مخالف ملت، مخالف خلق، مخالف بهبودی همون رحمانوف و سگ بچه‌هاش است. ما باید وطن دوست باشیم. ما نباید خائن باشیم. خائن وقتی که وای خائن شد، وای مخالف حساب میشه. ما مبارز وطن دوست، ما میخوایم وطن ما آباد کنیم. از دست یک توده خرسواد و بیسواد وطن به دست بیاریم. برای چی میگم؟ از من یک چیزی مهم گام بزنم. وقتی که ایساقی، آسیمی، غلامی کشتن، همین حکومت کشید. شما نمیدونید برای چی کشید؟ من میدونم. من باخبر هستم. برای آنکه آسیمی، ایساقی، تمام همون آدمای زیایی مکتوب کردن برای روسیه. گفتن که بعد از صلح وقتی که امضا کردن صلح، گفتن که همین امام علی رحمانوف ابین براره. برای چی که این بهبودی به تاجیکستان نمیبیاره. ما کاندیدات داریم، ما پیشنهاد میکنیم هوای کس مونگده. روسیه راضی شدن. برای چی که پریماکوف یک وقت علوم اکادمی نوکی روسیه به خوجین بود. پیش از وزیر خارجه شدنش. و این قپید گفت گاب نیست. کیا پیش میگیرین؟ بعد گفتن که همین عبدالملک عبدالجانوف کماندش تمام همون متخصصایی که پیشینه کار میکردن گفتن که همین کماند داره. پیش از همون امضا کردن من بسیار میدونم همین سید عبدالله نوری خطاگیش همین که وقتی صلح کرده امضا کردن بعد عبدالملک عبدالجانوف فریاد نکرد، توره جانزاده هم فریاد نکرد. برای که این چیزا فهمید و رحمانوف بزرگ خودش همون دورین مخالفان داشت و او خبر دادن که همون وا خوردنیانو از نو پیشنهاد کردنیان. همین وقت رحمانوف وزیر مدافعه بطن گیری گفت که اپوزیسیون میتیم بس 4 چیز کلیدی دادنی بود. میتی هم گفت و دیگه همینجا گفت که چیکار میکنی؟ همین لیلنبادی 70 سال خوردن گشتن ما اذیت دادن. حاضر با اگه هم دست لیلنبادی ها میتیم من و تو با همین عذاب میکشیم. از همین سبب ایها گرفتن راضی شدن. لیلنبادی همون عبدالملک عبدالجانوف یک جای نکردن. برای چی یک جای نکردن؟ برای گفتن که تمام اگر این درات این حکومت به حتما اگر پرزیدنتی دوری پرزیدنت انتخاب کردن باشه دیگه عبدالملک عبدالجانوف میبرد. با نگاه به همین هم عبدالملک عبدالجانوف همون سال برد کرد انتخاب بوده. برای چی برد کرد؟ تمام خلق سرجم میخواست که همون عبدالملک عبدالجانوف شود. لیکن اینجا 3-4 خائنای دیگه. یکمش قاسم رهبروف از رئیس حکومت حصار، نماینده جوانان تاجیکستان بود تو ولایت لیلنباد. همینجا 12 کس میرن خود حدودی دوشنبه میبیان میشنن. همون وقت من دوشنبه کار میکردم، مقامات قدرتی کار میکردم. رفیقای من 3-4 نفر بودن. من اومدم قطیشون واخوردم. گفتن کنی رئیس جوانا گفتن حاضر ملاقات رفته که من چه خیلی کجا ملاقات میره؟ هیچ جا نباید ملاقات رو. یک گفتن اومدن گرفتن همون سنگک سفرو گرفت پیش رحمانوف بود. اونجا دگوار کردن گشت آمد گفت که برادر ما پگاه باید آواز رحمانوف دستگیری کنیم. برای چه اگر ما دستگیری نکنیم وضعیت ما بیزیب. اومد روز دیگه همون جلسه ده دستگیری کرد ولایت لیلنباد. همه وقت پیش از یک جلسه شدن یکم آواز و ولایت سوخت میدیدن کی همیشه آواز زد دیگر ولایت هم همیشه آواز میداد. بعد خیز گفت که ما جانبدار رحمانوف که باید پرزیدنت شود نامزد شد. فهمیدی؟ از همونجا پرزیدنت نامزدش همین یک توده گرفتن. بین وهاب همین شاکر حکیموف اگر دونه اگر هوای اجازه وای
آواز دادگی نبود تا حاضر در بدر ایستاده است. عقل دارد، سواد دارد، لیکن همون وقت این خوین ملت دستگیری نکرد. با دو نفر دیگه بودن، یک تاش خدا رحمت کند بود، دویمش رسیده. میدونم. انا پس از این من وقتی که ولایت اجلاسه 16 من گام بزنم، یکم حدودی کروگی محافظان رحمانوف همش ازبکستانی بود. اویده دوشنبه لیلا بود اومدن صورت گرفتن، همونجای خودش دستور تیار کردن دادن. فهمیدی؟ بعد از وای دیگه امنیت شد و بعد میلیسا شد و دیگه این همش همون وقتی که کریموف اینا وعده داد که تو منچه دستگیری میکنیم فقط با ما باش، غیر از این بود این بخشش باشه برادر، بخشش باشه همون کسایی که ما بعدی نداریم به اگه ملت به هم کشور نه که کسی که میاد در وطن ملت ما خیانت میکنه، ما سخن مراد به همین انسانا داره. همون کسایی که اومدن محافظ رحمان شدن، این مثلا سروب ظفر هم گفت زد که ما رو مثلا کنترل میکردن ای ازبکستان. بله این چیزو تاریخ انا چیز نه میخوام اشون پرسم که همه کسی که اومدن مثلا دادسرشون کردن دادن همون کسا با زبان تاجیکی را گپ زدن میتونست برادر عزیز ازبکستان رو ماشون کردن نه با این ملت ببینید اکا ببینید شما میگه ما که حسابی کارگر مثلا نظامی قدرتی مقصد باشه وقتی که با نام وطن ازبکستان و تاجیکستان مثلا چهره یک مثلا رهبر محافظاش وقتی که زبان هم دولتی هم کشور نمیتونه گپ زد صحبت کرده، فرق نداره مخالف بودی وجد محافظ بودی کم بودی، آخه مرگ با شما رو تاجیکا کی جا را نیا کده نگنه، کی جا را نیا کده نمو شاوروز برادر عزیز منطقه حق است درست. اول وقتی که من میگم ده اینفرماسیون همیشه بسیار بود، ما که بسیار میدونستیم. شخصا من گفتن که میری طویلدره میری کماندیروفکا، من گفتم من کماندیروفکا نمیرم. برای چی نمیری؟ من گفتم خیش تبار دارم، من باید رام خیش تبارم بکشم. فهمیدی؟ بعد گفت هیچ خیل کروچی تو همینجا کار میکنی تو نمیری. من گفتم من نمیرم. خواهی نخواهی گفتم من از جنگ نمیترسم. من وقتش افغانستان خدمت کردی، اگر مرد نشتا همت خدمت میکردی. من تیر و تفنگ آدم کشی نمیترسم. لیکن من نمیرم برای چی که من برادری خونی من همونجا گپ زده بودم. فهمیدی؟ من دشمنی قطعی همین حکومت توپو دیر باز ای پیش باور کن آخران دفع قطعی من سر به سر شده چون بدونی برای چی یک ترمین گذراندن ولایت سوخته استادیوم ده یک طرف افباشای و یک طرف کارگاه میلیسا. بدونی چه خیلی گذشت؟ من برای همین سوال دادگی من گفتم تو خوینی دولتی حسابی که افباشا همون خلقی که زیر حکومت برآمد میکند دو چیز پرسیدن برای ما سوید میشد، برای چی ما اینترنت ما خوب نیست. فهمیدی؟ برای همه کارتک شفاق کردن هم با افباشایه به فکر خودشان. آدم اگر یک طلب کند این طلبی قانونی اینترنت سوز برخ نیست. برای چی؟ برای اینه برای همین چیز طلب کردن باید دوبینکه شفاق شود. و نگفته است که استعفا برای رحمانوف، استعفا برای حکومت نگفته است. فهمیدی؟ برای که طلب برقش طلب اینترنت زدن با تلویزیون به نمایش دادن. من گفتم خیلی عقل داشته باشه همون خلق دیگه دولت ها میبینند که برای حق حقوقی طلب کردن حق حقوقی قانونی شما ایها دوبینکه شب میکنه. یک گوزن تو کاردار نشاب تو خویم بودی دیگه. خیلی من گفتم پکه ایخه بوشده گفته همین رحمانوف خودش همین دولت دوریش برای هم خدا ما ایمیج ما دیگه کردن نموده کار. ما وطن دوست، ما مخالف نیستیم، ما وطن دوست. مخالفه همونجا اشتاست کارشون دزدی. هم تاجیکستان همش میگه که آباد، اگر تاجیکستان آباد باشد هم با پول قرض میکند، قرضش اگردانش بسیار. اگر تاجیکستان تینج
امنیت باشد، اگر نخود سود، پروکراتور، میلیسا، حکومت خودش پنجره کتی محکم کردگی، خلق محکم کردگی. فهمیدی؟ این چی بنا؟ این دوست میترسن که مردم میخیزد و اوهان حق طلب میکنند، بعد بجا شده نشونده کو. اگر امنیت باشد، اگر همه جا باید شده باشد. دور سیوز همون سابق شوروی تاجیکستان همه جا شده بود. به حضور میدارمدی، سوالت میدادی، عریضت مینیستی، عریضت میدیدن. حوض از آن متهم در اومدی، اول تلفنت میگیری میمونی. روشکه همه جا با یک بار دیگه قدی بایش پرایک میکند که یگان چی نداری و خلق خودت به باوری نداشته باشه. اگر تو چه خیل حکومتی قانونی. انا میخواد جمشید جان، انا میخواد زنده باشی برادر عزیز. تشکر. تشکر زیاد. سلامت باشی. خدا نگهبانت باشه برادر. بهترین ببینده مردم، این مردم ایره من نمیدونم کیه، این جماعت نه گپ زد رفت. این اقرات داشتم نکرد، هم کسا نگفت که برای این مقصد حق شب بگیرن که نگفت. حتی استعفای رحمانو په مقصد نگفت. منطقی فهمم برو رفت. راستون میگم. این اوزی همینجا بینده پروردگار خودش فرمولاشو آشکار میکنه. چاپلوسه که برو اومدی الماس خواستی که سواد علم طلب کنی، این همون کسی که روز ساعتش میاد سواد علمش خاطی میاد یک کارگر را پیش میبره. ما ای خیلی انسانا، ای خیلی برادران وطن امید داریم، امید انسانی، حق برادری برابری داریم. روز ساعتش میویه این انسانو خدمت میکنن برای ملت وطنشون، با سر بلند خدمت میکنن، نه ترسیده. کابینتش میگه وای برا کار تا بیم ببرو بیو گپ تا بزا برا. نه خب ببین دیگه راست میگه، نه خب میگه برای یک سویت به گفته تو بینگش تو بین کشاب کنی. این آدمی که رحمانوف الکای نمیوک دو دکتو در بین نمی جمعیتی که ما را به سواد میگن، به علم میگن، یعنی ما استاد ان شاء الله. نه برادر روز ساعتش میاد پیدا میشه پیش الماس پیش میاد سلام میگه برادر من همو کسی بودم که من همین دایم مثلا گپ زدم. این کار یک برادر نقلی برادر هیچ وقت ایودی من نمیروید، هیچ وقت. کم تر در سر ما بزنه بعد 20 دقیقه 20 سال بعد 10 سال بعد در این سر ما کم تر اگه خیر رسون کنم من پیدا میکنم برادر همین خیلی انسان بودن. نه مرحمت ملت، نه میگم ملت بگیرین سایبی کنین با عقلتون دانشمندتون، خودت برادر بگی ملت سایبی که سلامت باشین. کی درسین برادر الماس بیو سپارکو برداریم. سلام علیکم. سلام علیکم. چاپلوسی بچه را برادر الماس. روز خیلی روزی چاپلوسای نبرمده سودیان. افکرم کمیته امنیت کم پلاتی چون کیسه یا هم پول میگیرن بعد برام ملکان 5-6 پلنشت خطی باز با فکرم دیگه دیدن که طلق نیست، رزولتات نیست. و پول قطعی کار میکنم و به پول کار را میکنیم. وقتی خمون مثلا دل خمون حکومت هم دید که نمیشه واقعی در فیسبوک یهش کنم میخونشون توبه کم خدا دیگه این اینترس نشیدن. تبلیغاتی که ظالم می بردن در جایی که بود دیگه این اینترس نشیدن. اولی میخزی مثلا صورت ایوب و دیبه کامیرا میگه ایو کچک چوی من برادر عزیز، ایو کچک چوی من که ما چیکو میکنم مرا مخالف از برو اگر معرفی کنن اینترس میشه ایش تعریف دوره یا که درباره اگرش گفت کچک چوی ما چیکو میکنه میبره برادرای من تبلیغات میبره. همین ایدیبه که من تکراری با تکراری میگم مردمی که شاید ندونین ناامید دارم میگم ایدیبه علیک السلام باش برادر. ایدیبه که اونو میدیبه که انم خریش شده کو خیلی گوش کردیم از تاخیر داشته باشه تو کودکای نازویدگی را یا برادر عزیز همو کسایی هستن که باید ما را معرفی کنن. خب یا برادر عزیز بفرما. علیک السلام و رحمت الله و برکاته. برمت برف خارش کرد. سلام علیکم. اندره بفرمو. بچه هفته نمیشید اینو چی بلاش بزرگی باشه. عمر ابن خطاب بفرمو. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. الماس برادر با پیش، فقط با پیش. تشکر. یگان مایده زد نخود نی با پیش فقط. سلامت باشی. تشکر. زنده باش شیر نر. دستگیری شما برادر عزیز. یکنیم 1600 نفر ما را داره تماشا برادر عزیز. بمونه لایکاتون پدیلیت بکنه. اگر شما ما را دستگیری بکنه ما هم برنامه پیشنهاد میکنیم به مردم. به همین خاطر
دستگیری شما پیشروی ما برادر عزیز. برادر مجاهد سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوب است برادر. من برادر جمشید که چند وقت میگم صحبت کنیم. برادر جمشید خیلی خوب است، سلامتی خوبه، خوش به حالت. تشکر برادر، بفرما گوش میکنم. زنده باشی برادر عزیز. سلامت باشی. ما گفتم یک بار هم صحبت کنیم، همین چند روز 3-4 روز برآمد کردیم، شما رو ندیدیم در برآمد. صحت هستی؟ خوب هستی برادر؟ همین یک چی پرسیم، همون برادر عثمان و برادر سلمان و این برادر حسین همین جا هست باشن، اگر یک خوب باشن همین سلام ما رو برسونشون. خیلی دیگه چی گفتنی بدیم؟ خیلی خطا دیدیم شما رو، بسیار دیدارتان خوشحالیم. صحتان خوبه برادر رو؟ انشالله ما خوبه برادر عزیز، خدا شما هم ساز باشین. سلامت باشین. موضوع چی بود؟ ما اومدیم راستی گپ در اومدیم خونه، گفتیم دیدیم که رفته حالی لایک هم نموندیم، راستی گپ سراسیما شدیم، خطا دیدیم سراز داخلی شدیم. آد انشالله بریم لایک زیر میکنیم. این برادر الماز ما خطیش صحبت کردیم، هم شما موندگی بدیم. موضوع چی بود موضوع برادر الماز؟ آواز تو نیست صدات. خائن کیست برادر عزیز؟ موضوع همینه که خائن کیست؟ انسانایی که ما را خائن میگن اونا خائنن یا که در حقیقت همین ما خائنیم؟ ما خودمون طلب کردیم، با امروز برنامه پیشنهاد داریم به مردم که یک کار میخواهیم بکنیم. اگر شما تاجیکستان اگر دموکراتی باشه، اگر مردم برای دموکراتی من آواز بتین، من میخوام یک کاری بکنم. امروز ما را خائن میگن، با همون خاطر میگم که همون انسانایی که ما را خائن میگن خائنا کیان؟ همینا مردم باید باش الماز باشه. دقیقه برادر عزیز، امیدوارم که فهمیدیم منظور برنامه را. در مسئله خواهیم برادر عزیز فکرتون میگفتیم برادر جان عزیز. در استریم کدومی که هست پیشکی بوش که برادر کمی هست پای خواری انتظار باشی، برادر از فکرش میگه ان شاء الله و برادر دیگه داخل میکنه. بیا برادر عزیز در مسئله خواهیم برادر از فکر میگه خواهیم کی در همین فکری واسط فهمی شما برادر جان؟ خواهیم حتی این خاندوار میشه، خواهیم همه میدونه خواهیم کیه. خواهیم همون کسانی هست که زمین وطن فروختگان در درون وطن در اومده خودشون مثل وطندار حس کرده، همین خیلی مثل تورت بوره یک طرف بریده فروخته سیان. خوینا همینا ایده دیگه کیه؟ کسی که زمین میفروشد، کسی که به مردمش خیانت میکنه، کدامه که مثال در راز که مثال این از طرف مثال اون خوینا مثال این چیزا رو آوازا میکنن به همون واسطه تلویزیون‌های خودشون خواهیم گفته شما رو خواهیم میگن. یگان جا راست نمیگیره ده که برادر به فکری مو تروریست میگه احمق باره اومده. تشکر زیاد فهمیدین فکر نظر ان شاء الله که ما خواهیم نیستیم. تشکر زیاد برادر. ویدیو شما رو کدوم که خواهیم میگه و تروریست میگه، ما رو همینجا همچون تروریست میشناسن در روسیه، برای که یک احمق همین خیلی گرفته ما رو به همین تروریست نشان داده. راست دیگه یگان قدر قیمت نداریم دیگه. همین خیلی دست گشتیم نمیدونیم خودمون احمق برادر. او احمق امام شریف شرحمانوف نام داره. تشکر زیاد برادر عزیز، سربلندی و سلامتی. امیدوارم که هر وقتی که برادرم بروزای نزدیک این دورین در پهلو شوست. خدا نگهبان باشه برادر عزیز. الماس دیگه و انسان دیگه برادر که ببین زنده باشه برادر عزیز. تشکر. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تکای جمشید اکا الماس. سلام علیکم. سوالی ما اکا همین خیلی که من دینا خبرها رو تماشا کردم اکا همین پارلمان میگیم، نه پارلمان، پارلمان روسیه در این مومنت در تاجیکستان قرار دارن. همراه پارلمان تاجیکستان خیلی فهمیدی منظور ایو که کنترل دست پارلمان روسیه داره، همکاری گفته. من همین یک چیز من برادرها در ایرانم که اوزی همین روسیه پچکا آدمو را دپارتاسیا کرده سن. هم خیلی ها؟ بله.
اما بروند یا که نروند همی کسش که قپیدن در امو راسیا فیمینیست امونس شای کسی نباشه ای حق خودشون دفاع کنن بعد دیگروش که در امون گرد وانوشون هستن بس یک بدوین شما رو هم یا جدا کنین یا که در برش بسین سویگی کنین که همو اقلان گپ زده بتونه و همو امونسی که هست ببینه که بسیارین گپ نزنه دیگه گپ تون بگذاره به خاطر که با بعض دیگه آدمات کامرا بکنین دیگه آدمات تو را حمایت کنین که همین چیزا هر چیز زودتر از بین بره و که به خدا قسم هر روز تا روز راست میگم به خدا میبروین مردم مرده رفته سه پچکا ای به حساب ای آخی امورا مادر زایدگی میبرن جنگ روی میکنن آخی بخیزن بس به خدا قسم و قدشین برین ایودا در امو بری پدر مادر خودتون با آب رو بمبرین که در اموجا با 2 ساعت زیادترک نالتون بکنن که جدتون نکنن خونی جگر نشوان که ای بچه ما در مرگ چیکو کردیسه ای وای بچه بسویبون گفته خیلی همی آخی نه ایرو حقیقت آخی به خدا بوده با نامی الله میزنه ایسید میبروی که مردم مرده رفته سای با همش مالی در همون مملکتی که قرار دارن که حسابی که صاحب نداره یا که صاحب داره که او را تو پیدا میکنی با خدا بعضی مردم که میترسن که همه ببروین که در افیرو یا که در همین چیزا خیلی اگم معلومات دارین اگم مرده را صاحب شا کفتیسین ببروین همین با خدا میترسن که همین دام ببروین که قطعی هم بگن که فلان آدم مرده صاحب نداره که میبینی در هر گفته هم گپا که سایت های خر خینگل دینگل پینگل گشته سای و سوم کار کرده سای نه ما سوم کار نمیکنیم ما را ای بچه جمع گیر کنیم بس به خدا بخیزنه پول مول تا نایسر تا میمونه این مردی دنیا را بیچی ای بچه تاو خورده سای چپراسه شده سای شما به خدا قسم رحمان و فعبرات کرده نمیتونین دیوانه این چی به خدا لگیش نمیگیره توغری ای بچه هممون مرده سیم ای بمبرین در هم بر پدر مادر که همون با آخران لحظه ببینه تو همون یا بچه داری یا نویره داری یا چی داری هم وصیت نصیحت تا بکنی آخی ای بخدا توی درجه را به ایمان و به منطق و به فهم و به مقدسات میگن که ندارن بخدا ندارن هم مقدسات ندارن معنای مقدسات معنای دین معنای دموکرات نمیدونم به خدا قسم اکای است زنده باشی برادر عزیز باش یک دقیقه همه وقتی که خانه خودت گشم یک وضعیتی برادر وقتی که خانه خودت خانه همسایه این هم در دولتداری امروز هم خشید هرچند هم که خدا جزیر کنه این حکومت اروسا مردمشان حکومت چکی وقتی که در داخل وطن ما باریخچه ولیانی کلان داره ارمیش ده هموجه های حاضی ما تایره میگیره هم دسته دکن دیزیشه برای دف کنه حاضی ما تایره که مهاجره روان کنه نه که بر میگردیم میم سر خانه خمانون صاحب خمان کی جواب میگم برای آینده سازی وطن و ملت این عملی شریفش رحمان فکی پدنالت گناهگار اساسی این نمیای مردم هر چند که شما نمیفهمین نمیخواین روسیه برین زندگی شیرینه پول در کار زن فرزند نکه ای او دا بالا میسته که برای خیمه دا قدیزان کودکات زندگی که او روزه که زندگیت خوبه میبره در همین اوکراینه در بین 1 ساعت نبوچیدی نه پود دیگه میوانه کلت ندست میلیون جامعه شمی پوتین برد دمی اوکراینه چیکار کرد باشه دقیقه برادر از ایبا این برد تا حاضره به نام و به نشانه اینان ببین یک رژیم هست یک رژیم پوتین که با فرزند خودش رحم نکرد با ملت خودش دین خودش هم عقیده و هم هر پهلوی که میبینی رحم نکرد تاجیکا فکر نکنین که کدام شیطان میبره پوتین در میجو تولد شده پوتین
پوتین یک پدنالت دیگه رحمانوف دا بطاره. برادر از سلامت باشی باجم وقت مردم تیم انشالله بود در دیگه افیرو میدروی برادر عزیز همه جا گوش باش برادر عزیز ما برادر عزیز میتونیم 2 دقیقه مردم وقت بتیم دوستی عزیز همین برنامه وقتی میدونیم التماس ما نمیخوایم که شما را برانجامی که بگیم ما را اطاعت کنید دیکتاتوری میشن نه که درک نه که پس این پرده چند برادر دیگه باش برادر عزیز چند برادر دیگه برادر عزیز کی چند برادر یک برادر از اون میخواست صحبت کنه. خب برادر جون عزیز آخر سخن تا برادر از اگر بو کتاب خارجه بود دیگه برادر داخل کنیم بیا کتاب سخن همیا کی دینا امی استوریا فهمیدم حقیقتی استوریا کی امی مردم که طرفی روسیه جنگ روان کردن میشوه اونو همچون پوشش میاس استفاده میشوند و وقتی که میخوان بر بگردن میترسن به خدا قسم نقل میکنن میگه بعضش کو در هم درون جنگ تر میکنن پشت پیش تر میکنن میگه قفو میگردن کو که به خدا قسم میگه ای قفو کو اینا پشت کلاش کو میگیرش خچون مردم خچون اونمو گواردیا خچون اونمو سالداتو خچون نره با دو قسم جان تون شیرینای بله برادر عزیزی چیزو به هم معلومه خدا نگهبان باشه ان شاء الله الماس برادر که دستریم این برادر خارج که زنده باشه برادر تشکر زیاد و در دیگه مقصد صحبت های آینده به اشتراک کنون بیاد توی سر الماس که دستریم برادر عزیزی بیا اپراتین داخلش کن سلام علیکم امجات خولیگان یک طرفدار رحمانوف سلام علیکم سلام علیکم و علیکم السلام اکا الماس سلامتی خوبه تشکر اکای جمشید زنده باشه هر دل زنده باشه تنها با پیش تشکر ما خیال اسم چو همینجا ده پاپاتسانسکی اکای جمشید پاپاتسانسکی فقط تمام پاپاتسانسکی چیستا پاپاتسانسکی کردن نکنه برای ما استفاده برای چی برادر از استفاده برای که در بین مردمان بچه‌های و شاید فهمیشون رو نگاه میکنی معامله میکنی سوسو میکنی همون کسا را نگاه میکنی که همون فضای همون چیه بود همون زبان هم بفهمیش هم هر چند که نمیتونی او را تفهمونه برای که زمان عصر شغلکه زندگی که زت مسافر چیدگی آخی نه که باید کاری کنی که اون دلش بیا معامله کنی همون را مقصد یک کم ترک بفهمونیش همین قدر ما مسئولیت داره که میگیم خیلی پاپاتسانس که چات کار برای ببینیم یا هم معنا که کم تر موتیوات سمت آدمایی که مثلا همون خیل هستن هم با همون گپ ترک ما برای قمیص خود را استفاده کنیم برادر الماس سلامت باشه برادر یک تشکر کردی زنده باشه که دسترین برادر از بیا داخلش کن خراسان سلام علیکم برادر السلام علیکم و علیکم السلام برادر خوب هسته تینجی تشکر همه موضوع شما رو من نگاه کردم موضوع شما خیانه چه خواهین کیست خواهین کیست بله خواهین گفته ما با فهمش خودم همه رو گفته میتونم خواهین گفته همه آدمای هست که مثلا من خودم رایان نویه خراسان هستم در ما یک پخش زواد خطایی ها دویم فرمای گو همین 3-4 ساعت سهر سوید میتن 3-4 ساعت بیگاه اینه که روز تو بیگاه شو تو سهر هم فرمی گو زواد پخش ده سوید هست ما قدری گو و دمیزاد قدر ندارم انا خواهیم گفتم آدمایی رو میگن که سوید هست نیکن نمیتیم بله باید ما یک کار کنیم که مردم باید ما یک کار کنیم که در درون تاجیکستان یگان شعار قطعی یگان چی بنویسیم یا برق یا استعفا یا پروست استعفا رحمانوف نمیدونم در یگان صورت پیچت کرده در استعفا همه آدمایی که در سر حکومت هستن استعفا با همه ها ما چخیل بگم مثال در لبی دریا ما تشنهیم او خورده نمیتونیم از دریا یا دو روز پس اگر هم که رفتم گیرم یا دو روز پس هم او هم خورده نمیتونیم بله من همه رو در شما خاطرستان کده میگم همه قگل داشتیم سلامت باشید برادران با پیش خدا نگهبانت سلام علیکم اثبات یعقوب سلام بفرما حسن موحید فرما Кто по моим шамановка, блядь? Салам алейкум, бифармо. Все сапоги куда дели?
خوب عالی. موحد سلام علیکم. الماس گوش کی را داخل کنی همون را نامش تکراری میگیری بعد میگه اول نامش چه تلفن اوست نیست نه که میبردوریش نامش میگیری میگه گپ زن نامش میگه گپ زن برادر عزیز خیر باشه بیا برادر بعدی را داخل کن. اثبات یعقوب سلام علیکم. انی خوب یک جوی موحد بفرما برادر عزیز. موحد هم نیست. مهاجر بفرما. سلام علیکم اکا اوضاع هسته؟ سلام و علیکم السلام بفرما. برادر شما سوال داشتم گفتم شما همتون آیا حزب نه تو یکی شما گروه تون بود دیگه برای سوال گروهی داشتم نه با گروه ما اصلا دیگه همه مخالفان یا اینکه مبارزان همشون یک جای یا که نه یعنی یک فکر ده هستن همین یا که نه همه متفق سرنگون کنیم و بیمه دولت مردمی بسازیم. الماس مرام روزیم که امو باشه برادر کوبس کو همین برادر سوال شد تا اخیرا بعد تکو چی میخواد برادر سروسی من نشه الماس باش تفتی کسل مزام نیست ای کو باش من یاردم بهتون کنم برادر چی میگه مقصد جناب اینه که اینا نگاه کنید اگر که مثلا ان شاء الله همون دست شد مثلا یگان تا شما سر قدرت که اومدین مثلا پرزیدنت اگر مویدین کبیری شما مثلا ان شاء الله مثلا سروازیرش یگان محمد اقبال مثلا در دیگه همین شما هم رنگ اولاد بری رنگ همین اموالی بری همون خیلی میکنید شما باید که نه تو آدمای راستای مهاجر برادر از بس برادر از یک پهلو گفتی پیش ما برادر از همه وقت حرکت سوال تا دادی جواب شو انتظار شو که از گابی سومشه با وقت مکمل سلامت باش برادر از ببینده فر نداره اینجا آشکار میگم کدام حزبای گروهای قومای خش تبورای او دوستاشای بعد اینقدر جان فیدیوی ما برادرای من دوستای من پس پرده آشکار میآیه و این کار رحمان و فنی اینمی علاقه ما درکش میکنیم بدونه که ما با خش و تبار زن فرزند و کار نداریم همو دیناستی را که میخواه بسازه بیا دگیرش خشه و کریپیت کنه و مستحکم کنه بازم آیسته ملت غلام میسعود کنه با پیدا میشه جان مردو پرتسنکا شیروی نرکی فر نداره بارگاه اشکار میگم کدام حزب گروه های که ای کی جای تاجیکستان هم باشه میخیزیم این دفعه رامروف الحمدلله روز تو سرنگون میکنیم ترم در هم داخل وطن ای داخل وطن برادر عزیز من در همین سخنم جواب میتم انمی قلبی مدای نیتی مدای من هم عمل میکنم انم را سرنگون میکنیم ما برادر عزیز دفعه حکومت بعد است میاد باید مردمی باشه که خلق آزاد زندگی کنه بگذار برادر عزیز خلق گوش برادر عزیز خلق برادر عزیز خیلی بگیم میلیونری که هر کس میخواد خیلی نباشه مهم آزاد باشه شکمش سیر باشه در خانهش سویت داشته باشه جای کار پول داشته باشه کرمانی رسخود یک زندگی انسانی داشته باشه او کسی که این فکرها داره که ما جمع بشیم و میم با یک کار دیگه میکنیم دنداناتونا میرزن رو ساعتش میگی میم بالای ملت ده خطونا پرچوگانو روبر میگیرن بعدا غوراتشون میکنن سوال تگرفتی برادر از جواب شم جوابی سوال تگرفتی تویست گرفتم باید سوال دیگه بسیاری ها میگن که مثلا مهاجرای تاجیک بسیار باید 3 میلیون مهاجر شده فرایل نه همین روسیه هم دولت مثلا کلونای مهاجر داره قرقیزستان ازبکستان لبای دولت مهاجر داره اگر شما بگین همه مهاجرای تاجیکستان فرض میکنیم این همه قدر مردم چیکار میکرده بود تاجیکستان شما فکر کردین که مثلا 3 میلیون اگر تاجیکستان بره واقعا من تاجیکستان آدم خیلی میگه باش برادر عزیز باش نیوکو در تاجیکستان برادر عزیز ما اوران داریم تیلا داریم الماس داریم سنگای قیمت بها داریم برادر عزیز هزار چیزی هست که این پدنالت رحمان فی کروساود به سعود همون را میکنه خام میفروشش باشه همون خامش هم برادر عزیز این حق ما و شما حق برادرایی که اونمو برادر عزیز در 10 میلیونی که داریم کو بسنده که برادر عزیز که بخره راحت کنه یک زواد و فابریکه بسازه زندگی شبینه شما خیال نکنین که اون 3 میلیون در اینجا موجود داری قشد اروپای قشد انگلیس در قزاقستان اوه
چی میشود که همین رحمانوف رفت همین گاش رفت یا گیجو میوان میخرن. میفهمید برادر عزیز؟ همو وقتی که فرعون سرنگون شد یک قومی که مثلا خطی حضرت موسی بود همو چی گفتن؟ گفت آزاد باشه. نه گفت چه خیلی آزادی الکه بی دیناس یقتی برد ابدکش پدرش باباش غلام، پدرش غلام، مادرش غلام، خوش غلام کرد. ای همو سترکتور غلامداری نبرآمد. وقتی که گفته کش پیغمبر که تو آزادی برای کن قفای زندگی چه درک بگیم حیران ماند. گفت چه خیلی آزاد. اما فرعون مقصد دید که آخی باباش همی خیل اولادش همی خیل همین رحمانوف خدا سرنگونت کنه که سوال یعنی برادر همو قصه تاریخی بور علماء در سر ما آمد که تا گیجور دل شکسته دل خنک کده مردم که میگه 3 میلیون ایوز میگرده میره آن یا یک جا میوان جای خوب خوردنی. فکر کنیم برادرها که این بسواد کردن قشر جامعه این نمیای. برادر عزیز دل خنک نباش. در وطن ما چیزایی هست که با ما مردم از ایبرن فایراد میکنن که در کشور ما کار کنین. خب برادر عزیز یکم آخر سوال تنش برادر جان از فرما دعوتتون سیاسی میشون. نفهمیدم برادر عزیز. دعوت مثلا نگم سیاسی میشه مثلا مثلا خیلی این گوش کن برادر عزیز. همه دعوتون تو ما فهمیدم برادر عزیز. باش برادر عزیز نکن. همین مردم خودش کدام نمود دولت داری میخواه هم دولت میشوه. مردم هم از سواد نیست. شما باید فهمین که مثلا آدمایی هستن که مایلش تو الماس باش. این منطقی بس برادر الماس بس تک این منطقی سوال نیستای. بله برادر از مردم بس سواد نیستای. نه که الان بس سواد و بس سوادش بیا در خانه خودش زندگی کنه، زندگیش خودش بسازه. یک خانه مثلا کنه را میخره که خانه سوختگی را میگیری برادر عزیز. اول تی چی نداری، نه مبلغ داری، نه تکنیکی چی نداری. یا مدت هم جای شولچه پرتای زندگی می کلونکا میکشی، بعدا آیسته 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 همون زندگی تا میسازی، ترقیات پیدا میکنی. خب ما نمیتونیم گفته که یک گروه بگه که ما خیلیش میکنیم، یک گروه بگه خیلیش کنیم. مردم خودش برادر زندگیش مهم. سرحدان برادر عزیز تحت محافظت باشه که دشمن یگان جا در اومدن نتونه ما رو خلالدار نکنه. ما نان مربی بخوریم بین خمون آیسته آیسته بسازیم خمونه. خب برادر سلامت سربلند باشین. ان شاء الله برادر در دیگه صحبت‌ها با انتظار میمونیم. خدا نگهبانت باشه. من خوب خب زنده باشین. خب الماس که دسترین برادر از کو مرحمت که مهاجر خوش اومدی برادر عزیز. این برادر ما این نیست. یا تا انگلیسی نویسته این نومد امیما میخائیل کارلیون. بفرما. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. سلام و رحمت الله. همین برادر الماس یک سوال داشتم. همین جمشید وقتی در روسیه بود پوزیسیون خودش گپ میزد. پوزیسیون خودش زیدی همون دولت گپ میزد یگانچ طلب نمیکرد. سوال با شما الماس. همین دولت برادر شما را آزاد کنه زمینوی شما تیا شما ای کار دست میکشین یا که نه؟ نه من یک 2 سال پیش اگر میکرد من دیگه گپ نمیزدم. نه که دیگه خوب میکنه نمیکنه و کاری وای. من روزه برنامه خدمت دارم. من تا نیام رئیس جمهور نشم در تاجیکستان مبارزه من پس نمیکنم. میرم پیش. فهمو. برای که دیگه خیلی گپ نمیشه. خیلی کنه زمین متین اکم آزاد کنه. چی کنه؟ برای که همین جمشید گپ میزد وقتی همین تویرده بود گپ میزد یگانچ طلب نمیکرد. من میگفتم که برادر ممکن یگان ماشینش گرفتن یگان چی یگانچ طلب نمیکرد گپ میزد آزاد در همین روسیه بودن. جمشید پروستا برمده دیده که مردم از ظلم دوره رحمانوف برمده گپ زد. اخی انسان گرفتگی چیزیه رحمانوف اخی آدم نگرفته. اخی کی الماس همون خودت که گپ زدی ما خیال کردم که شما همتون جبر دیده این. من خیال کردم زد شد. اما جبر دیده نیست برادر عزیز. آدمای هستن که واقعی اگه کارش که نیست رحمانوف داشت وظیفه‌اش پر لگت که اما پروستا دیده که مردم ظلم دوره امروز برو اومده گپ زده است. این نمیخواد. مقصد شما کاندیداتوراتون در همون پارتیا شده نه تاجیکستاندا؟ بله. پارتیا بعد وایتون چیزه پارتیاتون ده؟ همون رویشتون چیستون؟
کدام وای سوهده لیبرال دموکرات آزادی و عدالت ما میخواهیم که در تاجیکستان 24 ساعت سوی داشته باشه مردم. میخواهیم تا سین 18 ساله 500 سومانی بگیره. میخواهیم که 50% مهاجر را کم بکنیم. چخیلی که رحمانوف گفت که 600,000 ایکو برای 300,000 تاجیک باید من جای کار در همین 4 سال رئیس جمهوری باید بسازم. جای کار تامین کنین. بله. 500 سومی برای چی میتین تا 18 ساله را امیر؟ برای چی؟ برای که چوه دیگه دولت ها میتین نگاه کده برادر عزیز. من درباره همین چیز یک تره گپ زنم روشن کنید. همین حکومت میگه که حکومت نه چاپلوسا میگن که همین شما چی خدمت کرده در همین دولت که میبروی که گپ میزنه. من کنش نگم خدمت نکردم در این دولت به من چی داده؟ مکتبم داده، سویتم داده، دانشگاهم داده، چیم داده که امروز حکومت از من چیز طلب میکنه؟ من میخوام در نظام بیارم که یکم برای فرزندای ملت بتیم، بعد از فرزندای ملت طلب بکنم که بچه ها من شما را کلون کردم، خوندم، دخترت بیپل بود، مکتبت بیپل بود، اگه امروز بیا در یک معاشی که معین بیا در دولت خدمت که من این نظام میخوام برادر عزیز. اما مرده که من 30 سال پیش گفت که من یک برادر تراکتوریست دارم ایش که ندارم من عباد میکنم با نشوه که فریب کنیم و الماس باور کنیم. برادر عزیز اگر اومدم فریبتون کردم من رحمانوف نیستم. من سودیا را من انتخاب نمیکنم. سودیا باید عادل نباید باشه. سودیا بیاد من نگیره سود کنه تمام مردم بخیزه بگه که برادر الماس تو همیشه در این همیشه وعده دادی آورده ما تو رئیس جمهور اونجا تو همین کارا بد نکردی چه خیلی خودت وعده دادگی تا پیش سامانی برای کشالم کنی. قبوله؟ قبول. بسیار فکروی روشن. جمشید برادر خودت چی فکر داری این مسئله ده؟ کدام مسئله ده برادر عزیز؟ همین مسئله که الماس گفت فکر خودتون بیان کنید. ما با بسیار مقصد فکر نظر الماس هرچند در صف مبارزه من راضی نیستم برادر عزیز. از تجربه مبارزه خود میدونم که الماس اولی بسیار جوی هست که نباید او گپ بگه نه طلب کنه و نه پیشنهاد کنه. اولی مسئله هست که من راضی نیستم خطی برادر الماس نه که او معنی را نداره که الماس دشمنی میگه. من دشمن الماسم. برای چی؟ برای که در میدان سیاست، در میدان مبارزه، در میدانی که با مردم آشکار صحبت کردن گپ زدن، ما که وقتی که اومدیم در پهلوی برادر ایدوره زیلا شروع کردیم بود کارو برای بگیم نافهمایی، کم فهمایی، تجربه کم بود. از فکر میکنم میبرم همون صحبت هم روزو را تا او روز دیگریش. برادر عزیز اگر که برادر الماس هاز هم ایدئولوژی در سرش و پیشنهاد به مردم میکنه و حکومت طلب میکنه و چی میگه ای همین شروع که نکنه نه روان نمیرسه با او قولایی که امروز مردم را زیادتر بفهمه درک کنه. خب وقت تجربه نشون میده که آهسته اگر که هدفت پاک باشه برای خدمت به وطن و ملت باشی روز ساعت شما رو برادر از آشکار میگم که همین الماس یک گپای زاگی خودش چه خنده میگیره نه که او معنی رو من الماس ابا برام پریکول کنم بخندم که یک گپ شما داوج الماس پازیسش چند بار ایواز کرد آخه پازیسش ایواز کرد. باش برادر عزیز سوال دادیم برادر عزیز گفتم ما شما را می جواب از گرفتین شما که انسان آزاد برادر بعدن برادر عزیز تجربه نشون میده. ببین برادر عزیز پازیسش ایواز کرد برادر عزیز همین برادر پازیسش ایواز کردن ای اگر منظور دو باشه که طرف حکومت ازشو چیکار یگام انسان برادر از حقش نخورد ترماش نکرد سویچ نکش یک کس در فضای اینترنت آزاد میبروه فکر نظرش میگه. خب چیکار میکنه نمیکنه برادر از عیناً هم قدمای هسته که همین انتخاب کرده رفته سای. میفهمی برادر از چی گفته سام؟ تجربه روز به روز برادر از ان شاء الله دیگه میشه. در مسئله برادر از گفته که طلب نکرد جمشید طلب نمیکنه حکومت که شما مقصد برای زمین و برای سوزو گفتیم برادر عزیز ایجاد ما این برادر الماس اشتباه میدونم که وقتی در مقابل یک ظالم قاتل برآمدی برادر در زندان مقصد زمین تگرفت مادرت فشار می برادر عزیز اگر که میخوای که در بری برادر مبارزت باشی آزادی 10 سوتیق زمین خطا طلب نکنی رژیم آزادی حق 10 میلیون وطن تای رحمانوف تابل با طلب کنی اگر که با فهمی شما بگیری ببرین سوال دیگه برادر کنین. برادر عزیز چیزی چی کسه بعدا
از یک دقیقه برادر بخشش من تلفن گرفتم. Здравствуйте, слушаю. Бечора кому зажег, да корай. Охрана чай. Алмаз. Био хай برادر چیزش که مالک دونی گابون شو الماس بیو دیگه برادر داخل کرد. سلام علیکم. الو. بفرما. الماس خیلی الماس. تشکر. الماس همین تر چی به مالکی اومدینی چی؟ چیکار کردی زیر بچه؟ ای تیک توک زدم سرت که این بود در درون یوتیوب دایده اومد در اومد. ای مردا. یا زده سر کرده؟ ما ترسر کنم. من هر روز در تیک توکم حوزی پراموی نامه بینم. حوزی خوبی. من ترانش شما را بلوک آگیم چند نفر را نمیتونه من دیده. حوزی پراموی فیر در تیک توک رفته است هم در یوتیوب هم در تیک توک. برای چی بلوک کردی؟ برای خوانه داری گاو زدی. برای کشوکش چی در کنه برادری عزیز؟ من نمیفورم با شما دشمن باشم. میوید اقورا دشنام همین چی در کنه؟ ما تاجیک همه بچه ما یبان ملتی دیگه نیستیم. خود ما هم تاجیکستان چنین پشتی ناخونای اینو باوایمون دشمنی داریم. برادری عزیز من یه برنامه دارم. همین برنامه من انت قبول نداری. تو نمیخوای که فرزندی تو 500 سومانی بگیره. تو نمیخوای که دفتری فرزندی پیپل باشه. تو نمیخوای همین چیزا. فرزندی ما 500 سومانی فرزندی ما 1000 سومانی میگیره هر ماه. امام علی رحمانوف میتیش 1000 سومانی. امام علی رحمانوف خیلی در تاجیکستان زندگی نمیکنه. ما در آسیا. من میخوام که تو در تاجیکستان فرزندی تو 500 سومانی بگیره. الماس ده قلماز باشه دقیقه. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم سلام. نام چیه برادر؟ نام شورا. برادر شورا تا. تولد چنده؟ تولد ما 91. زنده باشید برادر عزیز. به امو ترق پرق به امو یک آداب و معاشرت انسانی را ما دعوت داریم مردم که حرمت عزت اگر معقول دست برادر عزیز روز جا کروبکه میگه میگیم قنات به خدا مرا بو که الرحمن رو فهم میکنی. من جز نام رحمانو گرفتم. ما سوال دادم حقی من سوال میتم. گوش که تو مرا نمیشناسی من تو نمیشناسم. ما زیاده 3 ماه شده من نه الماس نه یگانش تو چی بلنگه زنگ زدی گفتی که دودر دهم اجا مبارزه رو اقرات میکنه. مرا شناختی؟ کدام لنگری را؟ نام لنگری ما دودر لنگری هم شورات نمیدونم اینو ما گپ زدی. لنگری بلوگی را؟ تو دودری هم ردنوشی؟ من ردنوش نیستم من یک بچه هم. باشه دقیقه همون کسی هستی که من تر زنگ زدم خیلی توجه کردی فهمانی یا که من چیز میگم تو مرا وقشه زنگ به صدقه نیو که همون کسی هستین که خدت لنگرید ایدی بیگ خیلی او آیو بود خودشدگی های این همی خدت 100% اول واسه چیزی که من گپ نمیزنم لنگری شاید ایزا پیسا بعدن ببرن روانت کنن یا که خدت همون کسی هستی که تو نمیخوای قطیمه مقصد نه گپت بلند بره نه پس بره با اتاش تو که از بزنت قسم میخوری با مادرت به خدا همون کسایی هستین که یک چند قپش بهار بود که شما را علاقه آوردن در رمکایی که فهمیدی گوسپندگو و تلا میکن در همونجا شما را جا کنی سردن اول یا دقیقه باش قب کن شما اونم کسایی هستین که این امجاز برو مدین برنامه تو نمیه که کگ بوده پیش خطم رو میسین زیدی مخالفان نه که کسایی هستین که شما را حکومت مجبورت که ایسا میدانم نه که ما بگم برادری از چیزا تو برادر عزیز هدف سلیمه نیستی چی باید تهمت میکنی زنگ میزنی اینا ما گپ میزنی اولون که ما 3-4 در اینترنت نیستم گوش که فیروت لنگری را ما در مسئله که تو گپ زدگی حقورت کدگی که قطعی کی زپیسو تا دارم فهمیدی چی گفتگی رویم کدگی نمه شخصا تو را
ما انمی برام مقابل مکازی ایدی بکدیدی ایدی بکدی اولش ای بدی او سخنای که تزدگی که روز با چهره برای او زاپیسو ما در کدای چی گفته قطعی حساب افسانه نکنه که برای چی تو برای اینو ما گم بزنی که هولون که ما 3-4 مجله در اینترنت نیستم ما دارم زاپیس را که تقاطی کی افزاگی اقرات رگی بچه مخالفه زاپیس دارم کوبوک بس ببه خانه حلال داری خانه حلال داری سوال به کوبگو خانم حرام بگو پروردگار جزیرم کنه بگو هیچ خط درباره مخالفه اقرات اشام شو که نیستم بگو با تلفن گپ زده که دمولات قسم یاد کم اینجا اوخی ما همون نه اوخی نه نه گوش که بچه همو دیونا نه بگو که خانه حلالت که اگر حرام گشته باشه که همی گپ در ما گوش که در روسیه گوش که برای دلیل دارم حجت دارم گپ میزنم ما او چیزی که گپ زدیم تو بگو که فرق ندارم ما که اومد دستم رسم من لنگرت و لنگری همین مرخ کیای گوش که همین مرخ کیای گفتم فامیلتای هاندالا ما را گوش که مرخ فامیلتای ما اولی ترا تحقیر نکدم برای فهمیده که خپیدمت که در جای ضعیفته دارم خپیدم نمیتونی یگان چه دست نمی برای چی کدامش که ما را حقورات کده ما در لذیت کده ما لذیت کردم چی با ما در لذیت برادر گوش که نه اگر تو شخصیت گوش که نه تا اگر شخصیت عادی را میگفتی کو دا او گپ زنی من گوش کردم ده همین آوازی تر از صورت ما شما گرفتم اگر گوش که این میدان مبارزه این میدان بلابلسو نیست تا اگر شخصیت کو نمیگفتی کو من بات کار نمیم تو در عموم گفتگی ما فهمیدم یا که در عموم تاخیر داشتم کردین اما بگم این همه چهرهت که ناجی آشکار شد کو براسن امرو بگم که ما وقتی گوش که در روسیه زندگی میکردم یا از کنم امیر آواشم کشم است همین وقتی ما در روسیه زندگی میکردم هم خود دواره کو خیلی گابزن شبکچه دار کو نه اما تو این نبودی در تویر بودی استریل کار زدی با صداوا در نیامده چپانا پوش باید تا قطی کی سر کزادم قطی کی قطی نمی ما گیم شاجت در تویر زندگی میکردی والله قسم ای زور تو انم حکمت حکمت به هر شوخه میبره شما را یک ککت بر رزم در جز نمیکن ما ترا بگم که روز ساعت شمیا کو برادر ما کیم که نه ما یک شوخه ملتم تو او تغییر داشتم در روز ساعت شمیا کو شبکچه سرخ بگم که شو جا میگردونی فهمیدی در بین شما دامه باقل گوش کنه هست کسایی که ما قطعا گپ میزنم صحبت میکنم اکا میگم ما مجبور ما را دیگه نه که تو تغییر داشتم کردی کو تغییر داشتم کردی گفتم لنگره که فرزندی ما را دکسی اپاش اونگو صورت چنه برو ای حرام ای بناموس الماز اوش ای دایو جهپا خواره گوش رو صورت دختر شب رو آوردم من رفتم گفتم اروی مردکی نه سکه صورت دختر این همه بروری هر کار دختر کرا دختر المازا بودن بازم خیلی بیس یامینوت بیس رحمان زنی مردم قطار چی به طرف گپ نمیزنی مایدان گوش کو ما اسمو میکروفون شبکش الماس اولی روز ساعت شما کوم گوش کو رحمانوف چند قدر خوار پرا برورده بناموسشون میرسه تو یا الماس یا کورا کات در شخصیش برو فونجبال حقی تای برادر نه که شما را هم خیلی کدستان آورده سن کو کاگ بوتا با اختیار خودتون میسن تا مجبوری تا هم کسی هستی که میدونی که دانم روسیه بگردی کوجا تو یگون فولبینی مردم فولبینی اخی دایبر تو دام دارم که کی تو کدام نمود انسانی دایبر ما چی داری تو برای چه اینو ما گپ میزنی که ما الان که تو قطعی وابشه اگه مشکلی ندارم برای چی انا به برادر عزیز دیدی خلاصا میم که وازی تو اومدی صحبت کردی ما جواب دانی نبودم اصلا با کرسول نمیکشویمش با نگات میکنم ما با برادر عزیز خط تماس میگیرم یه دقیقه باش میباری خطانم
بلاگ گوش کن بلاگ دیونا برای کی ما اینو گپ نمیزنم دولت بخش میپرسن بین جمعیت تام رنگ انسان از یک کار اردمون هم جزی من چلا ما گرفتیم طرفیت تو نه برای کی تو فقط هم جابو که مردم این همه جمشید در حق ما تهمت همه قسم که خانم بگو حرام که من در عموم مبارزه را تاکید داشتم که اگه نیستم مخالف را فقط بگو خانم حرام بگو همویش که مرا لذت کردگی من رسیدگیمش حقارت کردگیم برای چی ترا نکردم برای چی ترا تحقیر نکنم برای چی ترا تحقیر نکنم برای چی دیگران تا نکردم ایشا گم که همه جدا تو ما کلمه که همش زن و فرزند و گفتگی و جمع گوش کردگیم همه قبول کلمه همش تو استفاده بردگی نیستی همش که در درون تیک تاک مرا لز میکنم بازن شونا بگم چی میگو اینا پدنالت بده اما اوچت گوشت میکنه زن داخلی الماس باشه دقیقه چی گپ شگک بستک ای کسی هسته که ایرم کم کم ایو طرف تینوتش کردن ایرم من نزدیکا دوستش میدونم گفتن که جمشید این همی کراچ کو پولوش یا برنامه را گرفتگیان باید همی ای پیش خودش یک با باید برای زیدی شما گپ زنه گفتم برادر عزیز نشه روز سوال شیم بیچاره ما سرعت چه برو نامشه دربارش گپ زنیم خوب نمیشه برای که ما چلچور از تروش کار میکنیم در میدان گفت مثلا زاپیس روی میکنم زاپیس شروع کرد این میره سرعت شروع کرد تغییر داشتم ایتاشون میکنم فلانشون میکنم این میادم همه را قرات میدونم قرات که اگه یا دقیقه باش الماس من دمش نگرفتم باشه برای من امی آدمی گفت که من گفتم برادر این نمی سگت این گفتن که سگ همی ای همین سگ همی کار کردگی ای برسونش که من گفتم برادر از قطعی خودت لنگره گفتم که تو فکر چیه من قطعی یکم دشمن ندارم بدی ندارم گفت نه گفتم برسونش که ما کارش نداریم وقتی که بزنی برادری من اپا و خواهر برادر میرسه بدونه که اپا و خواهر زنی و زن یا برادر اپا و خواهر و اپا و خواهر کزیه شاید ناموس یا برادر باشه در همین کارا دست درازی کیسه لیکن ما نمیگذاریم اون مرزه برسونش که پراستا همین کار عاقبتش چی میشه برزید خودت تمام میشه بین منطقه باز همین جا تیار داشتم باز رویت میکنم میگفت که خانه حلالم حرام بود که جمشید در قیمت تهمت کردگی نمیکنه برای چی من اصلا نخواستم میره که من قطعی آدم اصلا که پیش راش بگی تاخیر داشتم نکنه برادر عزیز کارش نداریم جمعیت اومدی در میدان اومدی مرد بچه‌ای ایو بده ای بنوت پسیخ شدای ایدی بکده روز نداره دسته فیسبوک از دسته کمیته امنیت نمیجی خدایان شه میدان اومدی چند برادرو تا میدونم به خدا قسم های بهاری ما اومگی ما مرد بود که شما را جمع کردن باید در مقابل ما بنام خطون که گفته پیشتون گام میزین میدان اومدی مرد بچه‌ای دوامش بده استنابید نکن با تام دمو در کاری سلامت باشیم ما تاخیر داشتم نکنم دیگه نفر داخل کلمز تمام بله لنگری همینجا سلام علیکم لنگری بفرمو برادر عزیز وقتی نام تو نمیگیرم نسته کو استودیو میبرورم تو برای که استودیو از این دید نکنه وقتی نام تو نمیگیرم التماس پیوست کنه سلام علیکم و علیکم السلام برادر الماس برادر جمشید خوب هستین تشکر زیاد برادر بفرما امو روز امو галубои дигара кира аюба тамошо кардам эфирша як аз дуромад ба худо қасамай марда ай овозуш маълумае ки мардаки калонсолай нами рӯи рост тӯҳмат кардесай устод абдуллои нурӣ худо раҳматиш кина мега ки ба чашмои худам дидам ки кӯдакҳора дар он давра яки ҷанг дар даруни мазуд партофта ки ба чӯб дастошон вақти биро ва одам вақти зурш меяд дастош хеле чӣ мекуна кусни боло мақсад наҷот меда ва чӣ мекуна ма гуфтам охи ираби ма ҳама қакадам гуфтам пайвастшам бо гуфтам охи фақат аюбу одами хуби неста одам конкретно одамам нестай баъд дар бораи ами ки азиз номаш саиди тортанак меган саиди тортанак дар тикток ҳама мешиноса گوی خدا اوید گو سوزه که میجوشی شیر شمیخ ریوی بعد
خب برادر الماس مالی همایی بیا گپ شپ بزنه برادر بیا اکی الماس بفرما برادر جان امی کی ما حیران شدم ده امی نو احمد کریم اورز دیگه همو یک زبس که پرفه تماشا کرده قریب یک ساعته میگه که روشان سیابو اوجه پگونا گرفته ده پرا زده دکونش یک بچه بزباله تو مردک شدی میدان برآمدی تو چی امروز با خطا ایزار خیلی رشته بود روش خطا ایزار خوش ولی ایران میشنوه همو احمد کریم ما ترا تماشا میکردم در افیروی گروه 24 محمد اقبال ما به خدا فخر میکنم که چنین جوانو یک تو مرد بچه هم نبوده تو برای وطن نرفتن تو امروز خسته 180 گرادوس خطا تو داده مردک وقتی در راه مبارزه برآمد اینا مردکوی نیورا میگن اینا یورا ناتوری موجود میگن نگاه که مثال یعنی اکای جمشید برادر اکنه میدونم ما کلانای مایده خیلی برادر مردک در مسکو بود در همه جا گپوش هم میزد مردک باید نیتری وقتی که برآمدی زد خود نزد عقیب تا دیگه چینک نگردون خسته میگه ای روی کیم سلمان شمسی و روی اینمیک شیم نمی همه گروه ها را چکردیسه ما میگه اول نمیدون آمدم او خوب میشید که این روز می رفتم خونه اکه نگاه که او اکه خیالش کده که امی مبارزه تمام یک سال حل میشه یک کتند میداره تا دیوانه و دیگه مثال دیکتاتور را ببین مبارزهش چندین سالو میزنن انشالله قریب آمدگه تو چی داره 180 گرادوس خطا تو دادی سلامت باشین برادر جانو اینا ما زنده باش برادر عزیز خدا شما راضی الماس یک دقیقه داخل نکه باش من چرا بگم ده چاپلوسا کسایی که روانتون میکنن مجبورتون کردیسن برادر و دوستا بسیار تا میدانم ای روسیه این زندگی میکنین نان حلال فرزند شما نان حلال فرزند منن ما بگم تونه خب بلاگرها همه شما نامرد پس نیستین ما دارم بسیار با شما را میدونم که در شخصی من دوستین میدونم که میگن جمشید این خیلی دینی و دنیوی یک چی تون میگم التماس تون میکنم خواهش تون میکنم همه کاری که ما کردیم ما بگم شما را برادر را فرزند داره زن دارین همه کاری که ما کردیم بر دیده و دونسته طرف الله رفتیم اما الله ما خاموشکنی رفتیم لیکن عقلی بروین در مقابل ما که همه الله ما هم داریم از شما او چیز ندارین برای که ما بی اختیاری آمدیم به این جانبازی ها از شما را مجبور کردیسن خاک پاتون میشم التماستون میکنم نبروین بگریزن رسیه جای دیگه برین نابود شین نکنین این کارا اولش پروردگار رسواتون میکنه شرمنده تون میکنه بعدن هرگی جایی که زیدی مخالف زیدی این ملت گپ میزنی مردم عادی بالات نفرت میکنه شمود میبینه نفهمین میدونه که نمجد رحمانوف با ناموس با زندگی با حیات یا انسان بازی کردیسه من او کارا نکیسم این مردم الماس نکردیسه دیگه برادران نکردیسن رحمانوف قد ساختارش کیسه خب شما مسلمانین شما فرهنگ دین میگین داریم دیده و دانسته یک قوم پرچوگان چیکارتون کردیسه خودتون عقلتون میگیره خدا بزنم همون کست هستی میدونم که زیدی ما گپ میزنی اما مادرت خطیمه تماس میگیره گریه میکنه که بچه ها مجبور میکنن اوی دشت میریزه در خونتون قرآن درس میتد اخترکوی همسایره خشته برات بجایی در تاجیکستان لیکن تو زیدی ما میشپی ببین تا گجور هم مردم آوردگی فضاش تنگ کدگی ما خواهشتون میکنم زورتون به حداقل زورتون نمیرسه سلامت باشین همین چیزی با پیغام هم کسایی بود که منو درک کردین الماس دیگه برادر دستین داخل کن بله برادران عزیزی من سلام علیکم بفرمایید علیکم سلام سازه نمک هستم تشکر خودتون شنوس میکردن ما خیلی یکی که سمو ندارن وش الماس با فکر ما که خودشون چیه ترا میگه جمشید نمو چیه
سلام علیکم و رحمت الله برکاته. برادر عزیز داخل شدین نصد نمیدونم سلام دادن خیر داده باشین علیکم سلام داده باشین چیکار نه من برادر نام جمشید اکا جمشید گپ ندارم نوع ما محمد اشناسایی شدم خودتون گفتم که خیلی دمیوتا بسیاری بعد گپ چین میکنیم چین دو میکنیم خود دکان گفتی تیپ شما هم میکورا سر کردن و مقابل الو رفته استنو истекестен агар шумо агар ҳамин хекапа шиннаӣ бошен ки алов ҳеҷ вақт ба одамизод залал надорад дар он ҳоле ки одамизод худаш ба алов даст нарасонад агар алов ҳамин хел боша и атак бигирем алов и як чизи табиатие ки набарот фоида дорад ба одамо пас шумо барои чӣ бар зидди алов рафтестед саволта бародари азиз ҷавоб мегардонам ки агар рӯз ман шухасозӣ кунам дар масъалаи алов ки дар киҷо зарал дорад дар киҷо фоида дорад бародари азиз вақти мо намераса манзури ман ҳамин кӯтомик ман буд ки раҳмонов бале бародарҷон раҳмонов хича ба ҳамон алов муҳофизат кесай хоб бо шухасозӣ мекунам алов ӯ паданалад ярроқ дорад силоҳ дорад артиллерияшу самолету тамоми кори қувваш имрӯз ба аловай ки ай болои сартам мезана мекушад ай бартам мезана мекушад дар рӯтам мезана мекушад хонатонам мерава мекуша ҳар ки ҷое дар хориҷ дар кор шуа пайдо мекуна мекушад ба тариқи алов ӯ маъноер надорад ки як ҷода алов сӯхтасе мардум роҳат дора ман мерам ӯ алова хомӯш мекунам бародари азиз мухтасар бародари азиз намқа ҷавоб дошт дигар савол таб бародари азиз дошта бош агар дигар савол ҳаме ки шумо гуфтем ки мақсад шумо ӯ алове ки ҳама мақсад роҳат дорад шумо ӯро куштанед пас чаро дар тоҷикистон чандин ҳамо ҳамтарафҳои ҷаноб ай ҳаёт давоми зиндагӣ доранд агар шумо ҷаноба дар пӯсти ҳамин хел чикада ай сари қудрат гирен шумо барои бисёр нафаре ки дар тоҷикистон ҳамин хел давоми зиндагӣ доранд алова куштагӣ ворӣ мешин чӣ гуфтанед чӣ мегӯед омода чӣ ақида доред ман ақидам ҳамин бародари азиз ки бибин ҳамо алове ки дар гирдаш якчандта мақсад парчуган дӯзд имрӯз роҳат кесай ба зану фарзандаш истироҳат кесай мо бародари азиз математически мегирем плюс минус 2000 ёки намегирем 2 миллион нафар имрӯз омада дидау дониста мо ҳамагӣ 10 миллион бошем ҳаққи 8 миллиона поимол дорад бародарҷони азиз дидау дониста даъватш кесем гуфтесемш ки и кора накӣ як бародаре ки мияй ино 8 миллиона ӯро мея ҷои гарм бите шикамша сирки соҳиб шаб насад либос бо талаб дорем даъват пешниҳод ҳар коре ки айдаст онуса кардесем ҳамо 2 миллион парчугане ки дар бари раҳмонов боша агару ҳамин кора бикунад 8 миллион и фикри ман ҳақ ва ҳуқуқ дорад ки бихеза ӯ 31 сола ҷои гарми ӯро ҳаки хинакиш кунаву бияй 8 миллион гарм шава бародари азиз мантиқӣ аст савол ҷавоб меё ки не бале бале туғри ман саволма ҷавоб гирифтам раҳмат бо як савол буд ёдамам буромад рафт чӣ савол буд ҳамин хеле яхе вақт меяд дежавю мегаира ёдам буромад бо як чӣ гуфтанӣ будам шумо ҳамира медонед ки ай шумо пеш ва баъд ай шумо ҳамин хел мисли шумо одамое ки бар зидди ҳукумат мехезанд сёра онҳо ҳамин хел гап зада мемонану ҳаракат намекунанд манзури шумо бародар аст дар сафи мо ёки баъд ёки собиқ чира шумо мехоҳед бурга бародар аст баъд аз саволи ма ҷавоб гирифтан ман мегӯям ки ман дар кадом сафам просто мақсад шумо медонед ҳамина қабул медоред ки пеш аз шумо ба мисли шумо одамҳое буданд ки бар зидди ҳукумат ҳамин хел гап мезаданд дар пӯсти ва ё ҳақ гап мезаданд лекин ва ё ҳамин хел гузаштанд рафтанду амал накарданд ва шумо ҳозир дар мобайне ва баъд аз шумо ҳамин хел мисли шумо одамҳо мешаванду гап зада мегзаранд мераванд зинда бош я дақиқа алмаз бош бародари азиз бош 8 миллион там хеле бародари азиз ҳарчанд ҳукуматӣ ҳам боша ёки мантиқӣ меан савол ҷавоб алмаз бош бародари азиз бибин бародарҷони азиз дар майдоне ки мо шумо мақсад зиндагӣ мекунем амал кору фаъолият мекунем ҳама бародари азиз ҳама шумо шида наметонад ҳама ман шида наметонам ҳама алмаз шида наметонам ҳамин 3 нафарам гузор ман ҳамиҷа як далели зинда биёрам ки барои мо шумо осон боша бародари азиз ӯиш ки дар муборизаҳай дар ҳукуматай хато кард
зарал ро овард, баъдан бигем қоил шид, даст кашид, توبه کرد در پیش پروردگارش در پیش خلقش فرق نداره در بین اون مبارزه‌های مکر میکنه هیلا و نیرنگ میکنه بعدن انسان میشوه اویش که در حکومت های ما برادر عزیز شیر انسان خوردگیم درک میکنیم که وقتی که انسان دیده و دانسته میگه من اینجا خطا کردم نفهمیدم نمی خیبت برادر عزیز ایرا برادر عزیز بازم مسپرمش به همه ویکتوریا که ملت های بگیره مقصد برادر عزیز چوره شبینه من شخصا برادر عزیز زیدیو نیستم که یه انسان یا خطا کرد یا که ایجابات اوجا گذاشت مثل کریم رحیم تاجیکستان خیلی بسیار مکرو که بازی کردن من برادر عزیز زیدیو نیستم که حتما پگاه حکومت دالیش او را برام بکشان ترمز زندان همون پارلمنت که ملت میسوزه برادر عزیز آدم بساط با عقل میه بگذار برادر عزیز خلاص ببرورن نه که من زیدی جا برادر زدن کشتن ترمه کردن نیستم اگر که فکر ما باشه برادر عزیز این خیلی پرچوگانایی که خیانت در مبارزه هم باشین بگم تو این برادر سوالش بسیار منطقیه در مبارزه هم باشین در داخل مبارزه کنو میکنین و حکومت هم واسط خبر میرسونین اینفورماسیون میتین در پنالاتی میکنین اون طرفش هم جاتون کرپیچ زواد سیمنت زواد ارماتور زواد جایی که این قدر رحمان وجود جزیر کرد نابود کرد مشتور چپا کرد چیکار کرد ای دست مهنت شما ساختمان میسازه منزل میسازه که مردم فرزند کودکان بران زندگی کنن این فکر آزاد من برادر عزیز ولی هر کس فکری آزاد داره ما خیلی جواب خوش رو دادیم ما قناعتمند هستم لیکن یک جواب انی قبول نکردم تو مقصد همین خیلی بدگی و همین خیلی میرود مقصد شما با همین گپ راضی هستین یا که نیستین ها یا که نه با کدام گپ برادر عزیز مقصد پیش ای شما همین خیلی نفرایی بودن که بر ضد حکومت گپ میزدن حاضر شما گپ زدین بعد ای شما با دیگران گپ میزنند و عمل نمیکنند همین خیلی گپ زده میگذارند میروند من برادر عزیز یک چیز میگم آخر سخن من خود در میدان مبارزه ایم خود یک معرکه مردمیم خود من در افیر برادر المازم خود شاید برادر عزیز تو دعوت میکنی دوستاش میاد 5-6 نفره هر کی جای قدم میمونه سخن میکنه برادر عزیز دینی و دنیویش من برادر عزیز در کار و بار عمل کردار رفتار خودم جوابگرم در نزد پروردگارم در نزد همون قانون کشوری که باشه من زندگی میکنم فرق نداره او کدام کشوری برات من برای عمل و کار باره کزگه نه در قیامت بخم جوابگری میگیرم نه در بین مردم یک دیو مسئله برادر عزیز من وقتی که رحمان و سرنگون شد که رب دف شد ملت وضع شد اینم آشکار میگم مردم من طلب یگان وظیفه ندارم برای من علم سواد ندارم طلب من همه که در وطن من در کمیته وزارت رادیو تلویزیون برادر عزیز عدالت باشه که من خدمت آزاد است کنم برادر عزیز خب گپ ندارم برادر گپ 100% من در گپ خودت خوشم با یک سوال دیگه داشتم مقصد شما پیش همین خیلی آدما را مقصد چه بگیم طرفداری خودتون جمع کردن همین خیلی آدما را چه بگیم گفتن همین خیلی چی خودتون جمع کردن پیش همین خیلی یک شما حرکت کردین که همین خیلی آدم جمع کنین همین را با واسطه خوب با گپ خوب با مملکت تاجیکستان رسونین حرکت کردین بله برادر عزیز نه به اون راهی که برادرها دوستای ما در سابق این رژیم به خوبی هم فهموندنش به انسانی هم فهموندنش به مکتوب و نامه هم فهموندنش جای شماد که دیگه دستا برآمدن 6 تا قطعش مشورت کردن که عاقبت کار نمیخواد خونریزی شوه آدم کشی شوه میفهمین برادر عزیز با جای بد صحبت هایی که گفتنشون که چی در کاره که بوجت پول خلق پول یک کودک پول یک کمپین فقط میگیری به طریق کمیته امنیت روان میکنی خارج او آدم تو گسیسه میگیری جای خوی بهترین او آدم تو مقصد ماشین هم مثلا این رسخات کلان در خارج که میره یا انسان ضرر میرسونی در حالتی که او انسان تو برای ضرر پیش رسوندنش این مملت در این داخل وطن شکمش سر که نگاه بینش که او یه نفر در جا 2 نفر خودش سرش هم به آبرو شرمنده میشوه
همون گپای زگیش پشیمون شدم میگرده و وطن اگرم که نیایا دیگه در مقابل تو رژیم گپ نمیزنه. این رحمانوف چرا انتخاب کرد برادر عزیز؟ خدا شاهده حق ترا، حق من، حق برادر، حق کساگرو برادر عزیز بس چند نفر همی قاتلای مقصد وزارت کار داخله کمیته امنیت همه را داد برادر عزیز که برین ایش شکار کنین، برین اوش شکار کنین. میلیون مردم برادر عزیز دزدید در مقابل مخالفاش. میتونست که در حالتی که 4-5 نفر برادر از برامگه پیش رای همین را بگیره، اگر علم میشید سواد میشید در حکومت ظالمانه همون شقای مردم از زندگیش خوب میکرد. ما هم 4-5 نفری که بدیم اگر که بر روز اول میگن ما را که نمیدونم 10 نفر مخمون افتامس که برادر از شرمنده میشه قد برادر الماس گفتم تو دیونه چی تو یا که گاز داره، سوئد داره، او داره، پول داره، ماشین داره، راه داره. یه بچه 5 نفر مونیم یا که 6 نفر هیچ کموش مونه کسی برای حکومت برای خلقش کرده سای. الان حق و آزادی شما به زندگی خوب شما برادر از در نظام قدرتی زد در سر مخالف شد. انا برادر از داخل چی گفتنیم که سخن درست نشه برادر دوج انتظارن ما برادر از دیگه خطی رژیم یگام خیل مسئولیت صحبت و چوکنیم نمیکنیم. ما علاقه تصمیم اونات گرفتگیم سرنگونی رژیمی دیکتاتوری ظالمی خونخوار امروزه رحمانوف به دست ملت با دعوت برادران. سلامت باش برادر عزیز. سلامت باشی برادر. در واقع اگر گفتنیم که بسیار وقت میزنن آخه برادران میگن که مقصد ما در هر چند در خارج مملکت میگیم در تاجیکستان این خیلی نیست او خیلی نیست میگن آدمی که میدونن در تاجیکستان هم راهش میوه. ما گفتنیم که هم خیلی آدمو دا همون خیلی آدمایی که در دست جناب کار میکنند همین خیلی طرفدار همو میتونن فقط در تاجیکستان کار کنند و یک مبلغ خوب آورده زندگی کنه. خب برادر جمشید برادر الماس خیلی که میگن ما لیچنا بسیارو شدیدگیم بسیار همین خیلی مثل شما رو دیدگیم که گپ میزنن گپ زده گذاشته رفتگیم. خب دپوستیم ما امید نمیکنیم باوری داریم که شما همون آدمایی که همین گپی که گپ زدین و همون را در عمل اجرا میکنید. این نباشه برادرت خدا نگهبانت باشه. من مردم ببینین مرا همون جمشید شریف مقصد معرفی کردم همون هست مر همون فامیل را ماندم. من اومدم زندگی که مهاجر بدن در بدری خاک بسری در اروپای ما. من همین قمه گفتم که مردم اینا درجا بگیرین بجا کنین زپسه بمونین. الله شاهدی بته روز قیامت بعدن مردم شما را برورین. من همون کسی هستم که هر امکانیت هر راهی پیدا میکنم در مقابل این رژیم دیکتاتوری ظالم رحمانوف. من قفانشینی را بخدم بیناموسی دیوسی میبینم. این فکر نظری مای. خب نه سال برادر از 23 نوامبر روزا بود 23 نوامبر برادر از من 9 سال شده این میدان است. من که اگه نیستم طریق زلو یوتیوب فیسبوک در بر برادر و برادر هر کی جای برادر من در برش رفتم در مقابل رژیم رحمانوف. این برادر راست میگه الماس. کسایی بودین که منطقی صحبتی بود که کسایی بودین الله خورتون کنه جزیرتون کنه عینای مبارزه اومدین زندگیتون خوب کردین راست والله قضا زنین مردین با کمک مبارزه با کمک برادرها زندگیتون دیگه شید. امروز کم ترک روزش بود کم ترختون یک نشون دادن که زید رحمانوفین برادرها رو ندیجه دادین موتیواسیون دادین با گفت خودتون اومدین در میدان. روز ساعتی که شکمتون سر زندگیتون خوب شید که جا شیدین. حرام تام باد همون نانی که در فرزندت میبری میتی او مزید فرزندت نیستم لیکن حرام دته بود که استفاده کردی حق یک برادر پاکت امروز حرامت بود باید برگرد میم که زندگیت خوب کردی. زنت بگذارم این خانه مرا بشنم مادرت بشنم برادر پدرت که سوالت بته که بچه جان صاحب خانه ماشین زندگی خوب دکمین کی یاردمت کرد ای کدام ایدئولوگ اومدی با گیجا اومدی راستی امروز او برادرها در گیجان تا گیجایی باید برگم حرامت بود کوین باشین در گیجای باشین نباشین. سلامت باش. این برادر کوین بود خشو پخته سوال شد ما فهمیدم الماس دیگه برادر داخل استریم باشه گرم عزیز بوار که در استودیو آدم جوته بود من پارت افت وقتی استودیو آدم بسیار باشه ختمه پارت میگه برو تو الماس یک الماس باشه دقیقاً یک الماس جان استریم تازه میکنی یک بار برادر خفه نشین. این سیستم کامپیوتره تازه میکنه برادر عزیز بعدن دعوت برادر عزیز بخشش باشه همین خیلی مسئله تکنیکه بازم برادر داخل شین. خب الماس جان بیا برادر داخل که ان شاء الله صحبت میکنیم. بیا بخدا نمی آدم همه آدم کمی بود ما را کراچی فهماش دی چی را میخواست بگن که اولا مشکور سوالش نداد. تا خب بفرما. سلام علیکم. علیکم السلام. سلام علیکم. سلام و رحمت الله.
چخیلی بابا جان علیکم السلام. زنده باش برادر عزیز. امیدوارم شما خوب میگذاریم سر موضوع برادر از خیلی سلامتی خوبای بابا جمشید. تشکر. این اینترنت پروردگار خدا نگه خوین امام رحمان یک دیگه میشه همین آدمای همو ما یک بچه وعدتی میشون ما پروسه صورت منشون رو میتم که پروسه نمیخوام برای که ما 12 سال در مدرسه میشون ما ایمون برآمدگی من وعدت پچق میشونی باور کده ایشون. خب ما برای گفتم قضیه شما یک برام یک سخن کنیم شما باشه. خب اگر فرصت صورت منشون میشون نه برادر عزیز یک چیز لازم الماس باشه دقیقه این آدم کلان سالای برادر عزیز نور دیده تاج سر ما هم شاید دودر میدونیم و فرزند میدونین ما خاک پای او کسایی که امروز خطی موان این زندگی و ایدئولوژی ما را قبول دارن این چونین برادر عزیز ما هم شما را دوست می‌داریم خدا از شما راضی باشه. ما فهمیدیم در دل برادر خدا نگهبانت باشه برادر عزیز به غم و به آیده صحبت کن. خب برادر جان عزیز اینم رحمان و ملت چه تا کجا را خسته کرده الله خورت کنه مردک امروز برای گریه میکنه میدونی تو دیگه برادر دستل کن. سلام علیکم. و علیکم السلام. نازنین خوبه سلامتی خوبه؟ تشکر. من یا مهاجر. بفرما برادر عزیز. خیر ما همی میگم که همی خداوند تنجی امانی رفتی از همین دولت تاجیکستانی ما و همه تنج باشه ساق سلامت باشیم. ما همیشه سلامت بس الماس مزه هم نیست گفتی چای بخور همه جای در کاری میگم الماس چی که باشه اونجا برادر از همه چی گفتن ابن شما ها قریب کی ها زنده باش خدا نگهبان باش. تشکر زیاد. من یک سوال داشتم جمشید. بفرما برادر جان. همین تاجیکستان ما چند باشید همین صاحب دولت بشه در همین تاریخ ما اگر ما بگیریم یکم دور بشه. ببین برادر عزیز استقلالیت ما همین یکم بار داشتیم همین رو به دست آوردیم نه که استقلالیت نیست خو یک مکر کرمل نه همین در اصل همین تاریخ تاجیکو همین چندم باره همین تاجیکو که ما صاحب دولتیم. تاجیکو برادر از دور ساسانیان و دولت کوشانیان بود برادر عزیز. ببین استقلالت که ما پرچم رو برداشتیم و ما اکید آزاد شدیم و ما دیگه وطن داریم ما اکید راهبر و پیشوا داریم این یکمونه برادر عزیز. وقتا بگیم سرحد نبود فارسا مثلا سرحدشون کلان بود سمرقند بخارا تو قزاقستان تا کجا مردم زندگی میکردن میرفتن فضای وقتی برادر از وزیر فرق داره 13 هم باره برادر نه که 4 بار خشروش کرد 4 بار خشروش خوردیم همین 100 بارم که اگر همین دولت داری کرد آمد رفت برادر من تاریخ شناس نیستم برادر عزیز. ببین این کاری که رحمانوف آورد کرد که برادر عزیز این لبای تاریخ زش رکورد زد در تاجیکستان در شیطانی دماغ کی رکورد اینا ما همین بسیار وقت برای همین 90 گکتاری بدخشان میگه فقط کو اینا 3 میلیون کوادرات بود همین سومونیون نیست شد کو یک کس یک گپ نمیزنه 90 گکتار گیجو 3 میلیون گیجو خیلی که اونجا بحثی های قطعی او باینکی نمیشه مثال او زمینی بحثی بود گرفتش بعد همین مثال میگه سویت و جای کور نیست سویت نیست همین نماده دیگه مثال سویت هم بود کور هم بود همه چی بود کو نکی همه بهونه yok جمع چی یه دقیقه باش این برادر شناختم خوبی سازی برادر جان از خدا شفا بده. ببین برادر جان نیاک برادر جان بله دنیا خودش سپارای خب قانون او دولت یاش میگه من نمی زمین ده یراق پیدا میکنم ارتیلری میزنم میگیرم جا زندگی میکنم اوش این دلیل داره وطن و مقصد خلق وطن ما خلق ما دلیلش همیه که رحمانوف زمین سپار نبود تاریخی ایمان نبود باش تو
меброй ошкор чеҳраи касифи золимона дар хок бурава Рамонов то ин фитнаро оварда сари мардами Бадахшон иқа киштан ҷанг кардан мардама иқадар ами хунрехтӣ мебромадӣ бародари азиз бародари азиз ман медонам ман бародари азиз медонам хатима дар тамос медонам бин бародари азиз манзури ма чиye ки агар ки ҳақиқӣ буд қонунӣ буд намерезонди хуни ягон каса мебромад ошкор ҳамура нишон медод чо канарко буд як маслиҳат қатъи мардум мекард ҳами се вилоят буд мақсад Бадахшон вилояти Хатлон ҳами Зарафшон як хулосада меомад мештан ба савдо ба ақлои ҳамин минтақо як хулосада меонанд ки хуни ягон бародари Бадахшони Хатлони Зарафшони нареза ягон модари Бадахшони дига модаро ойдида накунанд хоб агар сари спор бирем бародари азиз ки мо чанд бор шикаст хурду 13 15 16 бародари азиз у таърихай ҳози дарди мо бародари азиз Раҳмонови касрати касофате ки имрӯз тан дар бадар кард марам дар бадар кард саломат боши бародари азиз худо нигаҳбон боши бародар беҳтарин бародаре медонам зинда боши бародарҷони азиз ташаккур алмаз ки дастрин бародар тарафдори Раҳмонов атай бардорем шукум салом алейкум салом алейкум ва алейкум ассалом сози ака саломати хуба ака ҷамшед сози тенҷи алейкум салом ва раҳматуллоҳи бар зинда боши бародари азиз умедворам шумо хуб бошем бифармон бародарҷони азиз гӯшт мекунем то ҳамтаи нанависем шумо намевардорен одамон омати хуба матенҷа бародари азиз бахшиш боша худо шоҳида ами ин стрими алмаз хича партофт мард одам бисёре бародарҷони азиз нури да тоҷи сар хоки ҳар як пой бародару дӯсту ҳамватанон мешавам ки ин мо имрӯз ба шумо ниёз дорем шумо ба мо мефаҳмӣ ҳамон рӯзе ки ман нон наём бихӯрам бародари азиз ё хонаи алмазам ё тра занг медиҳад бародари дигара бародари азиз ман нон надорам бихӯрам мара даст инчунин шумо бародари азиз дарк кунем бародари азиз интернетай миллиони инсоне бародари азиз ҷото намераса намешава ҳар як бародари азиз бахшиши мара қабул кунем накунем немияй бародари азиз фазои интернети фазои мубориза мефаҳмам 100%. Хоб бифармон бародарҷон ба худо гапто надорум ба пеш туратон зинда боши бародарҷони азиз тоха бифармо баъди тоха мурод тиёритуна вақте мегирам бародарои азиз ана алмаз нав кора туғри кади бародари азиз бале анеми кора мегӯй бародари азиз бифармо дига бародар интизор бош биё бародари азиз ки тоха бифармо ки даф блокет менам аниқ алло аки ҷамшед ман хита нигоҳдорумешун бародари аз салом алейкум биё бародари сари ман хоин ватанфурӯш диз бобо ҷамшед ман хита нигоҳ гап нест бародари аз ман ҳамиҷа бифармо гӯшт мекунам телефона да заряд мондам бародаро бахш бош кам тарҷум мондам биё бародар ки вай интернеташ сиз буд партов чун бурнат бирафт ка фазои интернети яказ салом алейкум салом алейкум ва раҳматуллоҳ ва алейкум ассалом сози хуби ака ҷамшед саломатӣ хуба ака ҷон ака алмаз ташаккур коро хуба ака зинда бошем бовар ки ифтихори мо шумоем ба худо ака ҷамшед респект худода гап надорум ба худо ҳамаи записота гӯш мекунам бовар кунам маладеси гап нест чӣ гуфтам бародари азиз дастгирии шумо да мо дар кора бинем ки дастгирӣ дорем мо барномаҳоро ҷадидтар мекунем бо қавитар мешем пештар мерем иҷоям бинумш хирсанд мешавам бозами кор давдум кора бас кардам ам як гӯшка истам ба пеш акаҷонам хаста набошӣ мо фақат бо шумо бубин бародари азиз зинда бош ташаккури зиёд мирғои ко мебурем гап мезанем падана ғалатои даюсои ко яхлит медурем гап мезанем билай худо бутарсину шарм надорем на свет дорем на об мебиран рӯшун сиёҳ падана ғалато тарафдорӣ мекунанд бимбирен айрӯсуна бахш мебира хай зимина додан оли кому занта метан изо намекашин зимина додан мегин бо гап мезанем падана ғалато беномуси ахили беғайрат баъд ҳамун лангариро гуфтаниё лангари агар гӯшка иста бошӣ май 25-ум гӯшка брат хайр ду қаб ин бача мефаҳмидагӣ кансо кучо дар қадар
گپ بود معقول نشد. برادر عزیز بخشش باشه یک دقیقه باش برادر عزیز التماستون میکنم من در دروی او چند نفرش خدید هم دوست برای مرا جای ششه که من همین انسانو برای دیگه کار بار پرستایم یک چند کار دگیم بازم من او خطی این من برادرها بگم تون التماس یا شمپیر میونه سالم بسیار یا برادر عزیز بالاشون برنامه حکومت رحمانوف های برادر عزیز بفهمین شما برادر عزیز التماس خواهشتون میکنم پیش حاشیه رفتن شخصیت انسان یک خطاب کردن برادر عزیز اگر من همچون دوست برادر یک مبارز قبول داشته باشی من شما را میگم من شاهدا دارم من زپیسا دلیل دارم که مجبور شون کیسم برادر عزیز مجبور کنیم شما نمود تا بتین که کاغ بوده پیش خود زیادی میبرم اگر دیسی میفهمی برادر عزیز ایران مودا که ما ای مقصد که او ما نمیش نشیم هم قشلو قایق یک جواره رو لطف داده این خیلی بفهم زنده باش برادر عزیز آخر سخن چی گفتن این دوستی از بفرما برادر عزیز دیگه برادر قبول کنیم خاک پاد میشم برادر جان آدم بسیار ای بیا آخر سخن فقط شما سلامت زنده و سربلند باشین فقط با پیش خسته نباشین ما فقط با شما بخیر و قسم اکثریت بچه‌ها با شما نمیشه دمو هم استوریکو در کار میکنه همش قدی شما تا که بسیار روز یا خیر خدمت میفهمید هم میترسن که همین روز تا روز جلو که همین نو ترسی بین جوانو دا چیده شد به تشییع شلو ببین برادر عزیز ببین یا چی ای ببین در روسیه از نمیکنه ملیسا میقپاد امانس میاس پزنا سترویکا اونو فیسبی پیتوخش بسیار کورای داوجا کی پروکراتوراش ما ایسر می کسال هیچ چیزو گذاشت نیکی بس یک فکر باید در سرت باشه حیات خطا گذروندی برای فرزندت چی میمونی و چی موندنی رفتنی خانه ماشین این چیزا میامه روا نمبر یک بچه‌ها دوستا برادرها نمبر یک ناموسای بگیرین ناموستون برادر عزیز خطانه پس نزنین راه پیدا کنین مکر کنین در همونجا در دوری هم عروس کاری کنین برادر عزیز امین بمونین ناموستون ایده سودین برادر عزیز که دیگه پشیمانی ندارد عاقبت شد خدا نگهبان همه باشه برادر عزیز خوش اومدید برادر عزیز دیگه برادر داخل که زنده باشه برادر عزیز خب خب تشکر خب زنده باشه بیا الماس که دستیم برادر عزیز امام علی تخموف بفرمو السلام علیکم ای کدام هستی برادر اینترنتش بیاد ضعیفه السلام علیکم و رحمت الله علیکم السلام و رحمت الله و برکاته برادر کاملا کامرا تا باید خودت خاموش کنی برادر عزیز من نمیتونم کامرات رو خاموش کنم ای نوم خی برادر عزیز مانش ای الماس سروسما نشه انو خی بموناشه مردم طرز را یک کوخنی یک شکاف نشون سه بخام شکاف اوخی کامرا تا بکن جمشید کامرا تا میکشی تو دا پایونی کسی کامراش گیرونه بالا میبروه من نمیتونم کامرا او آدم کشتم فقط زوکش میتونم کشته تمام مالی برادر عزیز بفرما کی دستیم باشه قبول با فکرم که پالی هم چیز شکشت الحمدلله بفرما السلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله بفرما برادر عزیز خواهیم کیست یکه جمشید سازی زنده باشی برادر عزیز الماس خط صحبت کنی استریمیه برادر عزیز در میدون ما بری همین اومگیم برادرها اکا جمشیدتون خوبه قمیدون اکا جمشید برادر و دوستان وطنو در میدان مبارزه در عموم قطعی مردم باشین تشکر زیاد من میدونم من بسیار هم اصلا دوستان عزیزم خدا شاید اخی زمانو کام خیمه باید بخشش میپرسم که نمیشوه برادر از خوین کی خوین بیا برادر جان امی دیدم که خود درآمدی بات کنه بیا برادر جان آزادی اکا جمشید امی خود تصور میکنم قطعی خود گاب زنیم برنامه‌های اصلاح رشوه را به پیش برده الماس آواز جاشو قطع وصل میشه برادر فقط در ماه قطع وصل میشه برادر عزیز آوازات چسب بیدن
ولی یه دقیقه برادر جان، یک جای اگر وای فای باشه، جای نقض انتخاب اگر که این سیم کارت باشه، اگر باشه یک جای در عموم پیدا که مقصد برادر است که ما بفهمیم که شما چی سوال داریم کندش آوازتون برادر جان. فرخوری سلام علیکم. علیکم سلام و رحمت الله و برکاته. اکا الماس سوزی خوبی اکا؟ تشکر برادر عزیز. شما سوزیم برادر خوبین؟ سلامتتون خوب؟ الحمدلله. بچه ایروز یک چاپلوس آمد کو؟ من یک گفتنی امی رحمان افته دارم. بله بگو. همین رحمان افت همین مردم غریب که اگر در تای برف بارون در همین خنکی ما کار کردیسم، در تای بارون ما کار کردیسم پشوکم تر ای خدا بگیره تا یک کاری نکردی که در همجا یا آبادی نکردی روز یا قطعی دومای ورداشتگی تا خدا دومای یک کس کار نمیکنه در همین خنکی همه جوانو را خنک زده با خدا در تای بارون ما کرد چی ما گریون کنه میتون در تای بارون کار کردیسم ما یا خیلیش میبرایم میگه در کجا در روسیه الماس هم گوش کم چی گفته سایتا در روسیه تاره میگه پشکام زندگیم قینه. ببین برادر عزیز الله لعنت کنه ای ظالم خچای رحمان فدا. من برادر عزیز بگم یا در مثل خدت برادر عزیز مبارزه بردم عیناً در هم دروی استرایکای خنک عیناً برادر عزیز مریضم شدم کسل بگیم اومدم توبت همین وقتی که مبارزه بردم. شما برادر عزیز کاری کنین که فضا و زندگیتون عوض کنین تغییر بیابین. رحمانوفا направление سرنگون کنیش روز ساعت شما میسای نیک سلامتی تیمو باش برادر سلامتی شما برادر جان حیات شما در دست ما و رحمانوف نیست. شما در جای هست انتخاب که برادر عزیز زندگی یک کشور دیگه برو برادر عزیز مثلا که تو باید امین بمونی. ما میدونیم برادر از امروز چند قدر شهروندای ما در کدام مشکلی زندگی میکنه حیجیت خراکش تنقیسی مثلا لباسش جای کارش خنک سرد گرم ما برادر از همه چیز رو میدونیم. عیناً هدف ما مقصد دعوت ما همه که همین شما دیگه برادرها دیگه خیلی زندگی نکنن برای نیستی خیلی بسیار برادر عزیز. آخر سخن برادر از چی گفتنی بیا برادر الماس کی اوگایش که بیا برادر خصوصا تکبزه چیکه تنا آخرین گفتنی من شما ساز باشین سلامت باشین در پناه الله باشین خدا غریبا را نگه داره. همین غریبا با پیش برین این مردم تا کی غریب میشیم تا کی آخه عذاب میکشیم بخیزن یک سخن کنین یک گپ زن داری تراموی فیلم میبرین خاطی تیم با این کار نمیشه و با خدا ما را تای قریب 2000 آدم تماشا میکنه ما را 1000 نفر لایک نمونده. برادر عزیز تا آخری برنامه را بمونه لایکاتون اگر میترسه تبلیغات باز تبلیغات پادپیسات سر لایک کامنتر چی میکنیم این برادر رو خسخان شگو خارجش که اگه نه خدون گابون باشه دوستی عزیز هر کن کس کی باشم تاجیکی مای وطنی مای زنده باشی خوبش کار داخل نکولی. خب هر کسی که نه داخل شد برای سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر دوستا عزیزی که در داخلین در خارجین خواهش التماستون میکنیم درباره برادر الماس باشین لایک تو نمونین برادر عزیز کامنتر بزنید کامنتر با منطق رحمانوف ظالم خوین استعفا ایت بزرشتیم مثلا چاپ حلوه برادر عزیز پادپیسات سکنین مهم برادر عزیز پادپیسات سکنین در پادپیسات قدم برادر دستکتوی نکنین برادر عزیز. خب در مثلا لایک تو نمونین برادر عزیز آخری که برنامه شیم روز میتونی با بسنج در برابر گپ زنیم یا برام لایک همون در آخر برنامه و هم درگاه بدن شما لایک تمه گیری. خب برادر عزیز ما نیاز با شما با نیاز با ما دارین خواهیشتون میکنیم درباره برادرای مبارز کوتاهی نکنین. ما انتظار هر یک کاری که شما میخواین نسبت ما یک خوبی دست دراز کنیم برادر عزیز ما هم این چنین دستمون ترکش طرف شما درازشون کنیم. نمیدونم عقلی هر رای که باشه برادر دستگیری کنین. سلامت باشین برادر هستیم که الماس بیا داخلش کنیم. موحد دتا موحدای موحد بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام. خوب است نازاسی نکرد. تشکر. استعفا لعنت کرده ای آقا استعفا. اکا جانشه جان سوزی خوبی اکا. زنده باش برادر عزیز بفرما گوش میکنیم. خداوند همه وقت سربلند باشه که خیلی در اون کانال نداره که اون کانال رو تماشا کنیم.
نه برادر عزیز مسئله گپ زدیم با ورگا میزنم برادر عزیز هم یک کانال دراماتیک شدگیم برای همون مقصد رول مقامات کمیته امنیت وزارت کار داخلی با چند سیناریو دیگه دارم میبرمش برای روزای نزدیک میبینین. ببینید برادر عزیز من کانال شخصی اگر بگم با کشویم برادر عزیز من امکانات رو دارم، من پیداش میکنم میسازمش میبرم صحبت میکنم. هدف منظور من چه برادر عزیز که مختصر جواب طبیعی و دفعه هم گفته بودم هر کی جایی که یک برادر میاد در میدان مبارزه آشکار پنهان در مقابل رژیم خب برای من فرق نداره او کیه، انسان تربیت داره، عقل خیرت معرفت داره. ما برادر از درباره همویم. سلامت باشه برادر. آخر سخنم شو بفرمایید بفرمایید برادر از کی در استریم مودام بسیاری زنده و سلامت باشین همه وقت که ما با شماییم. خدا نگهبان باشه برادر. زنده باشید. الان برادر کی در استریم بفرما. رحمانов استعفا. سلام علیکم. بعد برادر صبوری بفرما. سلام علیکم اکای جمشید چخش ما اکا سلامتونه. بله سلامتی ما خوبه برادر عزیز بفرما. بیا کم با پشه چسبید کن. بیا الماس نیوک اینترنت تو میخره کم داری هیچ گپ نداره. بخش باشه برادر از نمیشه واقعا وقتی مردم میگیریم چیکار کنیم. و رحمت الله و برکاته برادر. برادرم یک سوال داشتیم میخواستیم بفهمیم که آیا همین ما جوانهای موحد آیا میتونیم در حکومت قبلی که میآید مقصد اندیشه های خودمون آزاد یعنی تکفیر است چیز است طبق دینمون مقصد آزاد در دولت خودمون مقصد آشکار بیان کنیم ده آیا از طرف حکومت قبلی به این مقصد به ما یگون ظلم نمی شود یگون چیز نمی شود برادر که مقصد باز یک ملت توجیه باز همون در بدر باز همون دعوت ها خارج میشم. خب بس برادر از ما سوال من دو خارج میشم برادر صبوری اومد صحبت میکنه قطعی مردم خب چک نخواه گرد چپتونه بزنین. من میگم برادر از که دینی که ما داریم قرآنی که ما داریم پیغمبری که ما داریم صلی الله برادر صبوری صبور باش التماس کمتر برادر از گفتیم که من خارج میشم با صحبت که همه ناموس ما خب امنیت ما آینده ما در همه دنیا هم در قیامت همه قرآن برادر است. برای چی تبلیغات دینی برده نشوه در وقتی که ما مسلمانیم الحمدلله خب گذشته مسلمان بود پدر مادر نماز مسجد فهموندن سطر حجاب ریش دزدی نباشه همه در دین برادر از هیچ که پیش راه حق و حقوق گرفتن نداره در یگام حکومتی که وقتی که میگه که مردمیش میکنی نه برادر از اخی بکنن کارشون بردم میگیره برادر دینی تبلیغات دینی شبره برادر که تکنولوژی هم برام نجا تکنیکا بسازن برادر که راه کارشون نکنن که با منفعت همون جامعه باشه برادر از من شخصا طرفدار همین خیلی انسان هستم که با زبان نه مردم مقصد کینو کردن نه عمل کنن. خب این چونی خطاب برای بالای برادر دینی هایی که شما که زیاد میدونین میفهمین فردا روز قیامت من علمی سواد دین ندارم برادر عزیز فردا روز قیامت پروردگار عید زیاد میپرسه که قوم تا ملت تا گردونه تا چی دعوت و چی پیشنهاد کرده چی آیات قرآن ما و حدیث پخصد رسول ما رسوندی دعوای این دنیا انسانیت ما میخوایم که بالای شما زیاد های و نزد پروردگار سوال جوابتون زیاد های. خب پیشایی که یک کار میکنه برادر عزیز باید علامو کسایی که زیاد میفهمن عمل طریق عمل کردن دا بگذاره. سلامت باشی برادر عزیز. انا چیز یکم چه گفتن داری برادر عزیز که ما خارج من برادر کامران چند کم میمونی برادر صبوری وقت زیاد تای سلامت باشی نه یا 15 دقیقه میمونم یعنی برادر گفتن باش برادر عزیز دقیقه 5 و 10 دقیقه برادر یعنی برادر من 10 دقیقه میمونم آیا خارج شدن سوال جواب میکنم برادر عزیز به دستاتون اجرا میکنم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. کامران اگر نگوش که الماز رفتگی از داخل میشوه
ببین اگر بمونی در برش مقصد سوال جواب سوچکنی قطعی مردم مایل بمون که برادر عزیز خارج بشه کمتر مصروفم خوب زنده باشه برادر عزیز یه دقیقه باش کن جان یک بار برادر عزیز لایک بمونه کامنتر بنویسین برادر عزیز پادپیس کنید درباره برادر مخالف دستگیری نکنید برادر عزیز صبوری برادر عزیز برای ریکار خدا نگهبان مردم خدا نگهبانی آمد السلام علیکم و رحمت الله و برکاته مردم بگذار همیشه در هر کجای باشین بگذار در هر کجای باشین سلامت سربلند موفق و خانه آباد و آخرت آباد و چی آرزو و عملی که دید چی در این دنیا و در آخرتی که داریم بگذار جمعه عمل بپوشید با یک شعر شروع میکنم صحبتنا نگید که خداوند بران ملت سروری داد که تقدیرش به دست خویش بنوشت بران ملت سر و کاری ندارد که دهقانش برای دیگران کشت برادر عزیز سوال خودت اینگونه بود که مثلا بچهای چه گفته یا سوال ازت برادر سوال من سرکم ما خوب میدونیم مقصد ما جوانهای موحد هستیم ده برادر آیا حکومت قبلی که مقصد امروز مخالفین دعوا دارد اگر سر حکومت بیاید آیا در سر موحدین یگان تنبیه مقصد یگان تکفیری یگان خیلی گونه مقصد تهمت ها نمیشد آیا موحدین میتواند که آشکارا از روی قرآن و سنتش عمل کند و همچنین حکومت را تکفیر کند و آزاد زندگی کنند مردم یا اینکه این گونه شخصیت ها باز هم مهاجر باز هم در بدر میشوند حکومت قبلی دان تشکر برادر عزیز به سوال دادگیت نگاه که برادر عزیز من از یگان گروه نیستم و از نام خودم و همچه یک مخالف نظریت شخصی خودم بیان میکنم و ایمن دارم و 100% ایمن دارم که دولت آینده که وقتی که به سر قدرت حتما می آید اولین چیزی که اولین کارهایی که از نگاه بنده باید شروع کند تمام آزادی های بیان باشد. آزادی های بیان یک نفر میخواد یهودی شود بگذار یهودی شدن بگیرد، یک نفر میخواد مثلا تبلیغ مسلمانی کند مگر آزاد است. این چیزها در سرقانون تاجیکستان حتما نوشته میشد با تمامی که چگونه ای که خودش دوست می‌دارد میتواند تبلیغ کند. نگاه که حق تبلیغ دارد، حق از نگاه بنده، چون که من از نام خودم صحبت میکنم، چون که من صاحب اختیارم، از یگان گروه که نیستم، از نام خودم سوء استفاده بوده، اینو من میگم. یا برادری عزیز، هر نفر حق و حقوق دارد که میتواند حکومتی که وقتی که دست به عملهای میزند که مثلا تحقیرآمیزانه باشد یا حق حقوق شهروند آزادی شهروند پایمال میشود، باید هر نوابسته تنها چه دینی هم دنیوی هم معنوی در جلوی اون قانون باید وایستادگی کنیم و پافشاری کنیم که اون قانون یا که اون سخنی که از جانب حکومت جدید وقتی تحقیرآمیزانه به یک عزت نفسی یک انسان میرسد، باید همون نفری که اگر مقام دار باشد وقتی حرف توهینانه یا که محدودیت ایجاد میکند از وظیفه سبک‌کوش کرده میشود و اگر خسارات جانی یا مالی یا معنوی براش رسیدگی باشد حتما حکومت پرداخت میکند و عذرخواهیش برای اون شخصیت بیان میکند. یعنی در حکم آیان هر نفر آزاد برابر عزیز حق تبلیغش دارد. وقتی دیدی که حکومت طبق فهمایش سرقانون خود تاجیکستان عمل نمیکند میتونه اعتراضات بیان کنه. من یادم هست بچه‌ها یا برادر جمشید یاد همون روزهای پیشین سر زد که رادیوی زیلا بود، ما از همونجا شروع کردیم. بچه‌ها به یک سوال من که همین رادیوی زیلا را در داخل تاجیکستان باید دوباره ایجاد کنیم بعد از انقلاب، که مثلا تو در یک راه میره که یک
پلیس یک پلیس به تو حق حقوق تا پایمال میکنه، در همون تلفن همین پروگرام هست. حتما در همون رادیو نظر خود بیان میکنیم در کدام منطقه اپراتیو در همون منطقه خواهند شد و حق حقوق تو باید حمایت کرده شود. این چیزا هستش برادر عزیز. اما این سوال برادر عزیز از نگاه من یک آزاد اندیش که رابطه به یگان گروه ندارم، من قبول دارم که هر نفر، هر انسان طبقی که خودش دوست می‌دارد و قانون سرکانون تاجیکستان نوشته شده است همون گونه به انجام برساند. مثلا برای یک نفر یهودی باشد بالای سرش بزنی و تحقیرش کنی و بعد دین ما بالاتر باید کافر، این چیزا محدود، کاملا محدود است، کاملا محدود است، محدود، کاملا محدود، شاید به جوابگری کشیده میشه، اما حقی تبلیغ خطه داره، اما زیر فشار یک نفر نباید بیاره. سلامت باشید برادر، من در سوال خودم جواب گرفتم. سلامت باشید برادر. اگر اون سوال دیگر داشته باشی بفهم. سلامت باشید برادر. سوالی هست اما برای من مهم با اون جوابش رو. چون که جمعیت نگاه کن، چون که جمعیت تاجیکستان ما الحمدلله همه مسلمانیم. نمی‌دانسته باش که در جمعیت تاجیکستان غیر مسلمان هم زندگی میکنن. غیر مسلمان زندگی میکند. اینم دانسته باش که در سالهای آینده رفت اگر رحمان ما با بازنشستی روان کردیم، ما تمام ویزاها را از بین میبرداریم و کشورمون تبدیل به یک کشور توریستی تبدیل میکنیم. توریست ها توانند از منظره های زیبای ما، از کوه های تاجیکستان تحت صفا کرده بتوانند. پس مادامی که ویزا را از بین گرفتی، گوناگون مردم داخل منطقه شد، پیشم دانسته باش که غیر مسلمان هم در اون هستش. وقتی غیر مسلمان باشد، یک نفر بیاید یک توریست را کفت بالاش فشار بیارد، در اینجا مقامات امنیتی و مقامات های مثلا چیزا باید جلوی این گونه شخصیت ها را گرفته شود و حق نداری یک نفر فشار بیارد. من فکر میکنم زیاد مردم با این فکرهای من راضی هستند. سلامت باشید برادر. من میبرم باز رو وقت آمدیم. سلامت باشید برادر. من در سوالی چون که این چیزای تشکر زیاد. خوش اومده. نرمز جان خوبی سلامت سازه؟ یا کمی خوب شدیم الحمدلله، ولی هم بهش هست دردش. یک دو نفری که دیگه هسته برادرای عزیز، وقتی که شما استودیو وارد میشه اجازت بده، اجازت دادگی نیستیم شما را قبول کرده نمیتونم، با همین خاطر ایسر میتونه که بدروه صحبت بینیم. برادر صبوری هم اینترنتش چسب کاری خدا. مردم گفتنیم که بیای دستگیری بکنیم برادران عزیز. تای 10,000 آدم همین روز تماشا داشت، ما نتونستیم که 1000 لایک بکنیم همین برنامه را. خطیه در برنامه 10,000 آدم تماشا کنه، اگر 1000 تا لایک بگیره بفهمیم که یک کار کرده میشوه، بدونیم که طرفدار داریم. ای 10,000 اگر 300 تا لایک بگیری زچی طرفدار نداری. من همین فکر میدارم و همین خاطر به طرف نباشه برادرای عزیز. اگر برنامه ما در شما محقل باشه میتونه که لایکاتون رو بمونه و دیلیت بکنه. ما برنامه را در چند میبریم با پیش. امروز کمی مزه نیست برادرای عزیز. من میخواستم هفته های دیگر سر بکنم، اما امروز دیروز دیدم که در تیک تاک بسیاری بد نسبت من همین آدمایی که در صورت موندم شو
و مثل نو عبدالله کوروش، نو اسفندیار و دیگرش، اینا فقط در تیک تاک میشینن. شما باور نمیکنی من چی میگم، همین شیطان در هم تیک تاک نیسته. شما باور میکنی او خیلی که دشنام خورد میکنن، شیطان هم بسم الله گفتگی همونجا برمادگیه. او خیلی اخورت شیطان داشت کرده نمیتونه. میبرن دشنام اخورت این هم یک آدم صورت چه نمیدونم کاریکاتورا شما لیش را منم میکنن. شما نبرود رکلام بی پول داره منه پروست رکلام میکنی مردم میداره در برای من میفهمه که این بچه چه خیلی آدمه. من با یگان شهروندی تاجیکستان 1000 باشید بگم که یگان مشکلی ندارم، فقط مشکلی با رحمانوف دارم. من میخوام که رحمانوف نباشه در تاجیکستان، یک نفر دیگه باشه رئیس جمهور. من این چیزا میخوام. بخشش زیاد باور که باور کنه مزه نیسته کمتر. و همین خاطر من مشکلیم فقط با رحمانوف و با یگان نفر دیگه نیست. برادر عزیز شما کاری نکنه که مثال ما با همدیگر دشمن باشیم. رحمانوف برو ما برنامه اینه اگر من قبول کنه مردم قبول میکنه، قبول نکنه من هم گپا گفته رفتن میگیرم. برای که رحمانوف گفتگی که دولت ما دموکراتیه، وقتی دموکراتی باشه من حق دارم که نامزدی ما بمانم، برنامه ما پیشنهاد کنم، مردم قبول کنه، قبول میکنه، قبول نکرد توکلش به خدا. سلام علیکم. یاسر فرمو. سلام علیکم. و علیکم السلام. آرمانجان زنده باشی. تشکر. یا سوال ممکنه؟ بیا برادر عزیز چی بانی؟ هم بعد حکومتی شما پایدار شدن همه حال بانگیوش میشه مرده بورده چخه؟ حالی همه بانگیو دمو همه بیشنی بانگی حالی بانگی ها چی میشوه؟ برادر عزیز سوالت نه که بفشه عجایب. نمی تاجیکستان بانگی اگه شما فکر میکنه که اگر من فقط سر قدرت بیام بانگی رو یگان رست نکنم یگان کارشو میکنم نمیشه برادر عزیز. بانگ معن کرده کی میگه در کدام دولت بانگ معن کرده گیان نمیتونه یگان کس او آدمه که بانگی های و به من بهترم رخش میوه و هم تای زمین میرم میوه میزنه. نه در قانون معنی میگیدو در قانون باید همین برادر عزیز اگر همین مردم هم چه بخواه ما دولت مردمی میخواهیم بکنیم. برادر عزیز وقتی مردم بخواه که بانگ بزنه چون ما باید معنیش بکنم؟ هم خفهم بودیم که مسیحی هم حق داره گفتی گپو فرید بشکمیل فرید گفتی گپو اسرائیلی هم به همه رخی سفارت میکشوده خیلی با هم تاکی بانگی هم اگم پرایموش رابطی فرید بکش کامیراتا. فرید بچه مازش نبوشه چکا کنیم یکوی برادر عزیز؟ یک راهی خیلی در طور کنه که هیچ کس باوی هم کرور نشوانه خوی
برادر عزیز اگر این مردم خیلی میخواه ما هم خیلی دولت بینیم خیلی گپ نیسته که من رحمانوف نیستم که من بیام دیکتاتوری کنم مردم میخواه اسلامی مینه نمیدونم دموکراتی مینه کمونیستی مینه همین آزادی میگذارم با مردم که مردم شما خودتون انتخاب کنید من نمیتونم بیام در سری مردم یا نظام بیارم پیاده بکنم من برنامه اگر شما با من آواز بدید من شما را سوید میتیم 500 تومانی تا سین 18 میتیم 300,000 آدم جای کار میتیم در تاجیکستان تمام ما طرفداریم خیلی مردم زنده باشه همینجا برادرها زیادن میخوام که دیگران هم صحبت کنم برادر عزیز ما برنامه تا 3 ساعت شد کم دیگر صحبت میکنیم ان شاء الله خداحافظی میکنیم خدا نگهبانت فرید بفرما که الماس در خونش در نداره هم رحمانوف در خونش در نمیچسبون ما مهاجر نمیشیم در بدر نمیشیم میره آوازو بله صدا داد بفرما برادر عزیز میگم که الماس در خونش کامera تا بکش نتونسته همی از خان میگم میگن الماس در خونش در نداره اگر هم رحمانوف هم در خونش در نمیچسبونه ما مهاجر نمیشیم در بدر نمیشیم باید در خونش در چسبون در پلیمو برای هم رحمانوف داری خونش نو کرد که هم که در بدر شده و درباره دین گپ میزنن درباره دین ما چه کنیم درباره دین علمای دین حق داره گپ زدن که هر کی برآمده ای دین گپ نزنه بله همین ایدین هر چی میگی کدوم روز گپت خطا میبرو میگن در سر ما میزنن برای اما ایدین نمیدونی گپ نزن نه من که نمیدونم هیچ نمیگم این همون من هاز یک گپ میگم ده گوش کده مو باید یک وقت یک فتنه شده بود مو تین شد رفت این همیره مو نمیخواهیم یک بعد همه آدمایی که بزمون گفتن میمون گفتن همه استودیا در آمدن گپ شنیدن بروین رو آدم خودش میفهمه کیا میدونه بله با در آمده درباره مو ایستاده من میترسم که با کدام روزگار بز میمون مو نگوه بله اینا خودش بفهمه و میمونگری خودش بس کنه انا در حکمت ما کنجی میشد آرامی میشد و اومده 10 سال در اینجا کار کرد رفته 3 ماه در تاجیکستان ما میخوایم که 2 سال در تاجیکستان باشیم 3 ماه در خارج این وزمانش در مردم تاجیک نداره همین جمع میکنه یک سالش هم میبره در 3 ماه میزنه تمام میکنه نیست قیمتی میگم کو برای همون میگم که همین الماس در خونش نو میکرد تریزی خونش نو میکرد پیش خونش بروسچاتکا میزد اگر پرزیدنت نشد همین قشاقی نشد برای هم رحمانوف نکنه همون داری خونش خوشبو پیش خونش بروسچاتکا نمیزد این روز اینقدر مردم مهاجر در بدر نمیشه اون دروی خونشون نو کردن که ما هم خیلی موندیم بله السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و علیکم السلام خدا نگهبانت شعبازوف بفرما سلام علیکم بار دیگر سلام علیکم الماس چی بکی من قطعی خود هم فکر نیستم تو مرای برنامه خروج میکنی نمیمونی گپ زن کی من تر خروج کردم برادر عزیز هم چیز ما نمیفهمم من همین چند روز شد فقط در این برنامه خودت میدونم بیا اینا با هزار صحبت منیم بیا برادر عزیز بیا من این کار هسته که اجازه گپ زنی در دیگه برنامه این کار نمیتونن گپ زنی بیا بفرما توصیه من همین برادر که همین ملت عزیز من ملت توجیک من همین نفسش حس میکنم ای اشکوشیم تو لینو بود با این ملت ما با این ملت بسواد ما با این ملت ترسوی ما
نه переворот نه кудато ягон кор карда намешава худат вақта зоя накӣ бародар ай қафои зиндагӣ чав ай қафои кору бору чав ҳолати ҷуғрофӣ дунё тағйир ёфте сай дар ҳамаи аврупо ҳам ҳоли ҳукуматҳо тағйир меёбанд паноҳандагитонро лағв мекунанд ба тоҷикистон месупоратон солҳои дроз зиндонтон мекунанд оқибати ин кортон ҳамин қадар не бародар азиз наки нигаҳ кида ҳози якина ман гаштам тоҷикистон рафтам ҳамин мушкили ҷомеа ҳал шид ина ман ҳози бас менам ин ҳози тоҷикистон нарафтам оли бес бародари азиз тоҷикистон нара танқид нака ай қафои зиндагӣ чав ба ин миллати мо ман чӣ танқид шунакунам ки вақте свет надошта бошем вақте ҷои кор надошта бошам чуа ба уҳда мегирӣ суратеву намекунӣ ба истеъфо бура як одаме биёя ки бикуна ҳам кора бародар пеш аи ҳукуматҳо буд ҳукумати надир буд ҳавор маҳкамов буд бая 6 моҳӣ идора кардан давлата раҳмонов 32 сол ту мефаҳмӣ 6 моҳ ба 32 сол фарқият дорӣ ё ки не тоҷикистон соли кай ташкил ёфт 1919 буд 20 буд 23 буд котиби аввал ҳамун функсияи президента иҷро мекард дошт тоҷикистон ягон тағйирот чӣ дар миллати мо нашид ҳамин раҳмонов умад бад карда бес ҳамин раҳмонов умад бад карда ин ҳукумат омад тағйирот бирон ӯ қати ватандӯстӣ ӯ қати гаре небор ҳамин просто камерата гирон ку тамом ма ӯ барнома дам гуфтам ки ман чеҳрама нишон наметавам ақорат мекунанд таҳдид мекунанд ки ақорат мена дар пои ту хор зана ман ҷавоб метиҳам валлоҳ қасамай дар ҳамин пои ту хор зана ман ҷавоб метиҳам дар ҳамин барномаи худат як бача мо ба худо қасамай ку мо набарот мардума мегӯем ки шумо ҷанг накунед мо дорем мухлис дорем тарафдор дорем дар ҳамин русия дар дигар ҷоҳо метавонанд ки бароян шаташаб кунанд ҳамин кали аюбта ин ҳамин чоплусое ки имрӯз мебироянд моро дафшно метиҳанд суратҳои моро мегиранд алоғ мезананд намедонам любое кор мекунанд ту контрол карда наметавонӣ ин ҷомеае ки дар россия ҳастай бародар ё ифротӣ шудагиянд як таш дар ҳамин барномаи худ мара гуфт ки ман туро бикапам ба дандоном ки инҷота меканам гуфт ки гуфт ман ҳеҷ ин як тарафдори шумо дар ҳамин барномаи худат ӯ барнома дар бародари азиз не охи мардакше шумо бурои ба чеҳра гап зане ки мо шуморо бишиносем шумо кие мо ба худо қай шумо ягон душманӣ надорем ман қатъи воздух инамҷа гап заастам я одаме ки ҳозир ман ба чеҳра буром ман дар амният нестем ина худат ягон одами қонунӣ нестӣ тарафдороро даже намешиносӣ ки ҳастанд ин мара бихапанд ман мешиносам тарафдорома ман бародари азиз касоне ки аъзои мананд ҳамашу паспортош дар дасти манай қатъи имзош ман ихелакӣ неста ки як одам биёя ака ман тарафдори тум ту тарафдори ман бошӣ ман ҷа қонун дорам ручка дорам қалам дорам печат дорам фаҳмидӣ медонам ки аъзои гурӯҳи ман ки аъзои гурӯҳи ман нест фаҳмидӣ хиёл мекунед дунё бесоҳибай доира васеъ бародар тарафдорои шумо ҳастанд тарафдорои дигар гурӯҳҳо ҳастанд я одам бироя ҳамиҷа яке ягон чӣ бигам мисол ҳам фикри шумо маъқул набошад авай ба вай тарафдори манай хулоса ҳамин гапи ман муҳима чеҳраи ман чӣ муҳимай бародар ман сари масъала ки ябо историяро варақ бизан историяро варақ бизан бихон бибин ки ҳукумат аҳволи мардума тағйир намесиҳад бародар мардум шумо мардума раҳмонов совет наметиҳад ту ман ҳамин чиза бигӯ бародар ин масъало қатъӣ баҳс дарози бад мешавад ира айреша бояд хеле баҳс кунем ҷузъиёт шани айреша решаш 32 сол шид раҳмонов дар ҳамин ҷай агар ҳамин раҳмонов бирава ман шуморо гарантӣ метиҳам ки биё мана раис ҷумҳур бумонед дар ҳамин 4 сол поли тоҷикистона безлимит свет метиҳам 500 сомонӣ метиҳам то сини ҳамин духтара бепул мекунам фаҳмидӣ оилики милисаву военияам мебардорам 100% ман мегӯям ки гапҳои худат мантиқӣ нест ин кор ғайриимкон аст дар Средняя Азия ҳамин гапи худ гуфтӣ ку ғайриимкон аст
و برادر عزیز تر آخوینا چید بگو خیلی من استعفا رحمان و طلب کنم اکستریمیستم تروریستم چیم یا که من خوینم خود در همین برنامه چند بار در هر برنامه تو چند بار شما قانون رو نقض کرده اخورت میکنه تاخیر میکنه تاخیر رهبریت عالی کشور طبق قانون منع است اوجه شما قانون رو ویران کردی برادر برادر عزیز کامیراتون رو بکشه برادر وای چینم داره جاشید برادر رو برداریم نه تا همینجا من بگو کی همین من استعفا رحمان رو طلب کنم همین قانون شکنیه استعفا را خیلی طلب نمیکنم برادر استعفا رو تو غیر قانونی طلب کردی با شیوه زشت با شیوه بیزید میبخشی الماس جان سلام علیکم من خطی همین گفت زنم استعفا را خیلی طلب میکنم اون اودینای بود کی بود گفت که قیمتی کده کاروچ شرایط بزه بر من میتینگ میکنم odam jam mekanım qonuni miting mekanım buradan چند سال زندانش کردم 20 چند سال همه که گوش کن خودت که ترسویی خودت منافقی تو در فرقش نیست همین در پیش اگر توجیک لغت شب کنن تو را هیچ نگوان که تو میگذاری میری تا نه خیلی انسانی همه را رنگی خودت خیال نکن فهمیدی این همین من لیش نشدم من یکم مشکلی ندارم فهمیدی کار کردستم 5 تا گودک من خوراندستم نه که دلی من برای این همی رنگی توباری مرغ میسوزه که هر باری در اینترنت تماشا میکنم یک توجیکه رنگی توری یعنی خیلی تایی پا میکشن رسیه ده هر باری که چورکا و جمشید و چوم چیاتون میگن تلخه من میکفه من اینمی من زنم ناموس دارم فهمیدی؟ هر باری هم مشکلی میشه تو اینترنت هم میبره هر باری گجای دقوان یک کسا بودن فلق کشیدن در جنگل رسیه من میگم ای خدا نگوه گوش کو منه گوش کو من ای خدا میگم همین نگوه که من ای تاجیکستان همین نگوه که گراجدانی تاجیکستان ای خدا نگوه سرمنا میگن که گراجدانی تاجیکستان تلخه من میکفه فهمیدی؟ برای همین نصیبی ما در همین چیز باشه نباشه زاتو ما رنگی تو پریداتل نمیمریم وطن فروش نمیمریم همه میمرن خو همو رحمان هم کشتم میمری راه برای ماشین تم زنه کسل هم شوی میمری نکی مردن هر خیلی کسی رنگی مرغ میمره کسی رنگی شیر میمره فهمیدی؟ باید چی دیگه گفتنی بدم تا تو میگی که وقتش ده ای وقتش نو ای سال چند شد 19 سال پیسی چکو به عقلی ما 32 سال شد همین 2 سال شه حساب نمیکنم 30 سال شد این آدم یکم کار نکرده پیش ما سویت داشتیم از ما 30 سال شد زمستان در سویت نداریم 30 سال شد یک تا کمانه همین قشلاقا دورده همه ما همه خیلی ما اوجه آموخته شدگی فهمون میگی که همه جا در پرابلم هست قرغیزستان در ما زندگی کردگیم نیم ساعت سویت کشن کو تلخی آدم ها میکفه سرد زنگزنی را میدونن چرا سویت های مهمور نیم ساعت شد نیم ساعت پس کم گوان که 1 ساعت پس ویش میکنه 1 ساعت پس کم تر دیر تکنن با تلخوشون میکفه واهیمشون میگره که سویت مرد چکر کنیم و نه تپک دارن نه میدونن تپک چیه نه ای کوچه ها چو بخلاشکا جمع میکنن قرغیزستان هم اطرق گفتستن فهمیدی؟ برای همین خالی خود در کجایی؟ اول من گوش کهیسه؟ در تاجیکستان تو در تاجیکستانی به نام خدا یا که پدرت حرام خوره یا که نمو کنلیسه که همون یگون فایده داری یگون درآمد داری فهمیدی؟ این همی خیلی آدمی شب تا روز گودکش به سویتی در گیره کنه یخ کنه کسل شوه آوی بینش نیسته پدر نمیبره خیلی گو نمیزنه فهمیدی؟ یا که مادرش در سویتی سویت بیایه میم برای خرسندی را رنگی تو نمیبره گب نمیزنه قسم خور که آدمی امی پرستویی قسم خور چکاره ای؟ سلام هسته گب زن اینا بین که همه اپاش کرد در اومد اپای خوهر اینا میدونه من تحقیق کرد گپای احساسی گپ میزنه گپای نوسازو گپ میزنه این همی سبب شما که
ما مردم بین یکدیگر دشمن کردگی ما همه افاقه بین کی دشمن کردگی بین تو من برای چی که کنی دیکتاتور میرسی من طرفی خلقم برای همه میگی همه دشمنه تو دشمنی من نیستی دشمنی من یا اولاده اونم اولاد اجریقه فهمیدی تو پروسه غلامی مطرح فهمونده هستم که تو باید غلام نباشی او اولاد اجریق اگر یگون چی دسته خود داده باشه یگون وظیفه داده باشه یگون جو یگون کمبغل دزی کنی و فریب کنی و مجبور کنی سم شگری کو اون نصیب نمیکنه آینده فرزندای تو رنگی مو میشن در بدر میشن فهمیدی مسافری میرن اونا پیش اجنبی دا کار میکنن سونگویی میکنن بودا پشته فهمیدی این همی خدا توری سره با چه گفتنی چکاره همین مرده گوری کار تا گوزه با فکرم که بر وقت برفته خب این برادر میبخشی اکی همه خیلی گفته است که همه مقصدش که ای دست و هیچ نمیبید او اولاد عجیب چون که ای دست ما هیچ نمیدن این همی 4 تا رنگی مرغی دیگر رنگی تو باشه یک دو کسی دیگر هم تری ما دو کس هم میگه که 4 کسی خیلی میگم از دو کسی ای دست منچ میبیوید این هم تری میگم دل شکستن نشوی ما پیروز میشیم من همین قدی ایمانم باوری دارم که ما پیروز میشیم میبخشی یک گپی دیگه چند برای میگم همین گپ اگر زنم فراموش میکنم اما رحیم غرمی کسی همو را میشناسه اگر همین گپی من هوای دتی منبر همو مادری و وحدتی را یاردم کنه غریب شو و ظریف شو را یاردم کنه میتونه اون را باید دولت خونه میداد برای چی که یا اختیار بدن اولی که کم دا کار میکنن او باید دولت خونه میداد نکی ای رحیم غرمی که مرغه او را پیشکش کردن 20 آدم گفتن اینم یاد خونه میتی همو دا خونه خریداد خونه نخرده او کمپی خطا بره و خونه همو را یا در همون حولش یک خونه چه که برداره که همون زمستان رنگی او چپه میشن این روزو پگا اوغولن ایتانوشون اوغ میره بارون و برف ده یا خونه همو دا سوزتیه نمیمبره دلاراش کم نمیشه یا که میترسه ای امام تپک ای خطی کشیدگی امام تپک بیرون نمیدونه دیگران رفت صحبت کردیم او آدم برمد برفت که وای دیگه بقب نمیده نه من رحیم غرمیدم مراجعت کردم که اما کمپیری وحدتی را یاردم تیه اگر او دست بخیر باشه اگر مرغ باشه ای خطی کشیدگی امام تپک دو امام تپک بیرون نبره با خدا جزیرش کنه مالی دوه خدا نگهبانت شورف سلام علیکم علیکم السلام و رحمت الله و برکاته فرمای برادر عزیز خوب هستین؟ تشکر برادر این اپا هم خوب گپا زده اما متاسفانه در اینجا کسایی که ای رحمانوف دفاع میکنن به قدر همین قدر زن احساس ندارن باور کنین برادر همین چاپلوسا را من یک سوال در ذهنم اومد که همین چاپلوسا فقط رحمانوف میگن همین فقط رحمانوف میگن میلیسن رحمانوف میگن میلیسن خیلی چاپلوس دیگه ده ببین من همین چیز در فکر اومد که پیش همین مردم که همین رحمانوف به حیث یک پادشاه اعلان کنن و یا که پیشوای ملت اعلان کنن و یا که گفته چی نجات دهنده سیاره اعلانش کنن من در یک چیز حیران موندم که همین مردم تاجیک پیش همین رحمانوف زنه چی پیشوا نداشته بود این همی گوسپند همی خود چواکو به مثل یک گوسپند همی احساس کردگیان که ما رنگ گوسپند هستیم که خوب بفهمین چاپلوسا شما همین قدر احساساتی ندارین همین قدر درک ندارین که بگین که همین پیشوا به مثل یک چوپانی هست که شما را رکودید میکنه این همی شما خودتونه به حیث یک گوسپند انتخاب کردگیان که ما پیشوا داریم ما چوپان داریم این همین معنی داره دیگه دولت های اروپایی دیگه دولت های امریکایی
دیگه دولت‌های آسیایی همینا به پیشوا زندگیشون ایمود خوبتره و بهترین شرایط زندگی را برای ملتش همون پرزیدنتشون مهیا میکنن. و خدا من حیران میکنم این پیشوا میگن اگه فردا نمین رحمانوف رفته و بمبره ولی یه خیلش میگه و خدا من تو درجه ای که مقصد همین مردم چوپلوس حیران موندم که به این درجه اومدم که وقتی میگوی که همین رحمانوف یکی رفته و بمبره میگه او تنها گناه میبره. تصور کن صدود نیست. میگم اگر رحمانوف بمبره دیگه تاجیکستان هفته و نمیبرویه. نه مایلش هفته و میبرویه مهته و میبرویه. تصور که به این درجه انسان ها به عقل به شعور هستن که میگویش که می رفته و پگر رحمانوف بمبره میگه ای بچه او تا نگو این نمیبره خدا عمرش دراز کنه. این ما قطعی حسین اشورف یک کتاب خوندیم درباره آیت قرآن تفسیر آیت قرآن که ولا تركنوا الى اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولا تركنوا الى الذين ظلموا فتمسكم النار. میگه مایل نکنید به همون کسانی که ظلم میکنن. بعد تفسیرش خوندیم و مفسرین چی میگن؟ میگه هر کسی که در ظلم ظالم روزی ای و نمین ظلمشه روغنزنی میکنه چوپلوسی میکنه و پرده پوشی میکنه تصور کن همو پروردگار اصلا همین ظلم برای انسان حرام میدونه. فهمیدین همین ظلم برای انسان فرق نداره تو کافری و یا که تو مسلمانی. نمین صفتی ظلم حق یک کس خوردن در حق یک کس تجاوز کردن فرق نداره چی کافر باشه و یا که چی مسلمان باشه همینه در حق انسانیت حرام میدونن. برای همین پروردگار ظلم در همه قرآن ذکر کردگی در جای به معنای شرک آوردگی و در جای به معنای ظالمین آمدگی یعنی که از حد گذراندن. اگه تصور که من همون مفسرین خواندم قضیه همون حسین اشورف ببین میگه هر کسی که دستگیری میکنه و یا که روزی به ظلم ظالم همین انسان به معنای یک میگه که یعنی که پرده پوشی همون ظالمه و دفاع از همون ظالم و همون ظلم همون را مداوم بدنش نمی رحمانوف میگه بسته در حالی که همه میدونن که ظلم میکنن مداوم بدن نمی رحمانوف در قدرت این ظلمی همون رحمانوفه. میگه هر کسی که یک ظلم ظالم دوامدار میخواه یعنی که بمونه با این معنا هست که یعنی عدالت پروردگار در روی زمین نباشه. تصور کن چی معنی دو؟ میگه در حالی که ظلم پروردگار حرام گردوندگی عدل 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 پروردگار در قرآن ذکر کردگی در سوره حدید میگه که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم میگه که ولقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان لیقوم الناس بالقسط. میگه که در حقیقت ما روان کردیم پیغمبرای ما را یعنی که روان کتاب‌هایی که در دستشون دادیم و اون رسالت معنای اون هدف از رسالت است. بعد از او چی میگه و انزلنا معهم الكتاب والميزان و ما نازل کردیم همراه اونها کتاب را. کتاب چیه؟ در دین اسلام و یا که در همون شریعت های پیش حضرت محمد صلی الله علیه وسلم کتاب های انجیل تورات زبور با وجودی که همین ها کتاب های حق آسمانی هستند و امروز دست خوردگی هستند اصل همون ها هدفشون چی بود؟ هدف این بود که عدالت در زمین برپا شود و یک انسان میآید ظلم میکنه برای همین میگه و انزلنا معهم الكتاب والمیزان لیقوم الناس بالقسط. ما روان کردیم کتاب رو و چی ترازو رو تا اینکه عدالت در زمین برپا کنند.
انا یک انسانی که ظالم است با وجود ظلم بکردن همون یک چوپلوس میبرویه از ظالم دفاع میکنه و ظلم او را پرده پوشی میکنه. همین معنا داره که من با ظلم نمی انسان روزیم بگذار ظلمم کنه باشه. این معنا است که من عدالت الله را نمیخواهم، عدالت الله در زمین پایدار نشوه، بگذار نمی ظالم باشه. انا همین معنا داره. همین کسایی که چاپلوسی میکنن همین از رحمانوف، ما در همین ایمانشون باور کن شک دارم. با زبان که ایمان میگن در عمل اونها ایمان ندارن. اصلا انسان باید ایمان زبانی است، ایمان عملی است. اینها ایمان زبانی هم داشته باشن، ایمان عملی ندارن. با خدا قسم همین ها یک بار بشینن درک کنن، تجدید ایمان کنن، والله در روز قیامت همین ها را از هر دفاعی که از همین ظالم رحمانوف میکنن پرسیده میشود. با الله قسمه که در قرآن میگه که ما یلفظ من قول الا لدیه رقیب عتید. هر لفظی که از همین زبان انسانیت میبروید برای او کلمه گفتگی رقیب است، عتید است، مراقب است، مراقبت کننده است، مراقبت میشه، گفتگیات ثبت میشود و عتید در اون جوابگوی و چی است؟ چی میگن؟ سبحان الله، یعنی که جزا داده میشه. خوب باشه خیر، بد باشه شر. یعنی که خوب باشه در رحمت پروردگاری و اگر بد باشه در غضب پروردگاری. برای همین کسایی که چاپلوسی میکنین، من دلم برای رحمانوف نه، من دلم برای شما میسوزه که شما همین قدر دعوای مسلمانی میکنین اما همون مسلمانیتون خودتون نمیدونین که بیکار رفتیست است. برای همین احتیاط کننده. ایمان چیزی نعمتی بزرگی که پروردگار بر هر کس اول نصیبش نمیکنه و وقتی که به هر کسی را که نصیب کرد باید او انسان ایمانش باید محافظ نگاه، خوب نگاه کنه. به مثل که یک کس برای تو یک طلا میتیه به خاطر که قیمت بهای او را در یک جای بجا میکنه که غیر خودت دیگه هیچ کس نمیدونه. همین ایمان هم یک نعمت انسانه که به هر کس داده نمیشود. وقتی که دادنت خداوند نصیبت کرد او را حفاظت کرد که ایمانت از بین میرود. و دیم این چی که اکی چی نام داری اکی الماس. و دیم این که برادرایی که رحمانوف حمایت میکنین یا که چاپلوسایی که از همون رحمانوف حمایت میکنین، من برای شما یک سوال دارم. همین رحمانوف رفته و این همین روز پگه، این همین روز بگن که کسلی وزمینه پگه میمره، پگه مرد. من میدونم که دیم نقطه که شما انتخاب میکنین این همین بچه‌شه که خیلی بگذار بچهش باشه. لیکن من در شما یک سوال میکنم که همین رفته و همین رحمانوف مرد پگه بچهش بگه که ما وپشه پرزیدنت نمیشم، ما ایامی پرزیدنتی تیر گفته ما افغانو ای بحر ایامی پرزیدنتی ما گذاشتم. تصور کنین دیم انسانی که بعد از رحمانوف انتخاب میکنین کیه ولی شما نمیدونین. بله والله قسمه که حال یگان کس شما لایق نمیدونین که پرزیدنت باشه غیره که بگین نمی رستمی امامعلی. بله این همی چاپلوسا را خودشون یک بار در ذهنشون سوال کنن. هر کسی را اگر بپرسی که نمین دیم پرزیدنت در تاجیکستان کی را میبینی میگه خیر رستم امامعلی بیسته. اگر همی رفته و بگه که من نمیشم یعنی که تاجیکستان به کشوا میمونه و گفته چی همون رمه که چوپانش میبره تمام. برای همین در تاجیکستان هر یک کدرای هست و هر یک عالمای هست و یک حق گویای هستن که باور کنین که همین چاپلوسا اونا نمیشناسن. برای همین
پروستا فرصت ندارن که همونها مجال ندارن که همون سری قدرت بیاید. هر کسی که سری قدرت آمد یگان هر کسی که سری قدرت آمد چه از لحاظ تجارت باشه و یا که چه از لحاظ سیاست باشه و یا که چه از لحاظ فرهنگ باشه رحمانوف گردنش زد. بله خدا بعد یک قبول کنید خیلی کیره همیشه یا دنیا آدم های بیا یک چاپلوس قبول که همین سوال بکنمش. صفیه را قبول کنیم همین زنکار را یکم قبول کنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام. الماس سوزی تینجی برادر اشرف سوزی تینجی سلامتیت خوبه؟ شکر الحمدلله شما خوبه؟ الحمدلله رب العالمین. سوز رحمت. من فکرم شناختیم ما در هم زیلا بیشتر صحبت کردگیم همه اوضاع شناختیم نه؟ خب به هر حال بیا بریم سر موضوع. انا گپ در سر موضوع مثلا من همین سخن به همین برادر گپ آزیو یک دقیقه الماس همین گپ در سر موضوع مثلا من خود شما همه حاجیه؟ نه حاجی نیست موز یک دقیقه الماس جون مثلا همین سوال من بخته الماس همین شما مثلا وقتی که همین راه برمدگی حقونی هسته یا که تحت دل هسته یا که رنگ فیراری میکنین مثلا باید پل کار کنم که در تیک تاک اینم نه میدونی برای چی الماس من زیاد بشه من نمیخوام با همون گپای پیشینه با تکرار الماس بله تمام بگو که ما انشالله در همین راه حقونی هستیم میمونیم. نه غضبانی نشه الماس وقتی که مثلا ما یک همچون چیز سوالت میدین تیج محل همین وقتی که گفتی گپو شما در همین راه باشه نباید بله هر کس نمیتونه با اکرام صحبت بکنه هر کس نمیتونه این کاره. من ریسک کردم برو اومدم در همین راه منم میکشن قتل میکنن نمیدونم خونگی اونو میبرن محکم میکنن من اونجا تصمیم گرفتگیم بعد این راه برمدگیم تک کورکورونه برم اگه نیست من در این راه من میدونم که پیش من یامه در پیش من گل شپیدگی نیستن در پیش من خورای من که توزکر رفته سودم. الماس برادر من بچه خاطر همین سوال دادم به خاطر که وقتی که همین فیروری را اشرف میشناسه در نوسبیر چندین بار میتینگ کرد چندین بار شنوندن ترمشید خیس لیکن با خیس رفت چکو کرد من به این خاطر سوال دادم تو غضبانی نشه. اکای الماس برادر امی نامی خودت چیه ما رو چی خیرت کنید؟ همین گفتی گپو ابو رم بگه میشوه خلاص ابو صفیه نوم داری نفهمیدم خلاص این ابو صفیهش میگیم ابو صفیه. خب برادر ابو صفیه ببین همین راه مبارزه این راههای داره که همین انسانی که در همون راهش ثابت قدم باشه معلوم میشوه یعنی که یک انسان راه چقدر استوار گرفته است محکم گرفتگی و یا که یک انسان دیگه چقدر همون زبانی داره یا که قلبی عمل میکنه. برای همین برادر عزیز این راه معلوم میکنه که کی سسته در عقیدش و یا کی ثابت قدم در راهش. برای همین که این راه چیزا را داره. در دور رسول اکرم صلی الله علیه و سلم زمانی که از دنیا گذشت وقتی که زکات جمع میکردن یک گروه چیکار کردن زکات دادن منع کردن که ما دیگه زکات نمیتیم تا زمانی که ما زکات میدادیم او برای پیغمبر میدادیم حالی که زکات پیغمبر نیست ای دنیا گذشت رحلت نمود یا که بگیم مرد رفت چیکار کردن زکات ما نمیتیم دیگه چون که او فکر میکردن که ما زکات باید به رسول الله میدادیم. بعد از روز وقتی ابوبکر صدیق نیتی زکات جمع کردن شد اونها اتکس کردن گفت که زکات یکی از شرایع اسلام است و یکی از رکنهای اسلام است
هر کسی که مانع زکات میشوه گردن زده میشوه. فهمیدی؟ برای همین در همون وقت هم حتی دین اسلام قبول کردن هم همین چیزا وجود داشته. حالی که کجا برسه این مبارزه است که پدر در خطر، مادر در خطر، خویش تبار در خطر، خود در خطر، خب دوستات است میگریزن، ایدئولوژی نو در فکرت میآید، بسیار کسا با ایدئولوژی خودت راضی نمیشوند. این رو جوره هم خیلی چیزا داره. برای همین برادر عزیز تا همین وقت که هر کسی که مون کسی که رفت دیگه اکی میدان دیگه جوش با دیگه کسب میکنه. خب خلاصه خود طرفداری حکومت خود طرفداری حکومت رحمانوف هستی؟ من طرفداری گفتی گپو حق من بیزور ما ایشوش متن اشرف برادر من نه طرفدار رحمانم نه طرفدار شما ما فقط طرفدار حق هستم. تمام همین انسان که وقتی که بگه که طرفداری حق هستم پس همین انسان پروردگار در همین طوری سرش یک گفته چیز زیاد نیست همین نیم کیلو مغز دادگی ای و اون مغز اگر همین قدر بجنبرونه همون در کار میدروید و او خودش تشخیص میکنه که حق کدام ای آیا حق این است طرف دستی راست است و یا که طرف دستی چپ است و سفید اشیا خودش اوجه چی میکند معین میکند. این دیگه یگان چشم بندی نیست که بیای و که ابو سمیه در پیش خودت بشینیم دست پا در ببندیم چلیوسینت کنیم که این حکازی باطیلت میبروی حقش میمونه. همین خودت کمک فکر کنی حقت مشخص میشوه باطیل مشخص میشوه. خداوند کریم اگر در راه در جستجوی حق باشی پروردگار حق در دل جا کنه و در همین راه همیشه استوار بمونی. بگذار اگر هر کسی که باشه که حق پروردگار دنبال همون شاید و با صف همون یک جا شاید چی ما باشیم چی دیگه کس باشه. بله تشکر اشرف منادور هستیم به سخنهای شیرینتون. نه برادر الماس یگان خفه نشه. من مثلا برادر چیزی که هستم سوال دادم مثلا برای که ما وقتی که فیروری را میشناختم در 92 تاکسی میزد و یا نیسانتی که بگاجش گفتی گپو و یا رشته بستگی بود. برادر سلیمان دولت فهمی دیدگی ما پیش مثلا در سنت پترزبورگ وقتی که بودم ما این برادر بسیار شدیدگی میشناسم مثلا بهترین برادر هستن. این جوره مرا پیش ببین. ما خطا دیدگی مشهور. اشرف باید دست یک این گفتن که در خلیف کامبینات کار میکنی. کیرا؟ خطا گفتم دانکو که اشرف در خلیف کامبینات کار میکنه یا این همی گپ چپ شو در میزیلو. نه برادر من در خلیف کامبینات کار نمیکنم. ما اشکار میگم. در اروپا اگر کی کار نکنی میگن که در نموجه سوسیال خورده میشینه و اگر کار کنی میگن غلامی اروپا شدن. در اروپا بیاین هر کسی که هست مهنت میکنی چی در روسیه باشد و چی در اروپا باشد لیکن در اروپا همین فرقیت چیه که شخصیت خودت معلوم میشود انسان بدن خودت معلوم میشود ارزش قدر قیمت یک انسان معلوم ایده فرق نداره تو سیاهی سفیدی مادامی که انسانی حق و حقوق معینه مطابق قانون های همین دولت های اروپایی وقتی که کار میکنی حقوقت به مثل همون انسان هایی که در همین اروپا زیاده از 40 سال یا 50 سال یا که عموما در همین تولد شدگین فرقیت نداره عموما فرق نداره به مثل هموت نلوگ میتی به مثل همونا کار میکنی به مثل همونها میدروی مغازین هر چیزی که بخوایی همون حاجات هم میخری به هر حال خیلی نیستک خیلی فروشی هم باشد چیکار ندارم خلیب هم همه دنبال خلیب میشم نه که ما شروع فهموز تاک بچه ها را میگم همی خیلی یک بار که گپت کرده بزن که همی خیلی که من گفتی گپو کاری ندارم بر کسی که کی در گجا کار میکنه هر کس در گجای کار کرده بر خاطر رزق روزی خود شد یعنی این چیز نداره
معلش برادر اشکر و برادر المزجون الله تعالی نگهبانتون باشه. خیلی انشالله همیشه هستیم یکم خفه نشین. ما فقط در جستجوی حق هستیم. نه برادر ما چی خفه شیم؟ نه خیلی برادر المز من سختش رسید که مثلا من وقتی که سوالش دادم که در وقتی که دمی راه برآمدگی مثلا صدخانه یا که برادر عزیز نگاه کده همین این حاضی معلوم نمیشه که من صدقان برآمدم یا که نه، ولی قمر کو بعد معلوم میشه. به همین خاطر آدمیزاد اولی برآمدگیش باید نو وایش نکنیم او گرینی تو با پیش نه آخرش نگاه که برادر عزیز. خب بیا برادر الله جزای خیر بتیه خیر خوش کن. یگان کسی باشه که طرفدار رحمانو باشه که در همین سوالایی که منطقی ما میتیم گو هم جواب منطقی داده میتونه. غیر میتونن اشرف آخه در همین محمد اقبال در ششتگی موقع صاف گفت گپا گوچرون میدرورن اگه جو دارن وای سوال گفت گپا که شما را جوابتون بتن خودتون یه بار فکر کنین. آخه دین من گوش کردم هم یک تا گفت گپا قلق درووردن نمیدونم میگه من کارگری نمیچیم من کارگری خیلیم روشون سیاه میکنن. الله نگهبانتون باشه. خواهش میکنم من تا چاپلوس بنویسه تسته قبولت کنم میشه در بار کمی استعفا رحمانوف نویستگی با اینه شهبازوفی که کوبیا یا بسم الله مایلش من برو مادم الله نگهبانتون باشه. اشرف برادر المز سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدا نگهبانت. خب بیا خو یگون چاپلوس هستک. سلام علیکم. همین با فکرم که انیق چاپلوس های شدی؟ و علیکم سلام. خب برادر خطانه معرفی کنی. من چند برشی در اومده ایستم معرفی کدگیم. گفتی من سری بسیار خوب بگو. سخنی من سری همین میرفت که شما رو برای چه پیشرو بودن پرزیدنت یعنی این غضبناک شدگی قهرتون میکنه. نه تمام نه برادر همین پیشوا ای برای تره برای پدرت برای تمام همون اویلتون پیشوا و هر کسی که انتخاب میکنه نمیکنه او دیگه چه وابسته به خود شای. من ترا همین سوال میکنم همین رحمان و پگه اگر بم بره غیر این رستم کی لایقی پرزیدنت ای؟ بسیاری شخصیت ها در تاجیکستان. یک تشنم شبگی شبگو شخصا گفتن نمیتونم هستن نه چه خیل نمیتونی بچه میگویی که من شخصا نمیتونم. خیلی همین رستم مستحق هستک. چی هستک؟ همین رستم مستحق بدن اینمی پریزیدنتی داره. کوچگی بگوی خیلی کوچگی یعنی خیلی کوچگی بگیره همین رستم نفهمیدم. یعنی حق پریزیدنت شدن داره یا چی؟ نه حق پریزیدنت شدن همین من هم دارم غم شنخه. گپ داییه کی؟ لایق هسته میگی؟ بله همین رستم لایق پریزیدنتی داره. رستم لایق هسته که نامزدی شده بمونه اوشا خلق انتخابش کنه یا نکنه. تمام یعنی که لایق هستک. لایق هسته. بسیار خوب. توگری میگیرم. تمام. همین اسماعیل نبیره رحمانوف لایق پریزیدنتی داره. نه او جوانی بدای لایق پریزیدنتی نداره. تمام او جوانی بدای. تو جوان بدنش یعنی که بسین سال پریزیدنتی را اگر رسید حق داره که نامزدی باشه. برادر هر اینمی الماسم کم همه شما تمام این همین گوش کن. همین گوش کن در همین مدت 30 سالی که رحمانوف سر قدرت ای یک شخصیتی گفته چی سیاستمداری در همین جامعه امروزه ما نام شبگی که بعد رحمانوف تو همچون یک شخصیت نامی همو را برای پریزیدنتی انتخاب میکنی. گفته نمیتونم یکون شخصی لایق نیست راستی. فهمیدی اچه؟ ای بچه مردم بیسته که مردم گوش کنین. مردم گوش کنین نه دقیقه مردم گوش کنین. چند کس ما رو تماشا داره؟ تا 1,500. تا 1,500. تصور کنین ترس رحمانوف حکومت ظالمی رحمانوف به این درجه ببینین که
یک انسان شهروند تاجیکستان آزاد گفته نمیتونه که یک شخصیت مستحق پرزیدنت هستند و حتی از خودشان باور ندارن که ما تو حاضر بعد رحمانوف یک شخصیت نامش بگیریم که همون لایق پرزیدنتی باشد. من مثال میگم که واقعا عزت امان محبوب مهاجرین بود. چرخش حکومت رحمانوف به پل مهاجرا می رود. اگر همین مهاجرا پل روان نکنن چرخش حکومت رحمانوف در زمین میزنه. همین سبب است که چرخش همون با ظلم و ظالمی هرچی است میگذره. لیکن انسان وقتی که مردم دوست بدارن همیشه دنبال میشون که او پیشواشون باشه و یا که رهبرشون باشه. برای همین عزت امان یکی از شخصیت های بود که واقعا پرزیدنتی ده مستحق بود، حق پرزیدنتی را داشت. حتی در همین روسیه بود همیشه پتین میکرد، رجیسترات میکرد، پول مردم از همون کارگرا کارفرماها میگرفت، هر کاری میکرد، حقی چی را میکرد، حقی مردم میداد، خدمت مردم میکرد. واقعا مردم از اون راضی بدن. لیکن متاسفانه این همین سیاستی بیخیرتمندانه رحمانوف همون انسان برد پشت پنجره کرد. فهمیدی؟ یک انسان دیگه به نام سعید چی میگن همون امارات میساخت چی نام داره زید سعیدوف. همون انسان هم کلای خوب داشت، هم کلای بیزنسمنی داشت و هم کلای دولتداری داشت و همون بود که تشکیل کرد یک پارتیای تاجیکستانی نو. او را هم بردن پشتی پنجره کردن. تو حتی گفتن که تهمت کردن که چیکار کرده به کدام دختری که مقصد خواب خیزی کرده. حتی همون خودش هم میگه که اگر تو راست بگوی که تو قطعی من خواب خیزی کردی باشی یا که من قطعی خودت خواب خیزی کردی باشم، تو اگر همین گفت جوابگوی تو بگو که همین دستی که من است دارم کدامش پلاسماسی های برای یک دستش پلاسماسی بود. او بیچاره ندونست. برای او بیچاره نه، او چی میگن او خبیثه ندونست که کدام شد. برای که هم به هر بهانه حکومت رحمانوف دانشمندارا، سیاستمدارا را، تاجرا را در پیش چشمتون یک تا به یک تا برده زندان کردیستن. رحیم غرمی را گوش کنین. رحیم غرمی را در کنترل خود رحمانوف های. ولی او اپای گفت که برای به او کمپیر خانه بخر. اپا گوش کنین و کسانی که گوش دارن ببینین. رحیم غرمی نقطهش در دستی رحمانوف های. هر کس را که خواست همون سلمه دوانش به او را خانه میخوره. برای همین او هدف او برای چی نبود که ما او را خانه بتیم که ما شهرت پیدا کنیم. او در کار باشه که به همون قشلاقشون به همشون خانه میخوره. مهم در اینجا است که اینجا فشار ای طرفی بالا شدگی است و او را به صاحب خانه کرد. هزاران کس که هست که امروز به خانه هستند، به خانه و بیدار هستند. چی به رحیم غرمی به داد اونا نمیرسه؟ رحیم غرمی به داد اونا نمیرسه. نه، رحیم غرمی را نقطه زدگی هستن، نقطهش در دستی رحمانوف های. خیلی که همین چی از پلاجو میزنی فورد اسم میکشیش انا در طور سرش حکومت رحمانوف سوار های زیر کنترل همو هستن. چرا رحیم غرمی ای تاجیکستان برمده نمیتونه؟ اگر ببرویه گرمگان داره در تاجیکستان خیشت برش، اگر که نبرومد در زیر کنترل های. چرا شهروندیش لغو کردن؟ یک قلابی بوده. چند سال زندگی کرده. بعد این قتالا نفهمیدن که پاسپورتش قلابی بوده است، کدام دکومنتش چی نمیرسیده است یا که خلاصت اشیب کرده است. خلاصت هم میگن آخه اگه با این قدر پولداریش
نمیتونه که اشیب کش اصلاح کنه. نه این پروسه فرمان ای حکومت رحمانوف های باید این انسان محبوب مردم نشود. این کنترل موده باشه. همین یکی برادر عزیز یا که کسانی که گوش دارین ای هم ایامون گفته چی ایامون دایره رحمانوف دور نیست. همش در زیر همون کنترل شد. اکای رحمت الله سلام علیکم. خوب هستین؟ برادر خودت گفتی که غیر از رحمانوف یگون نفری بگو که قابلیت پریزیدنت شدن داشته باشه. من گفتم که من یگون شخصی که مشهور باشه معروف باشه در تاجیکستان نمیشناسم سیاستمدار. حالا نمیشناسید؟ یک دقیقه بیس الماس یک دقیقه. در همین تاجیکستان 30 سال حکومت رحمانوف بگذارونم یا گبزه خودت آوردی مثال زید سعیدوف عزت همونه که هر دینا در زندان هستند. خب رحمانوف میتونه این پرگام یا جواب چیه؟ رحمانوف پرگام نمیاره جواب میتیه. تمام بود همین یگان گناهکار یا خیانت به خلق کردگی نیستن، خیانت به دولت کردگی نیستن، خیانت به ملت کردگی نیستن، خیانت به نمون کلکتیو رحمانوف کردگی. باید همون رحمانوف گرد وناش توزه کنه. فهمیدی؟ پافاکتو گفتیم گپ زنیم عینی حال پافاکتو اونو داخل زندانن نمیتونن که پریزیدنت شوند. خب خودت اینا می غیر از همین خودی حکومت ای بچه این در حکومت رحمانوف یگان ربطی نداشتن. در همین قشری جامعه حکومت رحمانوف یا که در همون پارلمانتگی همین خرکلو ششتگی هستن. ای همون خرکلو همین یک تشن نمیدونه که همون لایق پریزیدنتی باشه. در جمهوری تاجیکستان عین حال یگان شخص نیست که زیاده 100,000 مردم تاجیک بشناسنش غیر از حافظو. یگان سیاستمداری که نیست که 100,000 کس بشناسه. ببین مردم شریف تاجیکستان این همین انسان به زبان خودش اقرار داره که ببینید ای کسانی که گوش دارین همین انسان همین زبوک امیر محکم کن همین مردم تاجیکستان همین کسی که گپ میزنه همین به زبان خودش اقرار داره که تاجیکستان حال یگان شخصیت نیست که ببرویه خودشه همچون بگه که ما یک انسان خادم ملت خادم خلق در آینده به ملت خدمت میکنم و او شخصیت مردم بشناسه. برای چی؟ برای حکومت رحمانوف همین چیزا نمیخواه. برای چی در هر جا رستم امامعلی را رکلام میکنه؟ برای چی؟ و همین در هر کجا که میبینی یا بچه شای و یا که خود شای. تصور کن همین انسان خودش اقرار داره که حکومت رحمانوف در مدت 30 سال یک انسانی که 1 ساله باشه امروز 30 ساله ای اگر همون 10 کس آماده میکرد میبرد در بهترین دانشگاه ها میخوننشون و متخصصی علم سیاست میشیدن، علم اداری، منیجمنت ساینس و یا که پالیتیکل ساینس میخوندن امروز میتونستن بگن که این همین 10 شخصیت رحمانوف برده خانوند امروز برای تاجیکستان کادری تیار شدگی هستند و تمام تاجیکستان اداره کرده میتونن. لیکن متاسفانه اگر همون 10 کسی را برد است که اونو را د بیست گفته همون امریکنزو د بیست چاپلوس ساختگی شوی او میاین با انگلیسی میلیسن با اگر این بیسواداش و تاجیکی اگر بلیسن که چاپلوسو اون آدمش که در گرمانیا خونده است او با نیمیسی میلیسه اویش که در امریکا خونده است یا که در بریتانیا خونده است او میاید با انگلیسی میلیسه. این قدر چاپلوسی تیار میکنن. فهمیدی؟ برای همین برادر این همین انسان خود جواب داد. بیا دیگر چاپلوس ببرو که همین جواب بده. بیا برادر گوش کن. این همین خود طرفدارای قانونی حکومت قانونی را برای چی چاپلوس لیسک و بای شیوه تحقیر میکنی؟ یعنی گپای زشت برادر عزیز ببین چاپلوس چی را میگن؟ به همین کسایی که همین چاپلوس شما بد میخره
بعد میخوره. همین چوپلوس هم ما شما را بفهمونم. چوپلوس یک صفت های، صفتی که در انسان پیدا میشود. فهمیدی؟ چوپلوس ای کلمه همین اصلا ایرا چپلوس میگن، چوپلوس نه چپلوس. و همین بعد دیگه اگر کلمه مرادف همین کلمه اگر ترجمه کنیم تملق‌خور میگن. تملق‌خور کی را میگن؟ تملق‌خور کسی را میگن که بیهوده تعریف میکنه. یک کسی که در او همون صفتهای خوب نیست، اون همون صفتها را میاره در همون میزنه، میگه که نمی گفته چی قابل قدری و تمام صفتهای خوبی در همون میزنه. بدون در همون انسان خودش میدونه که همین صفتها در من نیست، نه که به این درجه مرا تعریف میکنه و او انسان هوا میگیره و او را برای قدر قیمت خودش در پیش همون انسان بالا کردن همو باید او را تعریف کنه. خودت وقتی که چوپلوس میگم تو از حکومت رحمانوف چکار میکنی؟ دفاع میکنی. میگم که در همین حکومت رحمانوف در مدت 30 سال یک خطاش بگو گفته نمیتونی. برای چی؟ برای همون گناهایی که رحمانوف یا که حکومت رحمانوف در مدت 30 سال کردگی، همین پرده را میگیری تا محکم میکنی، پرده پوشی میکنی، میگوی که این هیچ نیست، کوئی نه در پشت ما هیچ نیست، این پرده ای در پشت پرده رحمانوف ریدگی همه را میگوی که نه ریدگی نیست، همه صدای انا تو به جا دروغ میگوی، به جا تعریف میکنی، میگوی 100% ای. انا می انسان میگن چوپلوس. برای همون قرار وقتی که چوپلوس میگن شما باید فخر کنین، بگن که من چوپلوسی یکم درجه ایم. فهمیدی برادر؟ این صفت های این یگان کلمه بد نیست که من بگم تو یک خری و یا که تو یک سگی، نه، این یک صفت های در انسان پیدا می شود. همین یک انسان شعرش میگوی اون حیوان نیست، لیکن به خاطری که شعر جسارت داره، غیرت داره، فرق نداره، فیل لوبای حیوان حمله میکنه میگیره، برای جسارت دلیری او بسیار بزرگه. یک انسان در میدانی همون خودش چی سیاست باشه چی سپورت باشه در همون میدان شعر برین میبرویه، فرق نداره. اگر قواش هم نرسه قوه آزمایی میکنه، میگیم که ای بچه تو شعر بده، یعنی که خودت همون صفتای شعر در تو وجود داره، در حالی که او شعر نیست. همین خودت وقتی که چوپلوس میگیم تو باید وقتی که تعریف میکنی رحمانوف و یا که حکومت رحمانوف تعریف میکنی و گناه های حکومت رحمانوف پرده پوشی میکنی، ترا وقتی چوپلوس میگم بگو لبا یک جون. فهمیدی که چوپلوسه؟ انا که برادر شما به همین عقیده، به همین رفتار، به همین سواد شما حکومت کردن یا در تاجیکستان؟ یه بچه من ترس چوپلوس فهموندستم. همین صفاتو را در خودت میبینی، اگر ببینی همون لقات بتکی همون بریزن. فهمیدی؟ همون صفاتو را بریزن. تو فکر ریخته در سر کسی نقبلوندی او چوپلوس برای خیلی اگر چوپلوس نباشی چهره آشکار قدیگه میزنی. به چهره قدیگه نمیزن، به چهره نه که چهره تو به مو را چی هایی؟ برادر عزیز خود در یک سوال میتونم میبرم خوش میکنم همینجا چخچخ کنه 10 دقیقه پس میگردم. بیا گردم. همین ای کلمه پیشو این خشمو را بد میخوره، مقصد خیلی قبولش کنه، دوری نگو بگو پیشو من نیست. برای چی هم پیشو خودش چی معنی داره که سرت بد؟ همین پیشو کلمه پیشو او را چی را میگن؟ الگو را میگن. کلمه الگو اگر بفهمی بزا اکای صبوری سلام علیکم این خودت بفهمونش همین کلمه را. و علیکم السلام. چرا ما بفهمونش؟ شما که تجربه زیاد داریم برادر. اول بفهمون که ما وقتی که پیشواش میگن ما لیش نه همین را پیشوا میگن که همین موهای تا همین سرم کلای کن همون موهای بدگیش هم میخیزه. باور کن همین کلمه را میگن در حالی که همین کلمه در همون لایق نیست.
در نمیدونم نه در دین پیشوای نه در دنیا پیشوای نه خدمت یک خدمت همین کلمه را پیشو را روتا نیزش تو موندگی شنده ای در مدا ایمون نیست که بدزده باشنش مونده باشنش لیکن پروسا پیشو میگن همون لویقی همون چیز نداره برای همه قرار ما را قهر میکنه که اینم پیشو ما اینم پیشو شما بفهمونه شهده قمه اولین درجه السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. عزیزان برادر خیلی شاد هستم بگذار در هر کجای باشین سربلند خانه یا بود و همیشه موفقیت در همه آرزوهایی که دارین بذار عملی باشه چه چاپلوسش هست چه غیر چاپلوسش. یک برادر عزیز طبق سرخوان تاجیکستان ما پیشوا نداریم. این اولین اشتباه خود حاکمیت خود رحمان و فیضی بسنده نکرد چی پریزیدنتی بسندش نکرد. یک آدمی که مثلا همیشه چخیل شما رو بفهمانم که بال عبید نباشه لازم میفهمانم حرکت نکنه. مثلا نگاه کن چی پیشوایی واقعا برای ما کردگی هست. مثلا چی پیشوایی برای ما کردگی هست. همین خودت اولین درجه یک نفری که پیشوا گفتنی منظور پیشوا خودش چه است از همون برادر در استریچ و پروس میتون وقتی پیشوا میگوی منظور چه چی رو میفهمه از پیشوا گفتن. همینجا باشی گبزن برادر کلمه پیشوا برادر چوبلوس اصلا شما نمیدونم معروفی برادر چوبلوس اگر همینجا باشی اینا مرحمت اکه که اون پیشوا یک گبزن پیشوا گفتن چی رو میفهمه یعنی چی پیشوا معنی پیشوا چی معنی بله خب با فکرم نیستک آقای صبری خوبی تنجی اولاد خوبای شکرانه پروردگار شکری به اندازه پروردگار که به اینجا آمدیم رسیدیم بهترین خدا خواهد انشالله یا تو میخریم همین نزدیکی ده انشالله بیا هم دیگه رو ببینیم خوبی دیگه سلامتی دیگه تو میخریم میاییم. خلاصه ببینین کسایی که گوش دارین و کسایی که طرفداری از رحمانوف میکنین این همین یک تاش نمونه دیم نمونه ما همین فکر کردم که همین انسانو دیگه آدم ندارن که سیم آدم نامش بگیرن ندارن واقعا نیستش نه این همین نه هستک واقعا هست نه در داخل هستش در نگاه اینا در تصورات اینا نیست. ببین همین مردمی درواز مردمی بسوادن به خدا من میدونم ای حسابی اقتصادی و ای حسابی پالیتیکانتی ای همه لحاظ همه انسانو را من میدونم مردمی همین در همین تاجیکستان بگیم همین مردمی کتابن با کتاب زندگی میکنن و برای همین هستک وجود داره لیکن یک چیز جرأت میگن که همین انسان ها حالی جرأت ندارن که همون انسان نامش بگیرن و همین چیز باید لایق بدونن یعنی که میگن که نه نیستک و خدا پرسته همین انسان ها از نمیدونم چیشون نمیرسه همه چیشون نمیرسه همین چیز بگوی نمیرسه شون که اولین چیزی که نمیرسه شون او آزادیه که نمیرسه اگر برسه که میگن همین خودم پریزیدنت میشه این همین رحمت الله پریزیدنت میشه لیکن آزادی که ندارن میترسن که یک کسی که نامش بگیره که الله اکبر یا که خودش رفت یا که همون بیچاره برفت. بله کاملا واقعا راسته که خیلی 100% نه با یک چیز دیگه برادرای عزیز که من میترسم که سیم آدم از زمین بیشرمی هم بگیم از لحاظ بیشرمی هم از لحاظ بیناموسی هم بگیم شاید یگان چاپلوس هم بیایه بگه که آزاده هست کن
این به دگیه با خدا قسم میکنم من باور دارم که بگه که همین رستم بگه که نه من پرزیدنت نمیشم، من همین میرگو رو دم همین دوشنبه را دوبای میکنم، من پرزیدنت نمیشم. یک از دیگه پرزیدنت مونن، فهمیدی؟ خیلی مایلش من کنترلش میکنم، لیکن یک از دیگه را مونن. تصور که ما همین دلم یه روز گفت که باور که چوپلوس پیدا میشه، میگه که آزاده. فهمیدی؟ برای همین سیم آدم وجود نداره در تاجیکستان. سیم آدم بعد انقلاب پیدا می شود. بعد انقلاب سیم آدم پیدا می شود. این خودش از که هدفهای همه رهبر حاکمیت تاجیکستان بود، رئیس جمهوری که حاضره که هستش، هر نفر هر گونه تلفظ میکنه و مبارزه شمی برای یک از دولت حرفای تندقتی اسمش میبرد، یک از باشد مؤدبانه. خیلی بنده را خوب میفهمین، پوزیسیون مرا خوب درک میکنین من چی میخوام بگم، منظور من میفهمین. همین خیلی است. خود رحمانوف سبب این عملهای همه کار شد. متاسفانه این گونه جوانهایی که میبرویند وقتی که لاف میزنن از این چیزا، من باید خلاصه میام که مثلا در همه حاکمیت دارن فعالیت کاری میکنن، دست به کروپسیا که هستن، از مزد مهنت چون بیشتر درآمد دارن، مال مردم هم میدزدن. پس برای اینا اینترس خچانه که مثلا حمایت خود از رحمان کنن. منظور من این است دیگر، وقتی که یک تازه تأسیسی که یک کشور جدید، یک کشور نه یک حکومت جدید وقتی که بنیاد می شود، اینا با طبیعی هستن چون ایواز می شود انشاءالله در راه راست میان با خودمون همکاری میکنند. من فکر نکنم که مثلا طول بکشن این رحمان اکا نگو گناهگار میشی. خب برادر صبوری ببین خودت همچون یک انسانی مخالف یا که نه برادر رحمت الله، ما شما را همین سوالی که عین شکل به همین چوپلوزا رو میتیم، همین سوالا به همین خودت این صبوری برادر بعد همین رحمانوف غیر همین که رستم نامش اگر بگیریم، ما اصلا به خدا قسم اگر بگن که آزاد انتخابات، حتی رستم مستحق پریزیدنتی را نداره، ولی لایق پریزیدنتی نیست. بله 100%. به خدا قسم است، به خدا قسم است. همین رستم یک آدمی گنگای، نمی یک آدمی گنگ، یک آدمی گنگای در همین گجای بردنش کو به خدا ای ورق میخونه، پیشکی همش تیار میکنن. ای باور کن هر یک کادروی هست که در همین بالای منبر میبرویه، هستش. بله هست، چرا نیست، هستم. در بالای منبر میبرویه کو با زبانش جادود میکنه، با همین سخنش جادود میکنه. میبینی همون گفته که در چی میگن اولی گیبنوز، با همین سخنش گیبنوز میکنه، میبینی خواد برد. برای همین رستم حالی لایقی پریزیدنتی نیست. نه که سر ما همین چوپلوسا دیم آدم همین را انتخاب میکنن. من میگم چوپلوسا این همین رستم یگون مستحق همین اصلا تاجیکیش گپ زنیم وابشه لایق پریزیدنتی را نداره. وابشه حالی سیاست این بو نمیبره، حالی این اداره کردن نمیتونه. اگر که یک انسانی که اگر بخواه که من سیاست مدار شم، حد اقل باید یک از دانشگاه، از فاکولتتی در همون دانشگاه هایی که معتبر هستند، از فاکولته اقتصاد و یا که از فاکولته پالیتیکل ساینس و چی میگن علم سیاست و یا که علم اداری منیجمنت ساینس، علم اداری، همین را باید بدونه. همین هم نمیدونم ای در میگن فاکولته اقتصاد خوندگی ای به خدا کو معلومه یاخی حد اخر همون اقتصاد هم خونده باشی انسان میفهمه که همین چقدر سواد داره. اکا اصلا ببخشی اکا باور که دروغ توشته و در یگان جا خوندگی
او مایل این بگذار خوندگی باشه. میگن که مسکو تمام کرده یا دیگه جا تمام کرده، خراشو خیلی تمام کرده. من ندیدم که در یگان جلسه های تاجیکستان اقلا در یک بار نشانش در تلویزیون که همین گپ زنه. من ندیدم شب یه بچه همین اکای رحمتلو گپ زدن نمیتونه، نمیدونه که همین برنامه یا برنامه را تشکیل کنن که همین سراز بیارن، این همین افیر کلوچر کنن بگن که گپ زد درباره این همین جامعه گپ زد کن، نمیدونه چی بگه. یک گنگای ورق میارن پیشکی تیارش کردن، میگن همین را بخون تمام. پیشکی شب در خونه دسته بار میخونش که غلط نکنه، میارن در پیش کامیرا 7-8 بار تکرار میکند، بعد در پیش کامیرا میخونه. این انسان لایق پرزیدنتی را نداره. سوال ما در شما چنین بود که بعد همین رستم بگذار که همین رستم اگر پرزیدنت هم اگر لایق باشه لیکن نشوه، سه مدام صبوریت کی را لایق میدونی؟ سوال با کی بود؟ با من بود؟ بله او نگاه که برادر عزیز، من یک کمتر چی وضعیتر و موضوع را وضعیتر نگاه میکنم، شهر میتم نه کلاده و نمیرم شهر نمیتم. ما نه تنها متاسفانه نه، ما بهترین جوان ها داریم و بهترین کادرها داریم که خارج از کشورم در داخل کشور هستند، هرچندی که پنهان باشن مردم نمیشناسنشون. ما بهترین جوان های لایق‌مدار که در همه سمت ها و در همه روش های سیاسی چه دینی و دنیوی در خود آسیای مرکزی و دنیوی سهم خودشون دارن، اما از با توسط خیرسانه خود رحمانوف از نگاه من اگر که رفت یک حکومت جدید بیاید انتخابات شود در بین مخالفان که مثلا کی میتواند به سر قدرت بیاید، یعنی انتخاب در مخالفان شود، من بیچون و چرا یک نفری که من میشناسم نه میدانم شخصیت که تجربه فعالیت کاری در کابینه های دولتی دارد، این محیدین کبیری است. واقعا من اینو میگم، ما بچه های خیلی خوب داریم لایق‌مدار. چرا من کبیری را انتخاب میکنم؟ چون که در کابینت های دولتی فعالیت کاری کردگی هستند. وقتی که یک تغییراتی که تازه تأسیس می شود داخل غلغام که رخ ندهد، مردم با یک نفس آزاد و موقتی حاکمیت زیر دستش باشد، من آواز از یگان گروه نیستم. آواز خود ما مثلا اگر تعلق داشته باشه در انتخاب برنده شود، من حتما یعنی کبیری را چه برای چی؟ برای از تجربه سیاسی که در داخل تاجیکستان داشت امروز خارج از کشور و برای که دولت تازه تأسیس می شود داخل دولت سر و صدا پم نشود، یک دولت زیر دست بگیرد بعد 4 سال موقتی، این من کبیری را میتوانم انتخاب کنم. فکر کنم در انتخاب مشتو نمیکنم، اما در آینده بعد از 4 ساله ما بهترین بزرگها و بهترین شخصیت ها چه از 24 باشد، چه از نظرش باشد، چه از خود جمعیت مردمی باشد، انشالله خودشان دیگر میبرویند و کاندیداتور خودشان پیشنهاد میکنند بعد انتخابات اشتراک است. همین بغیر از یعنی هستش برای من بغیر از مخالفین کسانی که در داخل فعلا حضور دارن یگان کس لایق میدونی که پرزیدنت باشه؟ متاسفانه از داخل کسی رو ندیدم. یک برادر بود، برادر از بدخشان بود که بود فراموس ارگاشف، فراموس ارگاشف با که ایزت نمان این شخصیت را احترام میکنم، واقعیت این شخصیت دارم هستش، چرا نیستش؟ اینا هستن، تمام بله هستن. صبوری گوش کنه که همون ارگاش واقعا جسارت همون انسان ببین که با وجودی که در 30 سال دیکتاتوری رحمانوف سر قدرت های همون انسان چقدر جسور بود که نامش در نامزدی پرزیدنتی موند. همون انسان ببین من همون انسان که واقعا لایق پرزیدنتی میدونستم، اگر انتخاب هم نمیشید لیکن این حقی او بود، حداقل باید
یک پارتیا میک شد به نام او یگان پارتیا میشید فهمیدی لیکن در این همین انسانی که پیشتر چوپلوس بود برآمد گفت که من تو حاضرم من ندیدم تصور که به زبان خودش انسان اقرار کرد که 6 لختکایی که رحمانوف به نام نامزدی گذاشته بود یگان تاش نامش نگرفت. بله 100% اینجا خودش حرکت کرد. بله خودش حرکت تصدیق کرد که حتی همون 6 کسی که رحمانوف انتخاب شده بود به نام لختکای رحمانوف یاد میشدن به نام نامزدی پرزیدنتی مونده بودن. ما اگر بگیریم تاجیکستان گفته دبولش زانتیک میزنم که بارون نباره او دیگریش گفت که من تیوپلیپولش میکنم او دیگرش گفت که من مترو میسازم. یک مسخره کردن مسخره فهمیدی همین انسان لایق ندونست حداقل یکی همونها را نام ببره برای چی برای که همون انسان هایی که رحمانوف انتخابشون کرده بود همونها بازی بدن. ببینید مردم فهمیدین این انسانی که از بدخشان نامش در نامزدی گذاشت واقعا جسور بود به خاطر جسارتش درون زندان رفت. 100% واقعا در یک حالتی که اون در انتخابات صدا بیان کرد در یک حکومتی که واقعا 30 سال زیر ظلم است وقتی یک جوانی که میبراید این میکند این واقعا یک جسارت خیلی بزرگ است. هر نفر دل گرده پیدا نمیکند که مثلا خود از داخل پیش میاد کند. این واقعا یک چیز بالا قدر است. ما باوری کامل دارم که این گناه شخصیت گناهی همون چی بود که پشت زندان رفت؟ گناهش هم بود که چشم مردم خاص باز کند که نگذاشتن تا وقتی که اونا گرفتن علاقه ترس بالای مردم دوباره چی کرد دوباره ترس. خلاصه من خارج میشم برادر صبوری شما صحبت کنین. من همین نزدیکی یک مگزین آمدم من راستی در افیرو نمی برآمدم لیکن اکه امروز دیدم همین انسان الماس افیر کدگی است من از کار برآمدم گفتم بیاد همین افیر همین بدرم من وقت پیدا کنم حتی من وقت پیدا کنم در همون افیری برادرم حسین اشرف و یا که محمد اقبال در لوبای افیر من میدرم. متاسفانه وقتی من کمی بله وقتی که افیر ده هستن ما کار دایم. خلاص امروز با بر وقت جواب شدم گفتم به همین برادر خدی صحبت کنم و کسانی که چی هستن چوپلوس هستن گوش کنن سوالو را فکر کنن که چرا نقطه بگذارن علامت سوال بگذارن چرا نیست. چرا در تاجیکستان در مدت 30 سال چوپلوس ها گوش کنین چرا تا مدت یمی که رحمانوف در سر قدرت است چرا علامت سوال یک نفر لایق پرزیدنتی نیست. برای اینکه جواب شما میگم برای خاص رحمانوف های 100% باقی در امان خدا باشین. شما صحبت کنین من انشاءالله اگر خانه رفتم رفت باشه بعد گپ میزنیم. باشد برادر جان در حق بنده دعا کن. غریبی هر نفر که در غریب دعا میکند دعاش بهتره. الله چوپلوسا را هدایت کنه دلشان گشوده شوه حقیقت بشناسن انشاءالله اون مرحله میاد میرسد. مثل که یک نفری که تلاش در یک آبادی میکند حتما هدف داشته باشد به هدفش میرسد. مثل که تجربه خود زندگی خودم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. باشد برادر عزیز باشد خدا نگهدار. خدا حافظ. برادر عزیز اکما نمیدونم خیلی مردم قبول میکنن یا مردم چون قبول میشنون از این من چی نمیتونم. واقعا برادر من یک چیز کاملا قید درست قید کرد که مثلا چرا رحمانوف این رفت با مرگ معمولی انسان است همه انسان این مزه رو میچشد منم اونم دیگر و غیره ها. آیا رفته جناب رحمان از این دنیای فانی به دنیای ابدی رفت؟ وقتا سوال بگذاریم که مثلا همون طرفداران جناب رحمانوف که رحمان رفت کی انتخاب می شود؟
پس مهم نیست که الان حکومت رحمانов از حاضر کاندیداتورا را در شبکه‌های مجلسی پخش کند، مثلا نفران برنامه‌های سیاسی در داخل تاجیکستان باشد، حکومت کریتیکاوات کنند، مردم نفران لایق‌مدار چه بشناسند که بعد یک حادثه ای که رخ داد این چیز معمولی است، این چیز حتما می رود، حتما این انسانیت می رود، مزه مرگ همه چیز میشنود میچشد. و چرا که ما در شبکه‌های تلویزیونی تاجیکستان برنامه‌های سیاسی نداریم که کریتیکاوات جناب رحمانوف کنند، نقشه‌های پیشنهاد کرده هاشون ببینن که مردم بشناسند نفرانی که لیدر میشوند در آینده، که در یک قضیه که گرفتار میشود حداقل اتوماتیکی به سر قدرت بیاید، موقتی یک نفر بیاید تا آرام شدن جامعیت بعد انتخابات پیشنهاد کنید. واقعا این چیزا را چرا دولت، چرا بختانی سوال ها را نمیتین، چرا در شبکه‌های مجازی نه تنها باید برادران و اوریزون هم بابت این هم یک برنامه سالم بگن. واقع نه اینترنت خوبه کنه، در جای هستیم اینترنت ما ضعیف شده دیگه نداره. این یک. و دیگه مشکل واقعا نداریم نفر جوابی واقعا ما نداریم شخصیت های نداریم که مثلا پیش نوت شود پذیرشیم که رستم بس سر قدرت بیاید رفت مثلا جناب رحمانوف با از خوزی بودم بی شو سگش الله سلام علیکم مردم بغم. مثلا جناب منو با خواهش میکنم که زنگ نزنه برادرای عزیز. من همین یه چیز نمیفهمم، وقتی زنگ میزنه میپرتویا
مردم تشکر زیاد کسانی که دستگیری کرده. سلام علیکم نورآباد بفرما. سلام علیکم تاجیک غریب بفرما. سلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام. برادر اما امی صحبت در مورد بود که کی پرزیدنت آوازان خوب رفته است؟ 100% بفرما. صحبت در این مورد بود که پرزیدنت آینده کی را مقصد دیده میتونه. ما این فکر عقیده را داشتم که پرزیدنت آینده از داخل وطن گفت، از داخل وطن سیدمراد دولت فرزنده نیست که پرزیدنت باشه. خوش. الو. بله بفرما. چی اکا؟ امی سیدمراد دولت فرزنده نیست او سونای اومد. میگم ارزنده چی با ارزنده نیست؟ به غرض رحمانوف لوبا انسان من قبول دارم یا آدمی که ایده داشته باشه یک کار برای دولت ملت بکنه. من همون انسان قبول دارم. یکم انسان که ده همون انسان گلسه نه هوای منم. ای ما بالیتسان برام دگم اکای المازولی. نه. باید شما دانویسید. شما را تنها دیده و شنیده میتواند مگه کو نویسندگیتان. نمیدونم من شما ندیده استم اگر دیگران نبینند شما را. شما در نمایش هستید همه شما را دیده میتوانند و شنیده. نمیدونم من خدمت دیده استم تمام همون کسی دیگه ندیده استم. برادرای عزیز فکر نظرتون بگه 4.5 ساعت چید همین جاییم با قفا مزم نیست. اگر من 5 ساعت میشتم مزم نیسته. چی؟ این سیدمراد دولت فهم ارزنده یا؟ بله. بعد ما خواهش دار مثال که با فکر شخصی ما باید ایخ انتخابات شود که در این انتخابات محیدین کبیری باشه، محمد اقبال باشه، ایزد امان باشه، سیدمراد دولتوف، بعد شرافالدین گدایف. با فکر ما با ممکن دیگه شخصیت ها دیگه خیلی فکر عقیده دارن. با فکر ما همین 5-6 آدمی که نامبر کردم همیا باشن در انتخابات کسی که آوازی بیشتر بگیره. برادر عزیز ما همین منتظریم که همین رحمانوف بره و دولتی همین مردمی بسازیم که مردم خودش انتخاب بکنه. میفهمی برادر عزیز؟ میفهمم. باقی خدا نگهبانت. سلام علیکم برادر عزیز. من باید خداحافظی بکنم. اکا همیشه پرسیم گفتم این مردم دیده میتونن لیتسوی ما را. برادر عزیز ترا یگان کس ندیده. من فقط آواز شنیدم خلاص. من در همین اکرام کردم تا یگان کس نیست. فهمیدم. انا ای چوه شما دا میراره که دیده و شنیده میتونه.
وقتی که ما کامرامونو گیران کنیم بعد در داره. مال خدا نگهبان، باقی خدا نگهبان مردم. من مردم نیست نمیتونم بازی. خداوند نگهبان که پیشروی تان خواهانم تمام مخالفا را. خدا نگهبان. سلام علیکم. پناه الله. مردم بخشش زیاد دیگر رو تا قبول کنه نمیتونم، باید تا دیگر همیتا وای چینم داره اینا مرحله قوت 1000 باشید مدرای برادر از این اجازت نداده من را چه قبولت کنم. با این احمد برادر چه قبولت کنم. نه علی شیر خوش اشقلب که شما را بفرما علی شیر. منم نازه برادر تنجه سوزه سلامتتون خوبه. منم فکری نظرم گپ زنم. برادر عزیز یک 2 دقیقه دا بگو که آخر سخن وقتم تنگی داره باید برم. موضوع میچسبانه من اینترنت نه حاج خوبه بفرما. نگاه کنین که برای مردم برای حاکمیت کردن یک طاغوت ساختن در کره میشه. مردم همین حاکمیت حاضره طاغوت ساختگیه، اما یک قهرمان ساختگیه که مردم خدا را فراموش کنن و مردم ای دین دور میکنن، فقط جای خدای تعالی ده همین خود شوای میکنن. یخی آدمو دژ میگن که نگاه که ما ای پیغمبر وای دوست میداریم. اوضاع میبیا؟ الو کجا شد؟ این چسبی چه شد؟ برادر عزیز بگو افیر وایران شد چی شد؟ نه افیر وایران نشده. انا نگاه کنین برای همین طاغوت نیست کردن چیکار کردن در کار؟ مردم باید هم کسی استعفاش طلب کنه تمام. نه نگاه کنین فکر نظری منه. با یک طاغوت اگر دیگه سازیم، یک قهرمان دیگه سازیم، مثال یک آدم عین خودت یک قهرمان دیگه سازن مردم چیکار میشه؟ جنگ میشه. خب طرفدار این طرف میشه، طرفدار اون طرف طرفدار میشه. هر دو برادر عزیز چون جنگ میشه همین چیزا من نمیفهمم. وقتی که ما بریم بگیم که رحمانov استعفا چون جنگ میشه جنگ نمیشه بچه. وقتی که ما طلب میکنیم رحمانov جنگ داره از ما. فکری من گوش کنین که چه جنگ نمیشه. همون وقت جنگ نمیشه که شما ای همه آدم ای همه مردم هم گویا که طاغوت نه و یک قهرمان سازین. فهمیدین؟ همه وقتی که همه خودش قهرمان، همه عقل خودش، فکر خودش فهمید که من با عقل ترم، اتوماتیک است که و پست میشه در پیش آدم. فهمیدین؟ و طاغوت نابود میشه. هر کس خودش آدمی با معرفت بدنش فهمه. یا که شما نگاه کنین که چند تا چوپلوس برآمد بخشش پرسید که ما هم خیلی وای کردیم خطا کردیم روی خطا دادیم، اما برآمده بخشش پرسیدن. خب ایمان آوردن بگه میشه وقتی که حقیقت فهمیدن. همه مردم همه را حقیقت بفهمونیم، مردم قهرمان بسازیم. البته که جنگ نمیشه. مردم بعد آهسته آهسته همین دوام همین کارو برده باید ما همینجا ده معین کنیم قهرمانای خودمون، آینده حکومت خودمون، برای که در اینجا مردمای چقدر به غیرت به شهرت میبراین گپ میزنن. چی مردم باشد خیلی نگاه کنین که همین 1,500 آدم میبراید که 2,000 یا خیلی 10,000 آدم میبراید. همین اگر 30% حکومتی باشن برای نگاه کردن 70% همه مردم نمیبراید. برای همین چون که غیرت نیست
اما مردمی با غیرت روزی در همینجا برآمد میکنن، باید بسیارتر برآمد کنن که ما این همی شما باید هر روز برآمد کنین، فکراتون گپ زنین، باید یکون هم فکراتون به مثل درس در ویدیویی مونین مردم گوش کنن، با بعد اون فکرای شما رو گوش کردن بعد با شما خیلی پرامو افیر دست سوال جواب کنن. چی شما باشه، چی مهدی کبیری باشه، چی برادر محمد اقبال باشد، چی حسین عاشور باشد، باید یک دو تا ویدیو هم خیلی پرتایم که مردم فکر نظری او را گوش کنن. وقتی که در فکر نظر وقتی که آدم گپ میزنه، وقتی در پرامو افیر وقتی که سوال جواب میکنم مردم قلبی شما را میفهمن. نگاه کنه که مردم گویا که شما را چیز سیتا چیز ایلک میگذرونن، شما چه آدمی چه آدم نیستی. همین مردم همه شما را تماشا کرده میبینن که کدام آدم قابلی چی کار داره. باید شما همه آدمایی که میبروین همه را بها بتین، بفهمین که ای دستشون چی میبیاید، چقدر غیرت دارن، چی کار میکنن. همون را پرسین که ای دست شما چی کار میبیاید، چی کار کرده میتونین. مثلا در حکومت شما چی کار ای دستشون میبیاید، همون اگر ندونن بعد همین سخنهای شما کار میکنن که به همین سوال شما جواب یابن. میکوان میخونن یا میفهمن. آدم ها واقعا زیادن. منم راستش مزم نیستم، خواستم در همین 4 ساعت همین انسان ها میگون قبول بکنم، همین بدگی ها شد، بعد باقی خدا نگهبان شد. خدا نگهبانت. سلام علیکم برادر عزیز، بفرما. و علیکم السلام. تینجی خوبت بود؟ تشکر. بله بله. ما یک سوال تن شما را مقصد میگم که پرزیدنت مقصد حق مهدی کبیری میگون و اونو هم خیلی گفتن مقصد 30% حکومت در دست مهدی کبیری بود که تو 2014 را سوال چی شد که مقصد در دست سبب چی شد که همون 30% از دست رفت میگم؟ من نمیدونم، من نهضتی نیستم که من این سوال بکنی برادری عزیز. مردم یک کس برآمد گفت که من میخوام که مهدی کبیری پرزیدنت باشه، یک کسی که برآمد گفت که من میخوام که ایزد امان باشه. فکری مردم من نمیتونم بگم که تو حق نداری که برای در رحمانوف آواز بتی یا که در کبیری آواز بتی یا که در یگان نفر آواز بتی. گفتون طوری نه که خما حزبی هم خودمون نه که ما طرفدار نیستم که این منوی مهدی کبیری شد. تمام بلده است. برای خاطر اون که چون که وای 30% حکومت از دستش بود، خودش بود دست خودش. علیکم السلام. برادر عزیز خودت کی را میخوای ببینی؟ اینم کیا میخوای که ببینی؟ اکای الماس بیسه که من یک قایگاب زنم. برادر نام چیه؟ ابو عبیده. ابو عبیده. ببین برادر ابو عبیده، همین خودت نهضتی بودی نبودی، کبیری را میخواهی نمیخواهی، همین مخالفین یک طرف مون. ای خودی حکومت رحمانوف تا مدت 30 ساله یک شخصیت بگو که بعد این مردن امین رحمانوف لایق پرزیدنتی باشد. بیا نمیدونم نکه راستیه. همین کسی که در پامیر خودشان نامشه در نامزدی پرزیدنتی من همو لایق میدونی یا که نه؟ فراموز ارگشفه. بله فراموز ارگشفه. وقتی که موند نه چی لایقه که مونده اینو میشه. تمام. همین لایق که موند مشکلی در چی بود که زندان رفت؟ ای هم خیلی ای حیات همین بر ولس هم مرگم میکنه چی همین خیلی همین ای بچه همین حیات همین خیلی نه آشکار گفت کی نه آشکار اگر آشکار گفت زنه دایی
داجه بر ولاست نبیره پیغمبر کشتن با خدای چیزی نپی اونا که خدای بنده گناهکاره اونا که پیغمبر دیدودن نبیره پیغمبر کشتن برای ولاست او پیغمبر خدا او مسئله اسلام یک طرف مون مسئله سیاست نظامی دولتداری رحمانوف بگو که همه انسان برای قدم گناهش پشت زندان رفت نمیدونم نه که من نفهمیدم یا پیش زندانه اوف خیلی значит یگان کس لایق میدونی که در همین حکومت رحمانوف که بعد همین رحمانوف پرزیدنت باشه میتونی گفته نه ببین ای انسان هایی که در دوره سیوز بودن و یا که از هم جوانایی که در خارج تحصیل کردگی هستند واقعا فکره خارجی دارن فکره پیشرفتی جامعه دارن وجود دارد لیکن حکومت رحمانوف این چیزا نمیخواهد وزیر کیه وزیر من نموش خودم برام پروسه وزیر چی وزیر هم قضیات چیزی که وزیر صنعت وزیر امنیت وزیر کگب وزیر چی نه هم اوج جدی مثلا پرزن یکون شهر دالتی دور میکنه ای الماس ببین موضوع همیت بمون که همین رحمانوف سر قدرت است بگذار همین شما همین را پیشوا گرفتین من همین پیشوای شما نمی سر اونا ممبره این همین حاضره پگه دیگه یه روز یا که خداوند جانش میگیره و یا که در یگون کجی یگون کس میشه پاش یگون یتگون تیر ممبره همین بعد حکومتش همین مردانش رفتن غیر رستم کی را لایق پرزیدنتی میدونی یک همین سوال در موبایل بگذار درباره همین صحبت کنید نه یکی این مردم ما فقط بگن نه رحمانوف نمیمره رحمانوف ما میمریم کاش رحمانوف خدا خواهد انشالله کو خدا خواهد انشالله رحمانوف اگر کو مردم کو اگر در دستی مردم بخره کو خدا خواهد انشالله رنگی نمون پرزیدنت لیبیا میشوه لیکن اگر که به دردی الهی بمبره خدا خواهد انشالله ما دعا میکنیم که این ظالمه به یک درد بمره که به تمام دنیا را درس باشه فهمیدی؟ به تمام دنیا را درس باشه تصور که قرآن درس دادن در حکومت رحمانوف به کلان معنی میفهمید؟ درس دادن قرآن کتاب الله هست همین انسان در حکومتش قانون گذاشت که باید قرآن پروردگار در بین جامعه مسلمان برداشته شود در برنامه محمد اقبال یگان دوملای نیست که بگه که ما قرآن درس میتیم نمی ما قرآن درس میتیم نمیگه میگه که اولی میشوه مقصد منتظرن که شما بیایه ایره چپه کنین بعد میشوه و خدا فهمیدی؟ تصور کنین کسایی که چاپلوسین کسایی که ای رحمانوف دفاع میکنین تصور کنین که شما دعوای مسلمانی میکنین میگه نه او یهودی را برادر گفت شما مسلمانایی که دعوای مسلمانی میکنین در تاجیکستان قرآن در سودان با کلن زپرت های میفهمین ای گپی شد که نیست ای گپی بسیار جدی های در تاجیکستان هر کسی که کلامی الله درس بتیه کو با کلن بیخش کنده می شود مرا زنگ زدیسن یا میون سلام علیکم کی بفرمو شهبازов و علیک سلام ما همون گپامون
در نیم مون دوامش گفتم گپ زنم. چو برمدی آخی؟ آوازم دیگه نمیرم برمد. با گپ ممنون دادم سوچت. کو بفرمو خواهی؟ همی شما پیشنهاد کرده که زید سعیدов لایق پرزیدنت بدن دوره. زید سعیدов اگر تو بشناسیش شو یک دوره وزیر مالیه بود. در یک دوره که وزیر مالیه بود در مالیات تاجیکستان یکم پیشروی چشم‌رس بود یا نبود؟ نبود. راجع به فراموز ارگاشف برای که نامزدیش پیشنهاد کرد برای او ترماش نکردن، برای محبتش نکردن. او را برای حزبی، او را برای سازمانی غیر دولتی تشکیل کردنش، سازمان جنایی غیر دولتی. برادری عزیز اینا من آموزی برمدم. الماس یک دقیقه برادر الماس صبر که کدام سازمان رو تشکیل کردک؟ سازمان چیلچوی غیر دولتی. غیر دولتی چی سازمانی؟ یعنی که در دولت داخل نمیشه، غیر دولتی است. پس که سازمانی غیر دولتی تشکیل کنه بعد جامعه را ضرر داره؟ خصوص اگر او سازمان یگون تهدید بیاره، یگون تو زیرا همون سازمان تهدید آورد به حکومت. تهدید آورد. او سازمان دفاع جنایت چی تهدید آورد؟ همون یه تهدید چه بگو؟ همون تهدید آورد که بردن محکمش کردن. اگر تهدید نمی آورد محکمش نمیکردن. همون تهدید بگو بچه، همین باید همین گناهشم آشکار باید بگو که نمی به نمی گناه رفتگی است. تهدید همین که در ولایت هسته پروکراتورا، هسته ادوکاتورا، هسته عدلیه، والله قسم اکنون غیر ای که نامش در نامزدی پرزیدنتی ماندک، فهمیدی؟ به خاطر همین اونمون گردن زده شد، اونمون پشت زندان رفت دیگه. یگان تا همین وقت چرا تا وقتی که همین نامزدی در پرزیدنتی نبود این گناهش پیدا نکردن؟ او را نامزدیش مون غیر قانونی بود. حزب سیاسی نه برادر، به هر ارگانیزیشنی که تشکیل کرده رفت پشت زندان. یگان شخصیت بدونه که بعد رحمانوف مردن پرزیدنت شوه. من همین 20 minut پیش گپ زدم. من شما را گفتم که یگان شخصیت من لایق نمیدونم، ایتام نمیدونم. اگر همون آدم باشی، همون انسانایی که رحمانوف برابر 6 تا لخته که همون به حیث نامزدی پرزیدنتی مونده بود، همونها هم لایق نبودن. من شخصا فکر شخصی من اونا لایق پرزیدنت ندارن. با او گپایی گفتم، با او برنامه‌ای که داشتم. برادر عزیزم رفته و رحمانوف همین حاضی میمره. فقط انتخابات میشه. تو کی را انتخاب میکنی؟ برادر در تاجیکستان هسته قانون که در حالت فاف پرزیدنت کردن. برای گوشت چوپلوسه بخدا چوپلوس گوش که محمد خیلی که تاخیر میکنی. چوپلوس هستی آخی، همین چوپلوس میگن. میگه قانونی. بچه تو من بگو که رحمانوف مرد همیشه در دولت به صاحب مونده. همین باید ما آدم راهبر مو انتخاب کنیم. لوبای کسا پشت زندان میکنن. هر مو بینیم کیان برنامه شونا بگن. شما قاریه مردم 15 سال شد مبارزه برده است. ایسا نهزت، ایسا 24، ایسا ایمان، ایسا برادر منطقی صحبت کردن نمیتونی، جواب دادن نمیتونی. نمیتونه در اروپا کبیری در اروپا. من در اروپایم بعد چی؟ بس گپ سر تاجیکستان رفتیست است که در تاجیکستان انتخابات شد. بچه آخی گوش کنه، من نمیدونم شما چی این منتالیتت در سر شما کی آوردگی های؟ پدر ما تاجیک های، مادر ما تاجیک های. من خودم تاجیک زبان هستم، با فکرم با روسی گپ نزدیسم، با تاجیکی گپ زدیسم. گپ در سر این میروه که همچون یک شهروند تاجیکستان درد جامعه تاجیکستان را بیان میکنم. تکیم یک مرغ باشی، یک چاپلوس باشی، درد جامعه را کی بیان میکنه؟
دیدی برادر با در تحقیق گذاشتی خودت نه نمیتونی گوش نامزد کن ببین همین برادر همین مرغ میگم تو برادر همین مرغ میگم مطرح نمیگم این نمیت مرغی مقصد من این که همین صفت این مرغی را داری حقیقت نمیگوی پنهان میکنی پرده پوشی میکنی چاپلوسی میکنی خوگزنی میکنی مداحی میکنی نه برمد رفت وای تمام خدا نمیدونم یا این عجیبن همه جا 2 نفر دیگه امنا قبول نکنیم و خداحافظی میکنیم راستش ما اینا قبول شده من قطعی همین که سوالشون کنم سلام علیکم بفرما برادر عزیز و علیکم السلام خب و علیکم السلام یا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته خوب هستی الحمدلله شما خوبین تنجان سلامتیت خوبه تشکر زیاد جانبداری حکومتی پیش گرفته چی جانبداری حکومت رحمانوف هستی من جانبداری حکومت رحمانوف نبودم نمیشم اگه وقت تمام همه حکومت رحمانوف در مدت 30 سال یگان انسان آماده ساخته است که ما بگیم که واقعا همین لایق پرزیدنتی را داره همین کدمه که در تاجیکستان کو یگانتش نمیشوه همش دزدن یگانتش نمیشوه درد جامعه را دیدی چی میگه خطی رحمانو کدمه کار کرده است کو همش دزدی پدنالاتی زینوگرن باور میکنی همین خب یعنی که در همین حکومت رحمانوف غیر ای که در همین جامعه ای که همون چی بگم همون کلکتیوی که رحمانوف در بولوش و همون شیفای یگان کس لایق نمیبینی نه یگان چه لایق نمیبینم در اینو بیزنسمنتی که ایلینو بوده اون لایق نیست اون دزدای اون قطعا بود دزدای برادر اونو همش کو اونو همش گفته چی بندشون رنگ گاوی که در تاجیکستان طویلش میکنی ای 2 متر اوس میچره 2 متر ایس میچره 4 طرف 2 متری میچره بعد ای بیت با 2 متری که اوس میچسبونیش این بنداشون در دست رحمانوف ای بله راست میگویی شا یگانش لایق نیست بای یگانش ای درد جامعه اولی گپ زدگی نیستک بله راست میگویی اینجا ببین برادر این مسئله یه چیزی که مسئله سویت میگن کنم سویت میگن در همین لوبا جا این پرابلم هستک برادر من نمیدونم افغانستان طالبا 20 سال در مقابل جمهوریت افغانستان جنگ کردن امروز قدرت دستشون برای ملت شونه ای تاجیکستان سویت میخرن برامون ملت شونه میتین در تاجیکستان 30 سال شده است میگم ما کمبودی بود هوای کمبودی بود هوا به افغانستان نه بدسته به همین تاجیکایی که مقصد ظلم تحمل میکنن بدست ده کمبودی بدست بود هوا کمبودی های در پامیر برفا یخ شدگین او نمیشوه که گیس پر شوه گنراتور تو بخره به افغانستان از سویت بدسته به خودی رحمانوف از سویت بدست به اون مردمی که در قشلاق زندگی میکنن اونا آدم نیستن چه میکنن و شمع بزنن و چنیش میکنن پیش ما این گپی 100% راست ما 5-6 گیس داریم دوری سیوز یا نورک بود همه رو تامین میکرد باز 5-6 تا تامین کنه نمیتونه یا همش بانگ میره همه انسان کو همه انسان سویت کو آشکار میفروشه میفهمین میفروشه همه افغانستان در سویت میفروشه چند طبقه کین گپ زن تصور که یک انسان برآمد گفت که ما 4 ساعت سحری میتینمون 4 ساعت بگه در 24 ساعت 8 ساعت سویت دارن 16 ساعت سویت ندارن میگه به ما را بسای خیلی آخی همین وقتی شو مردم سویت چکار میکنن آخی یه بچه تو سویت چکار میکنی یک مکتب بچه
برای او را روشنی در کاری که پگاه وظیفه خانگیش بنویسه تیار کنه برای او روشنی نباشه، برای او در پیشش پیشکه نباشه که گرم کنه، پاش گرم کنه، هوا خونه را گرم کنه که درس بخونه، او هیچ وقت درخت چی لرزیده درس نمیخونه. او میگه که بچه جان بیا تای کرپا درو که سبتو را کشتم. این گپ صد درست است. برای همین چوپلوتو بله همیشه اولف شالز اومده قبول برادر عزیز. یک دقیقه احمد اولف شالز بفرما. کیه؟ با این با چهره یکم کس نمیبینه. این برنامه مودم یگان کس با چهره نمیاد، با چهره ویا چینم داره خیلی زپدلا اینا بیاین. من با چهره من نای دیگه برای چهره در مدن پلاتید میکنی میدروی. بله با چهره دامو طرف باشو من از میبرم که افسوس که دو طرف نیست. نه انشالله برادر بخیر ای. نه مثلا من چوبلوسو را میگم که کسانی که ای رحمانوف دفاع میکنین تصور کنین همین شما یا بار بس همین شما بشینین فکر کنین که ای بچه جنگ اساسا جنگ بعد از این نیست که یک کس پرونی. جنگی اقتصادی میگن، جنگی فرهنگی میگن، اینمیو جنگن. امروز در تاجیکستان جنگ اقتصادی ای. جنگ فرهنگی چخیلای، جنگ اقتصادی چخیلای. جنگ فرهنگی نمین ارسی را در سر 70 سال بر کردن از یه بربر کلمامون همش ارسی ای. ایرا جنگی چی میگن فرهنگی. کنیشنه. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نمی کنیشنه ای همون جنگ فرهنگی بود که در سر ما در آوردن. امروز ما میگیم که کنیشنه، در حالی که باید ما بگیم البته. ایرا میگن جنگی فرهنگی. در تعلیم تربیت در همون لغتی ما میدرورن. جنگ اقتصادی چخیلای؟ جنگ اقتصادی چخیلای؟ میگیره ترا کمبغل میکنه و تو مجبور بشه میرای جنگ میرای می جنگی. به خاطر پیدا کردن رزقت میرای در دولت دیگه می جنگی. همون جنگ در خود تاجیکستان اگر کنی هم در پیش اویلتی هم عبودی. نه که میگن که در ایجا میگه جای جنگ نیست، یعنی که جای کور نیست. جای جنگ در روسیه ای. برای رزق روزی بجنگ. فهمیدی؟ انا او را میگن جنگ اقتصادی و جنگ فرهنگی. سلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله. برادرای مبارز هم سوز هستین، خوب هستین انشاءالله. برادر الماس، برادر حسن اشعرو سوزای خوبه. ما برای چی کنیش نگفتم که تصدیق کنم گپ شما را که جنگ همین زبانی بود. کنیش نگفتم مقصد که همین کارو را کردگی هستن در تاجیکستان. زبانمونه همین که ارالش بود کردگی هستن برادر که نمیدونیم دیگه زبانی که اون چی زبان بود. خطی که مونه گم کردگی هستیم، زبانی خودمونه گم کردگی هستیم. زبان مونه علش کردن، خط مونه علش کردن. این مسئله جنگی فرهنگی ای. انا که مسئله جنگ اقتصادی بگیم، جنگ اقتصادی همین خیال کردن که ما همون تریتوریای ما را، محیطی ما را همین خیال کردگی که از در یک خونه اگر 5 کس باشه که همون 5 کس در روسیه ای. ایرا میگن جنگ اقتصادی میگن ایرا. اگر همون در تاجیکستان اگر یک زواد درست کنن، یک زوادی غشت بروری درست کنن، بگن که ای بچه این همین غشت چیه اخی همین پرسش میکنی در اوجا پیشکر میدوزی علاوش میکنی غشتی تیار میشوه هیچی نگیریم. همیجا در یک قشلوق اگر همین زواد درست کنیم 50 کس کار جای کار بگیریم. اگر همون 5 برادر اگر 3 تاش در روسیه باشه 2 تاش در امیر زوادی همین غشت هم کار کنه در پیش اهل و عائله شو. همون غشت اگر همون 100 هم بفروشه همون حکومت تقریبا میکنه هم همون کارگر شو و هم
حکومت میچرخونه. لیکن چیکار میکنه؟ تو باید بیلت بخری، در افراد نرا میخری، برای همون دخترش میخری. یه بچه سمالیات شخصی های، بودجه شخصی های، همین بیلت میخری، نه نلوگای، نه دا او پاتنت های، نه چی های، مراسته که همون پل دستی همون آزاده میتیش. پرامای تا همون چشتش بینیگو؟ پرامای تا همون چشتش بخدا که همین پرامای در کیسه میدوزیم. برادر همین زواد خیشت ما خودم شخصا کار کردگی هستم. 2 سامان و 20 درهم همو خیشت می فروشن. 20 درهم همو سر هر یک خیش میگیره. باور که در یک روز برادر 2 میلیون زیاد خیش می برآوردیم. همو 100 سم کار نمیکردیم یا 200 سم کار نمیکردیم در هم جای کار. بله بله. باور که دل جگرمون میره گرمی ده. گرمی ده. ما در همه سوحه برادر حسن شروع. ما در همه ساحه های همین تاجیکستان کدام ساحهش که نباشه سر کرده، عربه کشی سر کردم، خواندم، فرهنگش ده تمام کردم. من کار کردگی هستم، من ارگانیزاتور بودم، برنامه ساز بودم. من را حتی مجبور کردگی هستم که من بر ضد مخالفا گپ زنم. من یه صدها باشه روزی میگم، لیکن یگام تاش من فایده دیدگی نیستم. من جهتی که برنامه سازی آموختم، در فرهنگ آموختم، ما جهت برنامه سازی استفاده بردن. من 100 کانال کشودگیم، 100 اکانت کشودگیم، بر ضد همین مخالفا گپ زدگی هستم. باز پشیمون هستم که همین کار را کردگیم. باور میکنی برادر؟ پشیمون هستم. من با شما صحبت کردم، وقتی صحبت کردگی هستم. من یکی همین درس آموزای همین مخالفا هستم. مقصد الله ما را هدایت کرد، نصیب کرد. به خدا یه تشنه اومد برنامه امروز 5 ساعت شیشتم. به خدا یه تشنه اومد که قطعیتش صحبت میکردیم. به خدا مزم نیست اگر نه به خدا بگر همه شنما کمتر مزم نیست. میگم خدا بیزی کنیم. برادر الماس یک خواهش از شما داریم، همین امکانش باشه اگر اونم خیلی برادر محمد اقبال مدیراتور عمر ده، برادر عمر ده میتیا برنامه را خودش میره پای کارش میشه چند مدته همین امکانیت میشید با ما هم همین یگام مدیراتور امکان میدادی یا دباید میکردی اکانت ما را با ما اکانت خودت پیوست میکردی که ما میتونستیم هر تا که تو نباشی برنامه خالی نیسته، ما یک تا قبول کنیم برنامه را ادامه دادم بگیریم. همین امکانیت میشید اگر این برنامه دم که نتونه دیگه برنامه ده اگر بیده میبرومدی میشید اگر این کار ما را التماس همین کار میکردی هم مدیراتور میگیری صحبت کردن میگیری آدم را قبول کردن میگیری تو صحبت میکردن. یک چند مدته که برادرها در دیدینشون بگن. برادر ارمز خداحافظی که میکنیم. ما یک سوال میکنیم برای چوپلوسا را. همین سوال شما بکنین چوپلوسا خدا انشالله در برنامه آینده اگر من وقت داشته باشم بعد من وقت پیدا کنم میدرم. چوپلوسا کسانی که طرفدار رحمانوفین، شما همین سوال در ذهنتون بدوزین. فرد و رحمانوف اگر بره غیر رستم کی را لایق پرزیدنتی میدونین؟ ما جواب تو برادر همین سوال ده. بله بفرمو. ما 4 کس همینجا میبینم. یکی 4 کس شماین، برادر الماس، برادر حسین اشوروف، بعد کی ای بو چهارشنبه وقت است. برادر درون وطن چهارشنبه درون وطن. ببینه ای مخالفین وبشه نام نگی. مسئله مخالفین یک طرف من مسئله چوپلوسا را میگم که رحمانوف آیا در مدت 30 سال آماده ساخت یک کادر که بگیم واقعا به همین کادر ساخت است و تشویق که است که تو در این همین میدانی مبارزه بگیم، میدانی اگر بگیم که سیاست بگیم، میدانی حکومتی بگیم، در هر میدانی باشه یک شخصیت تیار کرده باشه حکومت که بله هست. لیکن متاسفانه حکومت این میدان برای مردم چی میگن مهیا نمیکنه که
مردم یا که همون کسانی که تالنت پرزیدنتی داشته باشن و پیش بدروین این چیزا رحمانوف برادر حسن شروع برادر حسن شروع شما اگر اهمیت داده باشین در دیگر دولت ها از قبیل امریکا اوکراین اینجاها نگاه که یا بیزنسمن هم میمونن یا صاحب کار هم میمونن یا کامیک هم میمونن یا کسی را میمونن که همه پولش استفاده برای دولت یا آبادی کنه. ما میخوایم که یا بیزنسمن مون یا حقوق مون یا چیمون هم 5 سال است 7 سال است 10 سال است روبری کنه برای با خودش خودش با همه چیز خودش که وقتش بوچید بزنه برای با یک بیزنسمن دیگه قبول شود. این می اوکراین نگاه که برادر کیا چی نام دارم پرزیدنت اوکراین همون را موندگی هستن زیلنسکی موندگی هستن نگاه که وقتش بود میشه میبروه میره و که از یک جهت دیگه بگیری بیزنسمن و اکتیور این تا بگیری و هیچ کنه بود اکتیور بود. ما هم میخوایم که همه درون خودمون یک کسی را مونیم که خو اکتیور است و خو روزنامه نگار خو و مقصد یک کسی باشه که تجارت داشته باشه. ببین اکتیور پیش برده بتونه تاجیکستان مراد تلفن من زریعه چند بود چیده است. ببین اکتیورای بیزنسمنای هر کسی باشه به ملت اگر خدمت کنه لایق پرزیدنتی باشه مرحمت میدان ایمو لیکن اگر خیانت کنه بچه خیانت کنه زمینه بفروشه فهمیدی ولی میگن در دو فروخته است بچه اخبار مخبار پرشدگی نخو بچه همین چی میگن ولی همه جنایت محکوم میشوه نه که محکوم نمیشوه بخشیده میشوه لیکن زمین فروشی چیکار میکنن محکوم میشوه. رحمانوف تیکه پاره زمین روسیه برای یک تیکش از زیاد کردن اوکراین تباه کرد فهمیدی برای یک وجه پیش بروه لیکن رحمانوف یک وجه نه در کارش باشم تاجیکستان هم میتیم راست است برادر. ما با همین خاطر اینم یک بیزنسمن همین راست قول داریم متاسفانه محکم کردگی هستن همین چهارشنبه بود محکمش کردن. ما میخوایم که همین ما شخصا خودم میخوام که همون برادر باشد هم جوان است ای مخالفان اگر حساب نکنیم همون ایدرن وطن همون را میخوایم آزادش کنن همون شخص بمونن هم جوان است هم بیزنسمن هم در رای خودش در کار خودش صادق است تمام دیگه چیزی نمیخوایم. برادرای قند در امان خدا باشین. تلفن من زریعه بوشگی چاپلوسا سوالی امروزه برای شما به مثل وظیفه خانگی فرض و رحمانوف اگر بمبره سر قدرت بله سرلوحش نوشته که بعد از مردن رحمانوف پرزیدنت کیای بدون رستم تاجیکستان بدون رستم فهمیدی؟ خلاصا دیگه همین سوال در ذهنتون باشه جوابش پیدا کنین لیکن متاسفانه جوابش الکی معلومه لیکن ما منتظریم چوپلوسو چی میگه. زریعه تلفن ما بوچیدگی خدا نگهدار تو اینا. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادر حسن. برادر عزیز میندار خوش آمدید. خوش برادر امام علی خدا نگهبان. برادر الماس التماس همو خواهش ما را یک بالا کنیم ببینین که اگر امکانش باشه یکم مدیریت را بدرارین قبول کنه همچون مدیریت عمر در برنامه اصلاح هست همون که دبایت کنه اکانت کسی که نباشه کار برای ما ای برنامه دیگه تون انشالله. خب برادر سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام. برادر مهاجر بفرما. سلام علیکم اکا. و علیکم السلام. بعد فدیا همین کسی بعد انشالله که خداحافظی میکنیم. ما همین اکای با همین تماشا کرده بودم اما اکای حسین اشرف در رمو گپ زدن همو میخواستم بدرام که مقصد قبول نکردین. باز همینجا سوال دادن که مقصد همین شما را پرزیدنت بمونن سرازو گرفتن ما گفت بغرض ما همین سبب
намешидани шумо дар чия мисол نه ما اینجا میخوایم بفهمیم که همین حکومت داره یکون کادری همین پرزیدنتی داره ما آن این چیزا میخوایم بفهمیم حکومت не نداره агар ай ҳукуматиё намонанд шуморо бимонанд шумо ҳамин истода президент шида метавонед конечно чего من نمیتونستم رحمانов اومده 31 سالشی تونسته شده من نمیتونم بچه شما همین رئیس جمهور شدن خیال میدید اگه کار خینه یگان خینی نداره баъд ҳамин агар мақсад агар ҳамин шуморо бигирем ҳамин шумо айхтон 100% боварӣ дорем ки ҳамин вазифа да мақсад кор карда метавонем همین کارهایی که رحمانов کرده در 31 سال من در 4 سال میکنم با این سویت نداده من سویت میتیم این همین آبادی دیدی که در همین 31 سال من همین قرار در 4 سال میکنم یا دوشنبه دیگه ساز میکنم با مردم سویت میتیم ай кадом ҳисоб мекунед мақсад бо шумо тари ягон чихе мекунед ака ай кадом ҳисоб мекунед мисол ҳамин мақсад шумо давлат мекунам конечно من ай кишаи худам ягон кор карда наметунам баъд боварӣ доре на ҳамин кора мекунед чиба не 100% боварӣ дорам биёй овоз битие тамошо кунед я душанбе дига то бо ина соз мекунам светон метием дар 32 сол Рахмонов я душанбе дига соз мекунам ай душанбе кана зурай бо свет метием мардум ҳам ҷои кор пайдо меша мо ҳамин боварӣ дорем ки шумо ҳамин айдистони ягон кор намеояд ғайри дар инами рӯпарӯи видео истодаву видео кардан зур неки тра ай ҳамин ҳисоб мӯи сару рехтагия як кали хидо задаит агар ту бисёр ту мардаки ёҷа чеҳра қати гап зан ман калам курум ту ба сари кали ман чикор дори кала идея дора фаҳмиди ранг калаи ту пуч нест фаҳмиди ту мардаки биро иҷа ба чеҳра чахчах кунем ғайри чеҳра мерай федя бифармо бародари азиз кӯтоҳ салому алайкум ваалайкум ассалом раҳматуллоҳи ва баракату иншаллоҳ алмазҷон ба пеш алмаз президент мешавад чӣ бане Рахмонов туниста як калхозник мо наметунем ман ҳамин чиза 100% метунӣ 100% метунӣ овозум хатчи чӣ овозат хубе бародари азиз манам мазам нестам дору хӯрдастам гуфтум наменам эфир ина 5 соату чанд минут чиштам хай мардами шарифи Тоҷикистон бо мо боше ташаккури зиёд касоне ки иштирок карда касоне ки натунисте иштирок карда ман мехостам ки ба чоплусо гап занам бифаҳмонам ки хоин кист аммо наомадан даъватшо мени намеоянд ба ҳамон хотир худоҳофизӣ карданем бародарони азиз мазам нест агар немехостам бо олиам суҳбат кунам бифармо бародар охирун сухан федя боз як нафари дига омад ҳамин қабегум ҳамин мардума ҷавоб дем бо иниш пасиваиш омадасда иншаллоҳ мо мутмаинем ки эшони алмаз худуд мешавад президент худам нашад дига бародаро акай муҳаммад иқбол акай ҳусейн ашур акай бениҳоят акаҳо бисёра иншаллоҳ ягон ҷои мушкилиш неста ягон ҳамин системаи управления ин ягон ҷои қиниш неста училишам ки хундагӣ бошӣ ҳамада муайяна чӣ кор кардан дар кор ин ягон ҷои душвориш неста просто ба меброяд ҳамин такаву ришу буруту ахмақи хар бад гапҳои носазо мезананд дар ин ҷо ёш ҳамаш мисол негатива бурӯе ба мантиқ гап зане ягон ҷои чиш неста ин мардако даъвои президентӣ доранд охи шумо гӯш кунед миллати азиз бале саломат бошед худо нигаҳбон ту мардам дар ҳаққи мо дуогӯ боше
انشالله انشالله تو نگهبان مردم. تشکر زیاد یک بار دیگه برادرای عزیز. در آخر گفتنیم که خداوند و بگردانی بلا رو زی آفت ها نگهداری تو ما رو به حق هر دیگه سوی محمد برای جمله حاجت های ما رو. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.